اوه یکم گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نیمانه السلام علیکم زنک جو و علیکم السلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود؟ چی گپ شده؟ اون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم و برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را هموسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پود بود ها؟ محخولت بود یافتی؟ همون را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمیری پود ها؟ رزمیری پوچه خودم چند خودم گپ نیست زنک با پشت خانه را مبارکه کردم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نیکو خوب کی های پیشم یک تا پلتوچه میبرویم هم شروع کی رزمیری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی وقتی ها؟ چی با جنگ؟ نه وقتی هم جنگ غور دیگه هیچی نمیگی مرا وقتی ها؟ ای زنک جان زنک اگر تو همو طفلی و همین کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ دان دلگی دان دلگی دان دلگی دان شکر صد هزارم بار شکر دان دلگی دان دلگی دان شکر صد هزارم بار شکر دان دلگی شکر صد هزارم بار شکر شکر وای شکر السلام علیکم بابی و علیکم برسلام تو پلنگ جان لبای دیگل ای صمیم دل به مهر و محبت شکر گفتازی چی نعمتی بزرگ یافتی ها؟ سه روز شد که خرم گم شد دیگر تو پلنگ آخی آدما صاحبی خر شون بس شکر میگن تو خر تو گم کردی برای چی شکر گفتازی و خیریت که خودم در بالای خر نبودم خی بچی اگر خودم در بالای خر میشیدم کو خودم 3 روز بود که گم شدگی بودم هماغی دنگ دنگل دنگ دینگل دینگ دنگ دنگل دینگ دنگ دینگل دینگ دنگ دنگل دینگ دنگ دینگل دینگ دنگ دنگل دینگ دنگ دینگل دنگ دنگل دینگ دنگ دینگل دینگ دنگ دنگل دینگ دنگ دینگ دنگ دنگل دینگ دنگ دینگل دینگ دنگ دنگل دینگ دنگ نه دومای خوشرو را بفرستم دومو همون تو پلنگ؟ لبای همین تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم روش میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بابیم گفت بابی چی گفت؟ بابیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بایی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم نو اینا که یکنیم 2 ماه شید زندگی منو کو یکنیم 2 ماه شید زندگی منو ولم تو پولدار نشیده در یکنیم 2 ماه چکل در او پولدار میشی آخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم آخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی
خودت گفتی که من ترا بگیرم بای میشم. مرا گوش کن من همین خیلی گفتم که من ترا بگیرم بوی میشم. من خیلی درست نه که من بوی میشم زنک جون. پروس ایده چی که کم تر وقت در خوره دا همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته کی. گوش کن زنک جون. یک کمی رفتیس باشیم کی. همین پیش روم 100,000 سومونی برویا. ها؟ انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم. خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم ماش میتیم. انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی. ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم. چه میلیون نفهمیدم. یعنی که خود دا ماشین میگیریم ما دا ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم. تو میگی 1 میلیون بیو. 1 میلیون بیو. اکی 1 میلیون این ریال نی بده. این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا. بچه موم. هر کس تقدیر و نصیب داره. دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی؟ چقدر گپ دادم ما. هر روز میبینیم تقدیری تو رو میبینیم و با گپ تو میبینیم. چقدر گپ دادی؟ تقدیر بکی یگون دختر نیست. یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذاره. با خود تقدیرم ندارم. ولی یگون کامپیوتر یگون زن. اینا. سلام علیکم دخترک خوش رو. ترا میگم گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا. گپ پرسنی. نه ما خیلی بچه نیستم ما زن دارم خیلی نگو. پیپشو نگنه. اینا. عبدالله. غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را. غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا. الحمدلله. غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را. این خیلی نمیشه. باید ماش کنم. باشم. پاهم زمین کپ دیگه. اسمولی رفتم. من باید ماش کنم باشم. من همین باید ماش کنم. و علیکم. خیلی زفرجونی. من همین باید ماش کنم باشم بابی. پرتو شدمی. چرا شد؟ بابی من همین حاضی باید زال برم ماش کنم باشم وزن شم. قطعی یکون باکس داری؟ نه اخی. شد فهمیدم من باید ماش کنم باشم. شد بای بیس پراویل میروی. نه بابی من باید ماش کنم باشم. من باید ماش کنم باشم. آخی خیلی یکون سریونوانی داری آخی. نه بابی آخی نه باید من ماش کنم. ماش کنم چکا بگی هر که ماش کنم همین سخت ماش کنم. ولی یکون چند وقت شد که مشق کردوزی؟ بعد 7 روز یا هفته میشه. ولی نو زن رفت توزم بگو. آخی میشه. ساستینگ ها؟ این سیمن بلوک در کار بودم این سیمن بلوک آوردیستم. اوخه عربه رمون؟ ها؟ عربه رمون؟ شهر نیست که تو سیمن بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمن بلوک همون. چه؟ نمخه دری عربه ده سیمن بلوک همون. اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایست. اکا همین خاخلت قدی تو دانا شدی؟ آخه خیلی پلنگی بیاکل ده خیلی. هم خیلی برا؟ ها برا. بیاکل. اکا همین که عقل قدی تو با عقل شدی اکو. زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100%
او مردک تکی زمان خرابه زمان 100% تو هندوگی هم میدونی با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمان میخونند سرود هم خوندگی مثلا زمان خرابه زمان خرابه اگر نه زمان یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاد میشه او آدم‌ها دیگه چی دیگه ها ات گوش که ها. تو زمانه چی کار داری تو چی زمانه کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اخی چوا آخه همین دخترها رنگ گایشنیکا شدگیه چه او فقط ماشیندارا رو من میکنن او واو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر که بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین من قرض نمیگیرم نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه نه دومای خوشرو را بفرستم دوما همون تو پلنگ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ای هو ما گفتم ها روش میگی نه که اخی ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بایی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تره بگیرم بای میشم مرا گوش که اخی ما همین خیلی گفتم که من تره بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که امکان تر وقت در خوره ده همین آدمی زاد هم خیلی به طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم ماشو میتیم انا با باقی مونده کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها؟ چه خیلی کردی؟ ها؟ همین 1 مینوت بیره میرورن تا باید که بیبلون نگردی آخی ها؟ چه کردی خوردی؟ خود تاقه خوردی یا باید جورات هم خوردن؟ خود تاقه؟ ها؟ چه کردی خوردی؟ بگو چه خیلی کردی؟ ها؟ میخالی خوردیشه؟ ها وای چه گوده که ای اگره ای ترک چی کار کنه نه؟ ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی ما 5 مینوت تا این هم بیر ماندم شو برو مده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن کمکتی شبین آدرس کرده خورده کم قطی شب خورده ها ایره بین چه کرده چه ایره بین ایره نگاه که ایره چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده کم قطی شب خورده 2 استکان آب داده شو ها همسایه بابا احتیاط کن یک کرککی سیمه نخره ایوا
ای پول نرفته سرفراتیم از دسته تو ما بانکراتیم میلیون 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 دلار جان داشته باشم بابی جان بابی؟ ای بابی بله چی خیلی چشماتی تا پوشیده چشمم خودش محکم شد وزه میگم که همین ما چی خیلی کنم که پول دار شما ملانیر شما تو مرا پرسید وزی با دپش میش که نیست کی رو پرسم دیا ها من که میدانستم خودم پولدار میشیدم واه چخیر نمیدونی خیلی اوژه میدونم میدونی نه که بفایده دیگه نمیشه دیگه نمیشه پیر شیدم بچم دیگه نمیشه خط نمیشه خیلی ما تو بگو ما یو ملانیر شما خی تم کلان شدی اگه میگردی ایدمی پول زن بگی زندگی تو آماد که زن؟ حیات پیش ببر نه ما همین پول ناز ببینم پول ناز ببینم بعد کی زن میگیری کی خانه دار میشه بچه ما پول ناز ببینم اخی برو همون شایر گفته کو در کدامین قطعی روی زمین پول کشتن در همان جا من با عمر خود در اوگار میشوم ما گندم در او میکنیم کو این شاعر گفته که در کدامین قطعی روی زمین پول کشتن در همان جا من با عمر خود در اوگار میشوم پول در او کنم بگیرم میگم از نه چی دارم شویرم پول نداشته همون نداشته ایدام خیلی گفته یه وقت لکره پول میکورن پول که میکوریدن همین دهقانا پولدار میشیدن نمیشه؟ نه کوریده نمیشه پول یک راه داره چی را داره؟ یک راه کتی پولدار میشی خیلی بگو اخی؟ ولی مهنت زحمت صبر و طاقت با کار یا رکجو میخری این چیاره که میفروختن همه میگریفت یارو نمیفروشن یارو خریدم نمیتونی یارو فقط اجرا میکنی مهنت زحمت صبر طاقت چی الان برابر پول الان خیلی بچه خیلی چیکار کنم اخی؟ زن بگی تمام زندگی کرده بگن زن؟ نه من زن نمیگیرم همون دخترکای شکونم کو شورونه پول دوست میدارم پول خیلی خطم بچه که زنگیر راست شو بگونه که پول دوست میداری یا زنه پول دوست میدارم من پول دوست میدارم زنه نه چواکو پول دوست میداری خیلی پول کار کردی منو میلیونر شدی بچی بزن حیات نشیده با این میلیونر شدی و بزن همین حیات های بچی که بشه کن آخی؟ ما وقتی میلیونر شدیم پولدار شدیم کو؟ خب همه دخترکای پول دوستدار کو؟ خودشان مرا کفته میابن من تره به عقل میگفتم و این ایمر به عقلی کن ای شکری بیا بچه جون اینو بیا رسیده بیا زفر جان بیا این خونه ماندم رسیده می بیا دروازه من محکم که بچم میگم موسفید چی داشت موسفید میگم چه خیلی کردیم که خمان ای خانم ما راکی کردیم این زفر جان ای خودی مسکوه رفتیم که پیش ای خمون رسیده یه ماخی این نکی موسفید میگم که با بهانه همی زفر جان دوشنبه رم تماشا کردیم ایت خوش رو کردین موسفیده ایت آوادی کردین ها
ها ایرپورت دیده موسفید این سویتاشو بگیریون این سمالیاتا رو بی ایس آمدهسه موسفید ایوس آمدهسه ای موسفید لبن. ایس رفتن طرفی او گردشی چی قدی رفتن گود طرفی گردشی گایی قدی رفتن ای تو موسفید چاینیکا رو دیدی در اوجا هر یک چاینیک ساختین ای خونه خود مانده کلان ای موسفید اوهی چی شروع کردین هم موسفید همون چاینی که دیدم کو ها. مانک ها. ما که دستم در کرد ها. اله چاینی که دیدم یک گفتم که کامپیر جون و یک بارک مده این همه خیلی چاینی که چای دم که ای چای به حضور سرشم این موسفید با پیولوغاش هم چیه نیخو چای چاینیکیه ها. ای روستیه میگم نکی یک چی آوادی کردین ها بله ها ای خدا ای رو آواد ترکنه ای کاشکی خنداشونو زنن خدا برکاتیشونه اله انداشان زنم کامپیر جون آلا بای هوش خیال تا همون منظره های دوشنبه برده تو ای هم از خونه های بلند اهمیت دادی واه موسفید دیدم همین خیلی امی پایانش نگاه کردم که بالاش نمیتاو که در کجایه سلام غلطی ده الان تقبیدم بعد تماشا کردم با همین تنه های دام که همین سوید مادیان گیریون کردین موسفیده چی تو خوشرو کردین ها اینه دیدی این مدنیتی نوای آخی بچه الان بچه رو فراموش کرده نی زفر جون این آوادی ها همین قدر چشم ما رو برد که ما عیادمون برانده بچه من نوای مسکوه آمده خدمات مبارک این همون خانه و درمان همون باغ و راغ این حالی با نکی همسایه حولی ها مانا سیمین کردیم بچه تو همین پول روی کردی که ما بهوده صرف نکدیم بچه حولی ها هم مرا سیمین کردیم که دیگه لای نشوه همش وجودم یه صوفی سیمینتی کردیم که بشینه محصولی مهنتی خطای بچم این دروازه هم ایسری نو کردیم بچم کرسته کردیم تا همین چانس میروی کردی که ما همین چند کامی زور مان رسید همین آواد کرده اومده سه این یکی زفر جان بعد چی خیلی شد که ما ای خونه راکی کردیم و تا ای اوج راکی کردی تا ای خودی مسکو پیش ای ما رسیدی هم آخی چی خیلی آمدی 4 ساعت 4 ساعت ولی ای مسکوه این مسکو 4 ساعت اومدم با چه میگن موسفید که ای جو تا اوج رو چند هزار کیلومتر راهی کو من 4 ساعت اومدم من همین سمالیات بلیت خریدم ها سمالیات این قنداش از الله چی بعد تو ایس چه خیلی رفتی بچم که این خدار دیری بعد رسیدی آیسه ها آیسه پویس خیلی رفتم پویس خیلی این باور که 4 سوکه رفتم چوه ای قدر دیر وقت من همین آیه که برآمدم با این در ازبکستان با این شفی پویس ها چی کاره داشته خطی وای چاق اوج برآمده که با ترکمنستان برآمده پیشمون او ترکمنستان با یکم هم خدمت دیگه داشته چی داشته او خطی تو چاق کرد تو او صحبتاش تمام شد تو گپاش بود شد با ایج استبس نکردیم همه قزاقستان رو آمدیم او بچه آه یک قد مسکوه نرفت نه هم که به حضور بده میگه مهمونی رفته سر قزاقستان هم با من کرد. اونجا هم خدمت داشته با یک بابانی همو خم خدمت خش دوباره خبر گرفته گشته یا خاک چه میکنه و چند روز رسیده 4 روز 4 روز نقص او طرف چی اسمیلات قطعی آمده نه اسمیلات او طرف چند روز ده آمده بچم یه روز نه 4 ساعت وی اسمی خیلی همین وقتی ما تا رعکی کردیم تا چاینیکار تماشا کردیم رفتیم رسیدیم که آخه تم آمدی رفتیم که ما تا آمدگی 4 ساعت چوه که اوسو 4 ساعته ای گپ لوچ ها همینی و نه خش تبار بازی کرد نه یگان جا از سماف کرد نه خونی یگان هم خدمتش در اومد همین راست تاجیکستان اومد خنداشو بزنم نه در 4 ساعت یکی اوس راه قریب تر باشه او سره نیشه اونو بود بچم نه از سماف کنه کرد یگان جا نیستاد با همو مرده که خوب دایلو چی غمی همو که پاساژیر خوب خنداش بزنه باور کنی و اونو بای بلیتش چند سوم خریدی بلیت شا ها بلیت شونه که قیمت خریدم بلیتش قیمت برای همین 4 ساعت برای 4 ساعت قیمت خریدم
کاش که همین قبطول دما بلیت سملیات نمیخریدم. ها 4 ساعت همین خودم پیاده میومدم. هماخی خب مایلش خب ما در خدمت. خب ساعت 6 بیارین. ساعت 6 همینجا دیم. نه ما همینجا دیم. بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش. خب مایلش خب. بیا زنم بیا برادر بیا. السلام علیکم دکتر. سلام علیکم. Yangan azmış mı? Marhamat, bit, kemdi bit. دکتر سرگردون نشین. ما نمیداریم. ما همین راستی بیانگه هم ازش نیست. خب. سریستوما گفتم یا شما رو ببینیم یا توصیه بده. Yangama mazaş neyiz? Çi gap şilegi? 3 روز میشه گپ موندگی. Ay gap mondagi? گپ موندگی بود. Ovoz ne dora? و همین ایزابلاژن یا زوق نیست. Shit. Ma hoci ruhat doğru nanisi mok ya? اوه doğru. نه doğru anlayın doktor جان. Doğru nanisi onu? نه. Arı çi? آخه doğru نوشتن دکتر جان. doğru نوشتن خورد دیگه یگم. Diğer günü ne şit? نه یگم نتیجه نیست. Agine doğru kurd baroy ovoz baroy kırta. برای کتا برای آواز doğru خورد. نه سلفا جمع بعد هم doğru با سلفا پیدا شید. Nagon yani behbudi neyiz? نیست. Şi. Ya rohdora. İyi bega begoni to begara. خودت یانگara بر خونه دمونو تو بگر خونه نرا فهمیدی؟ خب ساعت 12 شب میشه کو بعدی ساعت 12 شب یک استکانی 200 گرم عرق بخو انا با خونه برا ای اووز بیندا تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها؟ چه خیلی کردی؟ ها؟ همین 1 مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها؟ چه کردی خوردی؟ خدا تاقه خوردی یا باید جورات هم خوردن؟ خدا تاقه؟ ها؟ چه کردی خوردی؟ بگو چه خیلی کردی؟ ها؟ میخالی خوردیشه؟ ها وای چه گودو که ای اگره ای ترک چیکار کنه می؟ ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی ما 5 مینوت تا این هم بیر ماندم شو برو مده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قمقتی شبین آدرش کرده خورده کم قطی شبه خورده؟ ها اینه بین چه کرده چه اینه بین اینه نگاه که اینه چیکو کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده کم قطی شبه خورده 2 استکان آب دادشه ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک korku ki simin nakhra ایوا خمسة مكنة وشان اكبرات خير sos ting ha این simin blok در کار بودم simin blok آوردشتم وخير برمون ha عروبه رمون شهر نیست که تسمیم بلوک کتی عروبه برداری برای دری عروبه دسمیم بلوکمون چخیر آنم خیر دری عروبه دسمیم بلوکمون اکا های که برا با او خیلیم رفته سبودم کو آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عروبه رایسته اکا همی خاقلت قدی تو دونا شدی آخه خیلی پلنگی بیاکل ده خیلی هم خیلی برا ها برن بعقل اكو هميك عقل قتي تبع عقل شدي اكو او بو زفرجوني يسوس نيقول نكو اي يربي دختر بي او بو يهوست جمال يزيبو يربيني اخي خشروا اي وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتسفه دکو رفت وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟
همین من قلز نمیگیره نه اخی وای کیه اخی؟ او وای میم دیوانه Makım. Makım. Evet, nakle. Bacha. Tinja oxi. I chiga pa itudu yagon Starex ay. Yo yagon Sprinter ay. Peregruz bor kardi. Bamedi tu churru kujasmon daskhti man mekini. Tinja kijo sresto mi kadar chi tezay mekini kijo sresto mi. Chuvu man mekinum to nemesti. Bo. Jono doro vakar. Jodo sor kunum tolsu. نه دومای خشرو را بفرستم دومو همون تو falan Laba. هم نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها درست میگی نه که آخه ما گفتم نه که این مرا بابیم گفت بابی چی گفت؟ بابیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بایی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی آخه نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم آخه ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که من تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ آوا 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده السلام علیکم Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие. вот, А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кохи, мевай, хили. Мевай, ку, мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی رو چک بیاد ما چی میره رسید یتا اپا نو یتا که میخری کو اپا Что это? вот иди апа иди вот Вот, они мево дайку мевоҳо. Фрукты? мевоҳо да мешаку хеля. Шафтолу лучак чӣ мегӯ? Это
Мевай, мевай. Лук! Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не, охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это, охи, нами мевай. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. охи, ами шафтулу, охи персик меше. Персик, меган, персику, неки. По-моему, вы что-то хотите? персик. Сами не знаете, Не, да? персик, меган, ку, персику. А, персики. О, да. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? замона. Чӣ ка замона дорӣ? Замона 100%. марда гуфта ки замана харабе. Замона 100%. تو هندوگی هم میدونی با خیلی کم میدونم مقصد که آدما درباره زمانه میخونند سرود هم خوندگی مثلا زمان خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه آدم ها دیگه شده ات گوش که تو زمانه دی چی کار داری تر چی زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اخی چوا آخه همین دخترها رنگ گیشنیکا شدگن چه؟ او فقط ماشیندارو رو من میکنن او واو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم قرض نمیگیرم نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه нарх навои бузург ҳам хе баландеш не ҳар че ки ами як сумпул доштум шукрона худо ду дона банан шид вале ман чӣ мебарам хона ду дона банана ман чӣ хона мебарам меҳмон омаде саи хона ду дона банан майли чӣ кари мешида бошад худо нархи навои бозор хестай ай иш хестай як такси касум шуда на ами таксишам қимат шуда ҳамаи чизо қимат ни якам банан дошта яка бегум я банан мадам наметӣ یا банан؟ сета шава якта ба мазае якта банану бутака بله حاجی якта дига бута агар сета мешава ما گیر خوش چرا ҳайра омад акаҷон яктай дига наметима یا як تا دیگه банани дига бута сумша метум یا تا دیگه ҳо сумша метум ولی بیش اینجا بیا ай میبخشی دیگه نبوده این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا ای بچه موم هر کس تقدیر نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم هر روز میبینیم تقدیری تو رو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ میتی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشستیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش تو هم یگان گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرس
سنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله Marco! Marco! Nakte. بچه تینجا آخی ای چی گپا ای تدو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پیرگ روز بار کردی با میدی تو چروک جسمون دست خطی من میکنی من نمیکنی تینجا کجا سرستومی خدر چی خطی زای میکنی کجا سرستومی چو من میکنم تو نمیستی با جانو دارم وکر که جاده سوار کنم توصیه ای تو پلنگ جده باشه که هر روز با همی ساعتای 12 را خونه شون میبرم آدم سو بازار میرم امروز چی گپشته باشه آه انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم زه من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاری اخی hem piyoz kima deşi gittim böyle bezor kare da aynı abi saddu ay gücüm خیلی فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چیلی ناز سازی کجا تیجی رفتیسن این همی بازار da همون بازار اپتویکا کو پیاز میفروشم karışık میفروشم گفت که ساریق دی بار میارم ساریق دینی آورده این اکا aynı abi tay saat دو ay garmidim برا بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز البته روز دم میارم خچ کی کنم بازن ساری هم میشه برام برام چرا مسئله کنیم مال بستل بس میگم که همیشه به زن بگیری زن بگیری. ما میبینم دلم میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یا شمولی اولی یوشی زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی همسایه خیلی زن بگی آخی چی کمک کنی به زن نگردی هم اینه هم که دم اقلا هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نازای خیلی هم یا کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بسته میشی خودت نون میکنی خودت اوقات میپزی خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا کو آخی همی بزنی کو میدونی چی خیلی همی سرقتی میخیز کو در همه کارات میکنی میخیز با ایدمی کارد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همی آدمی بیزن کو ساری میخیز همون کارای خودشو میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تمومش کو آن با کارای زن تا تو بود میکنی کی روز بگاه میشه مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره رابع مرا دوست میداریم واه من خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چی دوست میداری از سوالای میتیگی هیچ باوریم ناامده است که یک دنیا دوست میداره این یا سوال خطه بده نه یا سوال خطه بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم راست میگی آخی بعد چه اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کده میتونی با نمیتونم اینا بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثباتی زوپارک برا قطعا شرم کلون جنگ کرد
زوپارک برم قتی شیر جان کنم شیری کلون ها با اثبات میکنی که مرا دوست میداری Öyle Zanacığım. Yakın sıvılı olsun tar, yakın koyuşu olsun tar. Tamam. خیلی مالی yakın koyuşa, yakın sıvılı, yakın ve همین yakın چیزی olsun tar bu bak. خیلی و شیر akı zopark. Rahat buraya okuyor. مردک جان Labay. خیلی کد تلفن تا بگو Ha? کد تلفن تا بگو Kodu telefon mu bugün? Zanacığım. Kıcada hamur şehri güfte git. Meram tipid mekanım şa. نه دومای خوشرو را بفرستم دوما همون تو پلنگ Labay. هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما کو Ma guftum. Ho ma guftum ha. Rus megi. Ne ki okuma guftum ne ki iri mara bobim guft. ها بابی چی گفت Bobim guft ki tu palangjon tu toz anne giri gu boynu meşi. Bama gıp yağmuru giriftim now. Yine akı yakınım dumoşit zindagim onu ku. ها یکنیم دو ماهی زندگی من حالم تو پولدار نشده در yakınım dumo akı çıkel dar o puldur meşi yoxi. Ne ki ku ma zanacjon. Akı me xoy ki mo boy boşum ox ya. Ha? خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تره بگیرم بای میشم Mara guç koxi. Ma hemi xey guftum ki ma tra bigirim boy meşam. Ma xeyli durust. Ne ki ma boy meşam zanacjon. Prosta ide çıkıp bu kantar vaxt dar kureda. Hemi odamizon ham xey betoqata ki guş kız zanacjon. Ya kemi raftisi boşum ki ay hemi peşirum 100,000 somoni broya. Ha? Ana ava 100,000 somoni. Kay 25,000 ki qarz kardı tuy kardam ku vayrum eteyim. Kay ba inay magazine ku qarz durim ay metim ay zapravki gaz qarz durim ay hemi sivetam moşum eteyim. Ana ba mu boqimonde ku hamu çizi ki tu mekhoy ku zanacjon. Broy tu sarf nekini. Ha? بیام رو 1 میلیون بکنیم Çıkıl ya milyon nefهمیدم. یعنی که خود دماشین میگیریم ما دماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم Tu megi ya milyon biyo. ها 1 میلیون بیو Aki ya milyon in realni bada. این تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتای 12 را خونه شون میبرم آدم سو بازار میرم امروز چی گپشته باشه انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم من ایرم میدونم چی کنم Ya bu boru ne yoruyor ki? Hem piyos ki madeşi üstüme bezo kare da aynı abi saddu ay. Hücum خد فلان meşe rahmat. سلامتی خوب Şumu çıkın nasıl sözü کجا tici. رفتسته Yine mi bozor da hamu bozor optoiko eku. Piyos mefrunum karışık mefrunum. Bu ki sarık di bormuyorum sarık deniyor vardı. Yine aynı abi tay saddu ay garmidim bura. Biyo piyos vardı fırır mega. هر روز البته روز دم میارم Kaç ki kınım bazen sarıya meşe uyu. برام Bram چرا مسئله کنیم ولی به استول بزن میگم که همین خود زن بگیری zan بگیری. آه. ma. آه. میبینیم ما دلم میسوزه تو ای زن گیری ولی یوشی خیلی یوشی خیلی دل مونده نشه Yo şumuli. ولی یوشی زنه میتونی بگیری O? اینا دختره همسایه پرن Hamsoyo megi? همسایه Hamsoyo. خیلی زن بگی آخی چی کمک کنی Ne به زن okuyayım ne میگردی okuyayım. هم Ne? اینا هم تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی Hay iyi nağza okuyayım ya kora mekini ya vazife icra mekini tamamı kora xıdıt mekini xıdıt misali qabli bostamışım xıdıt non mekini xıdıt avqod mepazi xunestay ozodi ki ozod nega. او بعد آدم زندار چی؟ O da mizandur ina ku oxi hami bezini ku medani çıkılıyor. Hami sarq timi xiz ku dar hamu korot mekini mi xiz bu adimi kord meşi. O sonra فهمیدی؟ بعد ها ایدم بیکار میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار da vazbina klina.
چخه قینه نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشود چه؟ نمیخه زن میگیری کارت با آسانتر میشود سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین بشم نه آسانه اما اثبات کنم چه قین بشم این همین آدمی بیزن کو ساری میخزه همون کارای خودش میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تمومش کو آن با کارای زن تا تو بود میکنی کی روز بگاه بشه گوش کن تو پلنگ میگه که به عالم هر کسی بیکار گردد به چشم اهل عالم خار گردد رحم اول گفته که بیایید ای رفیقان درس خونیم به بیکاری و نادانی نمانیم به عالم هر کسی بیکار گردد به چشم اهل عالم خار گردد رحم چی میگی؟ با چه وقت شده نخوندی؟ نخوانده باشم ذاتا بیکار نگشتم اگر سواد داشته باشی من مدنیتت بلند میشه طرزی در قد کوچه گشتن دای دیگه رو فرق میکنه لیواز پوشید ای دیگه رو فرق میکنه اگر داشته باشی وو لمای وای دختری بی سرش لچه لیباسو چه خب ای اوه نگاه نکوترم پس رو اوسه نگاه کرده بود اوسه نگاه نکنم ممکن نیست ای ممکن نیست هشت طرف خودش میکشه هشت طرف خودش میکشید شو در خواب میدره عقل بیجا میشه غیر همون دیگه یکم کاربری دنیا رو فکر کردن نمیتونی با چی بگیم چیکار کنم با برای که دیدی در تو بکو دست بگیره بوم بگی تو بکو از تغفیرالله بگو تو بکو خیلی توبه رو توسه کردم توبه کردم بگو تو پلنگ جان میگن که نصیحت گوش کن جانا که از جان دوستتر دارند جوانانی سعادتمند پندی پیری دونارا من اگرچه یکم مکتبی عالی نخوندم بچم یکم مکتبی مخصوصی کسبی هم نخوندم خیلی شرایط بود نبود شرایط نه که من هر کتابی که در دستم غلطیده خواه کتابی بدهی خواه کتابی علمی من خونده ای خود کردم چه فهمیشم البته چه فهمیشم آخه اینو من میگم بخونم اینو میخونم که اون مکتب اولی ده برام بخونم نه که مخ عقل ندارم سواد ندارم چی بخونم تو پلنگ اون مکتبای اولی رو برای تو نساختیم با من چیکار کنم اگه رنگی من هر چی کتابی که در دستت میغلطه خدا را شکر در جمهوری ما در کتاب خونک شدگیم ازاشو بگی بخون برای خودت برای آینده خودت فایده داره بچم نه که در رو چشته ای هر نامحرم دور بگی توبه چه؟ توبه چی؟ توبه کو دروغ گفتم ها؟ دروغ گفتم ای هرچه من خودم نگاه نکردم این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه مام هر کس تقدیر نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چه گپ دادم ما هر روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تو میبینیم چه گپ تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم جسدیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترام یگون گپ داری
نه خیلی نگو اپا Gaparsani. نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو Hay pishona gane. اینا عبدالله Ne domoy khushuru ra do fason domo hamma. Tu falan? لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم هو ما گفتم ها روش میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی مونو کو یکنیم دو ماه زندگی من ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پول دور میشی آخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم آخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تر بگیرم بوی میشم مرا گوش که آخی ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بوی میشم زنک جان پروس ایده چی که بکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنیم ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیا اکی 1 میلیون این ریال نی بده تو پالا؟ اوه سلام علیکم ولیکت بر سلام چیکار کردستی؟ چه نمیبینی چیکار کردم این بخیست طلبه دا او رختیسم کو اوخی در خونه گفتن کی تو همین طلبه برگ نکنه زن نمیتیم تا تو استالبا برگ نکنه زن نمیتین تا؟ اوه خواهگانه زن نمیگیری چوا ای درخت نیسته که برگ ای استالبای زن نمیگیری همین او دادم بگی اوه بیست این طلبه که برگ نمیکنه گفته با تو متکز نکنی ای ما اومد آخه تو فلان تو درباره عشق چی بدونی؟ ما میدونم عشق عشقی رو میدونم درباره عشق کو درباره عشق یگان چی بگو؟ من گوشت کردستم درباره عشق یک بوسه از آن لال شکربار بیده با یک چی شود 2 3 4 بیده 5 6 7 8 9 تاق بود لطف کنو 10 بوسه یک باره بیده در چند سال ازت کردی؟ ما 13 سال مکتب خوندم بچه با ما در روبویات خوندستی عشق چیه؟ عشق معناش بگو معنای عشق چیست؟ عشق خودش اخی نمیگن که همون آدم هر گذاشته گفتگن کسی گفته که میگه عشق اگر عشق بسوزی به 01 زنگ بزن پجر نیده اگر عشق بترسی به 02 زنگ بزن سکاری ده؟ به 02 وای میلیتیا اگر عشق بمرشی به 03 نه که اگر عشق حقیقی بخواهی به پلنگ زنگ بزن عشق معناش چیه؟ معنی اساسی عشق خودشه تعریف عشق عشق چیست؟ عشق آن حصه نطق است که از کلمه بیکاری گرفته شده معنایش در کجا بدی قطع کی بدی چوا تلفن تنه میبرداری چوا تلفن کار نمیکنه جواب داده معنایش جدایی میباشد عشق نامیده میشود نه
نه نه واه با چو کرد واه دست چپم خورده سر دست چپ خورده سر اوه گجه پول پول واه دستی راستم خوریدی سر دستی راست ممکن میگن جورات کچی سلام میکنی معناش همین همونش همه های زکناش هست واه با چو کرد پای چپم خورده سر خواهی ممکن خونه اگان جورات میره واه به زور کدی با چو کرد پای راستم خورده سر در جانم زدی کتی پای چپ راستود بدو تز براو بازی که و همین مردم به حیران بوده مردم به حیران آخه همین پیش خونه یک توضیح کنیتون یک وای کنید همه بیماری خودتون بدون که از این سلام علیکم ظفر جان شما ناز میساز می سلامتی خوب می رحمت رئیس سلامتی رحمت سلام این چی ظفر جان یک دو ساعتی گرفتی به من کم ترک اهمی موسیقا گیرم خونه برام رئیس این موسیقی جو خی تو بگی موسیقی ببری خونم اینا همین موسیقا می موسیقی او موسیقا باشه شما کدوم عقلقتی اینجا پرتوفتید ها شما نمیدونید که همین بیماری ها همین منم کسله به مالی از همین توزیع نکردن ما من پیش خانه جوورها این بی موسیقا باشه اویلا موسیقا رو برده پرتو بله رئیس کی میبره این همین شما افشای مویش میشین وای رئیس. جوونا همو یا اجازه نامه در کنه گفتم رئیس بعد چی گپ شد آخه اجازه نامه برای چی برای کار خب بیاد من سال بیاد من نوشته بهتم پیشرفت زدم اتیام مرقتی فقط اینو گیری موسیقا گیری تخیر نکنید آدمی خیلی نمیشه داخل هم تازگی گرم سلامتی میگن داخل بعضی میگن که غذای کم شفا انگیز باشد ولی اصلی دوا پرهیز باشد لیکن مردم همین یاد نمیکنه السلام علیکم السلام علیکم بچه شما نازمی بابا مرگان سلامتی خوب می تیم همین مردم هم حیران داخل خب آخر هم پیشه خونه تازه کنن همه شما هم یک مرد روزگار دیده همین خینه همین اساسی همین کاری همین بیماری ها همین افلاسیون من همین بدبی نیست من همین ظفر جون همون در پیش خونش موسیقای پرتافتگی همین پرتوهای همه موسیقای پرتافتگی اویا من گفتم یک دو ساتیلت من گرفته خبرم میگه آخر رئیس این موسیقی کو او گفتم موسیقی باشه و برده موسیقی تو پرتید درست توبه کردم خب بابا مرگان رئیس جون لبای خیلی ما شما رو باور کردیم ها همه کسی در مجلس محلمون دست برداشته آواز دادیم که همین بچه رئیس محله شما رحمت حلو رحمت ما شما رو رئیس محله انتخاب کردیم رحمت آوا کی میگذرونیم بخی آخه خلق به آوی نوشوکی ماند آخه گپ سری باید مرمت کی بابا مرگان من ناز گوشون گپ سری باید مرمت کی ما همین مردم هم جوانو قطعی مسئله کردگی همین جوانو قطعی ما از همون آبی تازه که گفتیم 6 کیلومتر همون قبور کنده همون شلنگای خوب کرده میبریم کم ترک وقت اسازید برای همین مبلغ سوز جمع شده نشده شده است شما موسیقی رفته دم گیرید فقط در ما دعا کنید بابا میگن خب میشه معلش همین شما دعا کردن گیرید میشه خب معلش بابا میگن خب ما حالا دیدن یکی ما دعا کرده میتونیم خب معلش سلامت باشید بابا میگن خب توبه کردم مردم میکنیم ما همین حرکت کردیم شما باوری کردی که ما رو رئیس محله موندید اگه توقعات کنید که ما کارمون رو پیش بریم خب با اگه ما رو رئیس محله موندیم در بالا موندیم ما نه با کله خودمون بابا فکر خودمون کم کم کار کردی شدیم کم پیشروی آبادی کردی شدیم یه مرده او یک کاسه اوقات دیگه هم بیار گفتی آوردم ایشو نخوردی کو آخی با چکش ناوردید زلنش ناوردید پمیدور دیگه من چی میخورم به زلن به چکه نمیگذارد همین زنک کیم چی خودمون نفر هیچ کردی سلام چی ده مرده همین شکم من فکر میکنم که کیم چی همین کلون شده بیماری شده رفتی سرست مرده تو کسال شدگی نیستی او گناهگار اساسی او رو من میدانم کیه
چه گناهگار؟ من میدانم که آتش کیه او را. چی گفتی؟ میگم آتش میدانم کیه وی را. تو عقل داری چی گفته ایستده تو زنه؟ او من شوهری تو من مردک بود چخیلو تا گفته ایستده شما؟ من میدانم تو مردکی. من میدانم. آخه نه که با من میدانم که آتش کیه همیره. تو عقل دار جاش تو چی گفته تو چی گفته ایستده تو میفهمی؟ آخه همو سببگار اساسی همو دمشوی شکم شما را من میدانم که کیه. کی است؟ خالده نگمان. درست. سلام تمامی پدپیچیکای سامانه تاجستر. نشنیدم نگویید، نفهمیدم نگویید و ندیدم نگویید. اینک سامانه تاجستر باز یک اقدامی نوی دیگر رو برای تماشابینان، برای پدپیچیکای عزیز و مهربانی خود پیشکش میکند. یعنی این چی است؟ رازگریش عزیزان دل، بازی با تماشابین. انا چنانه که میبینید من اول پریزها رو برای شما نمبر کنم. انا پریز اولین ما این автомобиль Astra G و دوم من چنان که میبینید автомобиль Opel Hatchback و عزیزان دل نگفتن ماند که 15 تلفنی Redmi Note 7، 5 تا холодильник، 5 تا دیگر تلویزور و 20 کنورتی 5000 روبله و 10 کنورتی 10000 روبله، 5 تا نوتبوک و 10 پلیوساس. یعنی این همه برای شما عزیزان است. شخصانی که اون شیرای نره که بلیت زیادتر میخرند صاحبی 30000 روبل روسی تحفه میگردند. عزیزان دل چیکار کردن در کار؟ بخت خود را سنجیدن لازم تا اینکه صاحبی چنین автомобиль گردی یا اینکه تحفه‌ای که اینجا نمبر کردیم. این بازی که ما پیشکش شما میگردونیم همگی 2000 بلیت داریم، لیکن پدپیچیکای ما خیلی زیاد هستند. به خاطر اون که شما با یک لحظه راحت بخشید، راحت گیرید، یعنی خرسندی برای زندگیتون بیارید، یعنی بخت خود رو بسنجید، با 700 روبل روسی میتونید بلیت خریداری نمایید و صاحبی چنین автомобиль و تحفه‌ای که اینجا اعلام کردیم صاحبی تحفه گردید. عزیزان دل چگونه باید صاحبی این автомобиль ها و تحفه‌های ما شوید؟ شما بلیت رو خریداری مینمایید، بس به بانک ما میگذارونید و اسکرین شات کرده با واتساپ ما روان میکنید. باقی اون طرف از یگان کمبودی باشد ما با خود شما میرسانیم. بخت خود را بسنج، تاجستر شما را ناامید نمیگرداند. یک دو سه چهار پنج شش هفت لیمچه کمپیر چی خیلی کمپیره 7 لیمچه دادایو میگه در همین لیمچه همی هزم جو کو در 7 لیمچه چی خیلی جا میکنم آخه اینو بین همین هم لیمچه شید ای خودش علاویه ای حتی بکنم چی خیلی کمپیره اوایه ایت کمپیری تنبلی بکار خوجهی بفراستی اوایه با همین نویرشم آخه اقلا همین دختر بیای همینجا یاردم تیا دختر در سین سالشم نمی چند ساله شده حالیم یگون خریدار یافت نکرده یگون بچه ایره گرفتنی نیست آخه ایم کی میگیرش آخه ایم همون فعل اطواری مامش وایه ایم فعل اطواری همون مامش رو گرفته میگفتگی ها رو که آخه مامش هم در جوانیاش هم خیلی تنبل بود بیکار خوجه بود وقوقی بود نه که ما گرفتم شکو یکم بچه موار ساده یافت نمیشه که همین نویری ما رو هم بگیرن این کی میگرفته باشه اینقدر بیکار خوجی نمیشیدگی وقوقی میگفتگی ها رو که همین فلش کارتی مامشه در این مونده باشه. السلام علیکم بابی مرگا. و علیکم برسلام. بیا تو پلنگ جان. ببخش کمتر دیر کردم ها. خودم لیمچه ها رو پر کردم بچه. پر کردی ها. گفتم یا هم تو بگذارم نگاه کردم کار کردیم با قدیره. گفتم برام یاردم کنم کی. تمام شد لیمچه. رحمت ها لیمچه‌تون. چیرا؟ بابی؟ لبای جان بچه. خیلی نمی قدر سال شد مرا میدونن
مشناسن کوچ مخ ها خی همسایه مخی مثال همسایه ده می خونم کی باشه در پیش چشمی خودم کلان شدی کلان شدیم و ها به دعای خودم کلان شدی ها هم بچه خی شما هم چنی ما بودن ارزو کردگی سنو خلبت واه بچه می آه. چنی تو بدن ارزوهایی که ما داشتم ارزوهایی که ما داشتم این همی بد برورد این همی کمپیر گرفتم همه ارزو بدباد رفت وای همه ارزو برباد رفت خی که با بیجان همی خیلی بدن دنیا خی همی یکی ما همین 30 سالم باید جای رسید خی اکی مثال چند کشینا خود رفتیم خی هستن دخترها هستن نه همین 30 سالی ما هستن نه که گفتیم که همین دیوال بگرده طرفی درو بگرده همین ما با بیجان اکی مثال عذابم کشیدی باشم همین شدی باشم نه که همین یه بلو کرده که ما همین دل نوری شما رو یافتم با بیجان اکی مثال دلی چه طرفی می خیلی نگاه داری اما ترزارو نکردن که دلی نویری مرا بیام ما درست پس وزورت قبول نمیکنم چوه تو پلنگه اگر وزورت قبول میکردن کو ما کمپیری مومش وزورت میکردم بابا همین آدمیزا شیری خان خود دیگر میگن روستایده نه خب ای به عقلیه که تو کردی که یگان آدمی دنیا کردگی نیسته نه خود تو 5 سال حیات صرف کنی از آب کشینه که بود در خور نشوه کجا میری تو دیگه کجا میری توپلنگ سلام علیکم ای توپلنگ چی خیلی میشنم از سازی منازه نزدیک. سازن تینجه ابا چه تو چند سال بود گم بودی تو ما یا 4 تا 5 سال تو اومدیم تو در کجا بودی بشی همسایه 5 سال حیات صرف کردم کجا بوده بودی تو این 5 سال همسایه جان باور کردم خیلی از او کشیدم که خیلی بیعقلی ما کردم که یگان آدمی دنیا کردگی نیست آخه چی گپ شده من یه دو بار می خوننگیتون پرسیدم گفتم این توپلنگ در کجایی گفتن کجای رفته یا راستی گپ خوشرو نفهمیدم که تو در کجا بودی چی از او کشیدی تو 5 سال همسایه جان تو مرا چند سال ندیدی 5 سال 5 سال 5 سال من رفتم از او کشیده زبان یوزوسیر خوندم که پرواتیک میشم این نقص یاد گرفتی آخی؟ یاد گرفتم گرفته باشی بهترین آموختن یک زبان برای هر یک آدم که اونجا یک دولته من میدونم نه که آخی بینمی من از او کشیده رفتم خوندم 5 سال که میام پرواتیک میشم ها الان من زبان خوندم 5 سال آمدم پرواتیک میشم گفتم اما انگلیسی دیگه گذاشته اوه زنه زنه والا بای مرد جیبیو اوه او با شور کردی کو نه خب با شور کردی آخه تو چوی خیلی میکنی آخه مردک اکا جنجال نکاخه همه علامت شورکنی زنکا در همه که دوستداریشان نسبت مردک چند قدر نشان میتید زنک وقتی که مردک دوست داشته خیلی باید شور بشه واخی مردک خودت که دیگه شور بشه واخی من میگم همون کرچکی میارم میگم یک کرچکی بیرون که بخورم میکنی شور باید وقت دل دیته جگر نخوام میگی جگر بیرون بیار مردک جگر بیار بیرون کنیم بخوریم میارم جگر بیرون میکنی شور آش پلاو میکنی شور با چه میخوام شور با چه خوام شور با شور میکنی اگه دیگه ای من تویو اون لگمن دیگه بایش نپرسه همین همشی میکنی شور آخه فهمیدم که تو مرا دوست داری نه که تو مرا همین اول کور کرده با کشته دی آخی برای چی مرده؟ نخواد تارتم شور کنی ها یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی
هیچ گم نمیمونه. السلام علیکم زنک جو. وعلیکم السلام مردک. ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی. چی گپ شده بود؟ چی گپ شده؟ اون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم و برکه میکنم یک طفلی افتم. طفلی؟ یک طفلی افتم. یاد دسته یا بار گفته بودم یا پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم. همون سخاوت ها رزمیری پود بودن؟ محخولت بود. یافتی؟ هم را ای پیشینم دروازه یافتم. رزمیری پوته؟ رزمیری پوچه خودم. چند خودم. گپ نیست زنک. با پشت خانه را مبارکه کردم. خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نکن. خوب. کی های پیشم یک تپلتوچه میگرویم هم شروع کی رازمری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی خیا؟ چی با جنگ؟ نه خیم جنگ خور دیگه هیچی نمیگی مرا خیا؟ ای زنک جان زنه اگر تکو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ او بو $3,000 باشه با میشه دیگه $3,000 ای زفاری جیبه ایش بیا $3,000 چی؟ چی $3,000 $3,000 داری؟ میگم $3,000 میشیده با خیمه میتونستن که یکون دختره خیلی باید بگیرم آخی توی کنم بگیرم آخی $3,000 $3,000 نه که نمیشیده آخی من 3,000 نباشه نمیشیده من دارم تو یکون سمپل داری با؟ من دارم یکنیم تا $1,500 دارم نه که $1,500 نمیشه میشه یکون خشتورته یکون جیانو یکون نه باید تاش ای کی جوه ای کی جو بسی گریتا ای سکین خیت سکین خیت چیه دیم دست زفر جونی ای سوس نگاه نکه ایره دختر بی بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ همین ما قرض نمیگیره نه اخی وای کیه اخی؟ وای مایم دیوانه ات فلان کجا بره چی بگی؟ بیا بایز کنه من دیگه بازی نمیکنم چی با؟ ما اروهای کنک میشم دیگه خیلی بایدو بلون نداره کو بالون؟ من نمیشه بازی کردم نه بلون بالون بخرم اینا برای بالون نو بخر ای چی خیلی گرفتی تو؟ اگه کنه بزرگ گرفتم بالون نداشته خبره اگه نه بالون نوش بخر بالون نوش بزنی با من میشینی مارکتا برو گوار ایسی باروسو کتاچا؟ با کتاچا بدریم بیونه باشه ما سری میرم بالون میخرم و میرم شموختی گیره کتاچا ها؟ تمام بله خیلی کنه پکا بیام آی من گم کت باز کنم نه آکل بیچ که نه گنجینه؟ بو چه صوت تو ساعت 11 خوب میریزی من خوب بودم من شاوکینه دم کدو خورم گنجینه دیگه که تو ساعت 11 خوب میریزی خوب بودم خستم چوی که خوب میریزی کینو این دیسکی برو ماده تماشا کردم دیسکی؟ یک کینو زو برو ماده تماشا کردم کتی و چمشو گنده زور بوده یک کینو
ما آخه اینه بالون خریدم. بالون خریدی؟ او ای عروبه ده خریدی ها؟ او برای او بریم بالون هم چسبونیم کتچه میکنیم ها؟ کتچه میکنیم بالون همه چسبونیم میگردیم گچی میچسبونی؟ عروبه ده آخی آخه من عروبه را فروختم بایر خریدم. عروبه رو فروختی بالون خریدی؟ او تو فلک دیواره نه بیا تو فلک دیواره بشی رفتی. تو فلک به عقلت این روز نوبتی ما یا نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما هر روز میبینیم تقدیری تو رو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم جسدیم یگون دختر نمیگذارم با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنم اینا سلام علیکم دخترک خوش رو تو هم یکم گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله ساستینگ ها این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردشتم اوخه عروبه رمون ها عروبه رمون شهر نیست که تو سیمین بلوک کتی عروبه برداری برای دری عروبه ده سیمین بلوک همون چه آنم خیلی دری عروبه ده سیمین بلوک همون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عروبه رایسته اکا همی که عقلت قدی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگ بیعقل ده خیلی هم خیلی برا ها برن بعقل اکا همی که عقلت قدی تو با عقل شدی اکو زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تکی زمان خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندگنگی مثلا زمان خرابه اگر نه زمانه یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه او آدم ها دیگه چی ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری؟ تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی؟ نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری؟ نه اخی چوا؟ آخه همه دخترها رنگ گایشنیکا شده گن چه؟ او فقط ماشیندارو رو من میکنن نه دومای خوشرو را بفرستم دومو همه تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم گوش میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بایی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شید زندگی منو کو یکنیم 2 ماه شید زندگی منو ولم تو پولدار نشیده در یکنیم 2 ماه چکل در او پولدار میشی آخه نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم آخه ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تر بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروسه ایده چی که بمکان تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم
100,000 سومونی برویا ها اوا 100,000 سومونی خای 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خای با اینایی مغازینایی کو قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم مش میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنجو برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم 40 میلیون نفهمیدم یعنی که خود دا ماشین میگیریم ما دا ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو ای اکی 1 میلیون این ریال نی بده کنار بی دیدم آخی ای دودا ای کنای بچه ترکی میگنید اکا ما فهمیدم کنای ترکی آخی زور گاب نیست اکا به همین خمون یا گپی خمون گودیم مصلحت کنیم آخی کای میریم چیلی میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو بیت کینوی زور ایو ای اولی بیا سریال یا او سریالی ترکیه اخی آخی تو سریال ای 300 400 سریال آخی من این قدر روز ایکی جو وقت میو میخینی یه گوش که همین تو خود دعایات کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خودت کینو د لوبی تل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که آخی سریال ای رو تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانت بار کو 210 سریال شد ها 2100 سریال ایمت تماشا که با 2000 یا 500 600 همین خط چخلی کینو ها معقوله ما کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخلی کینو ها نه که این کینوی انگلیسی اندیسکی ها چواک آخی نمی جیمی اکو جیمی ها جیمی همی قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه همی سیگریت ایداش نمی غلطه ای زوری کینو رو بی او فهمیدم برادر نه که ما به استاد اساسا сварщик در کنه сварщик بدون اساسی همین сварщик در دون کی اما همش خود دیشته همین сварка کنه وای کنه دا او دارم نه که کما خرید همش کردیگه ما او رئیس بابا همش گرفتیگه همین پیاز مونده اوخی پیاز مو دمر چینی گم میکنه بدرای نمی میگزیم بگی بیا اوخی درو خوب شیده نه شما رو نمیگم همین شوگیردای اوخی پولا میتونم خرید کردن نمیتونم همین گران میکنم دا آشیده که اگر داشت باشیم بدر اقلا خیلی دوم محتجه من Салон. Здрасте. Во. Привет. Дайте, пожалуйста, 5 килограмм пиоз. Что вам даст? Пиоз, 5 килограмм пиоз. Что это за слово пьёс? 5 килограмм пиоз. Что это пьёс? Нормально объясни. Я минут без. Раис, бия брем я буби худе. چرا؟ Болор я буби худе. اوخی هم پیاز نگرفتی اوخی Пиоз мегиро. Не ки ма қитиш гауз досам, гъпи мъра не фами досай. نفهمیده سا؟ نه. اروسه توجی Русай. حالی به برادر زنگ میزنم ولی همینو اوخی گوش کی Лаба. همین در دنیا زبانی ای همه اول جهانی زبان کدام ای؟ Английский. انگلیسی ها؟ hani یکم زبانی انگلیسی باشه دوم این همین زبانی روسی ای اوه. تو در تاجیکستانی ازبکستانی تو نمیدونم در امریکا در کجایی باشی انگلیسی همین روسی در کار فهمید دونستان در کار وای شاعر بهدن گفته کی کل язык ты знаешь русский все поймет тебя при встрече حالی نتونستی گفت نه. پیازا ایجا بیو گاوز نتونستی ها Не. ای بای کور یخی این پیاز این همین پیاز نمیگی یخی پیاز بوده یخی این همین یخی یه کورش که دایی همین 5 کیلو پیاز ندادی Что? 5 کیلو پیاز میگم ندادی همیدا Что это за слово пьёс? Объясняйте меня. Девушка, 1 minut بیا 1 minut بیا ایجی بیا برو ایجی برو نگاه که یاد بگی چی گپ بزنم Что вам нужно? А, 5 килограмм лука вам надо, да? زفچیکه
دیدی چه گامزنا Markım. Markım. Evet, nakle. بچه تینجا آخی این چی که پایی تو دو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پر یک روز بار کردی با میادی تو چورو کجا هستمون دست خطی من میکنم من نمیکنی تینجا کجا سرستو می خدر چی که تزای میکنی کجا سرستو می چو من میکنم تو نمیستی با جانو دارم وکر که جادو سور کنم توسی خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا السلام علیکم دکتر جان سلام علیکم yangan azmış mı? Maramat, bit, kemdi bit. دکتر سرگردون نشین ما نمیداریم ما همین روسیه بیانگه هم ازش نیست خب سریستوما گفتم یا شما رو بینیم یه توصیه بده Yangama mazaş نیست؟ چی گپ شدگی؟ 3 روز مشکی گپ موندگیه Ay gap mondagi? گپ موندگیه بابا Ovoz نداره. و همین ایزابلاژن یا زوغ نیست Shit. من hoji روی خط دورو نمیسم مخیه؟ اوه دورو نه دورو هم نمیدی دکتر جان دورو نمیسونم. نه برای چی؟ آخه دورو نمیشتن دکتر جان دورو نمیشتن خورد نگه یکم دیگرگونی نشید؟ نه یکم نتیجه نیست اگه نه دورو خورد برای اوواز برای قرطا. برای آواز دورو خورد یه سلفا کنه بعد همون دورو با سلفا پیدا شید نگون یعنی بهبودی نیست. چی؟ یا روح دورا. ای بگونی تو بگره. خودت یانگره بر خونه دمونو تو بگره خونه نره. فهمیدی؟ خیر. ساعت 12 شب میشه کو بعدی ساعتی 12 شب یک استکانی 200 گرم عرق بخو انا با خونه برا ای اووز بیندا تمام من زفرجان فکری انیق اومدگیم این خیلی دیگه هر دفعه قطیت رفته کار کرده عذاب کشیده پول میاری هم آرد بخر روغن بخر کچک داره پیون بخر هم رو تمام میکنن نستم دلی نه که همه گپ جورا ما بیزنس میکنم بیزنس؟ آخی بیزنس میکنی همین یکون چی میخره بیزنس میکنی نه که من نیت کردم که ماهی بیزنس ما همین ماهی بیزنس میخوام تمام بای ماهی بیزنس در جای خواه ماهی میشه آخی اکا همین دیل خواه حکوم میشه اگر که ایتاتی دیل بخوایی و نگاه ببین کرده بتونی میشه زفر جان ما پول ما خبین با تمام نکنیم درست پای اگه جای کار بیو بریم کار کنیم گفتن نگردیم چه داخلی من دیگه تمام نمیکنم من دیگه همین پول بیزنس میکنم که همین پول تمام نشه همین پول خودش با پول تولد کدان گیره شیت مایلا قبوله مایلا شیت زفر جان مایلا با علاقه خب با یکون زکاس کور پرشید گاوزن اوخی وقتی تو بیزنس کدان گیو ما میکنم بیزنس مایلا خب السلام علیکم بابی سلام علیکم ماما اینه یک باره که دیگه با سلام علیکم سازی مامی جان ماما سازی سلامت آمده رسیدی ها اینا کاراتونو بد کرده ها میونه که در نکرد بچه نه که یا بچه پهلوانی بتونه توش دارم اکر آخی رای سینی سال شما داشتیم با ممکن میون در کنه سر در کنه نه شما کاری کنید هیچ جاتون در نمیکنه انا اینه پول کار کردم بابی جان ماما اول شما دیتی سر پا میگیریم ها موندگیش دیگه خیلی بیا بریم ارد بخریم گندم بخریم کارش که پیاز خیلی روغن نمیکنیم ها خاندان تو زن بچم یعنی چیکار میکنیم بگو بابی چیکار میکنیم شاکو بیزنس میکنم بیزنس فکری نغز بچم همین وقت در همین باد هوا تربوز خربوز خوش رو رفته سر همین وقت
یک تربوز خربوزه میاری بچم بیزنس میکنی یک شای حوالی درو میکنی یا 10 شای حوالی بیر میمونه انا اوش که فروختی با حوالی با برده وجود جای باید موندن میگیری ای همه بیزنسی زور همین سیزانی تربوز خربوزه تربوز خربوزه نمیشه بابی شی یکی بودرینگ پامیدور میشه و سلات برای سلات آخی همینو گپ مشتیم خودی درست کو خوگونو یا جوری دیگه داریم کو همون تربوز خربوز هندل آورده کو همین تربوز فلخشیده در گرمی خربوز اون خیلی چرشیده فلخشیده خیلی میگون چوی خشیده میگه یا 2 روز دیگه بدن فرای خورده پامیدور بودرینگ هم خیلی خیلی مالی یا که بیزه شما ایقو بز گوسپند بیار سودا که بچم بز گوسپند بگی بیار مرغ بیار گو بیار ای هفته به هفته ما بازار بر 5 سم در بلاش مانده فروختنگی همه میشه که فایده میاره یکی همین فقط همین گو بیزنس کو گو هم میشه گو خر اگه خر نه خیلی گو میشه ها او ما خدا میدونم چی بیزنس کنم چی؟ موهی بیزنس میکنم چی بیزنس؟ موهی اکو موهی موهی بیزنس میکنم بابی جو ماما وای موهیت در کجا بیزنس میکنی اکا؟ بچه نمیشه اوی ما در این خمان حوزی موهی نداره ای وای او موهی چه میکنه؟ نمیشه همین در اوی خودمون کو این همین کالزک زندگی کرده نمیتونه با اون کو موهیه راست خوب ترش که تربوز خربوز سودا کنه نه اون ماهی ده فرقش یکی بودرینگ پامیدور اون ماهی ده فرق نیست چی خیلی اوای چه فرق نیست این هم خیلی خوب شما فقط اجازه ما همین بیزنس سر کنم موقعی تو بگرمی خیال کنه که ماهی در درون روغن زندگی میکنه وای دو او در کارای در اوی خودمون شورای بابا ویا اوقاتی مخصوص داشتن چون که میخوردن او را ای کجا میگیریم خمان در قشلاق او خون شوربو اوقات پاوقات میخوریم کو زیاد چی میبریم میتی وای تو ده گو بود که ام میخورده خوب ترش که همین بز گوسپند بیزنس میکنه ای همه ده بهترینش نه آخی همین شما تو مرا نمیمونه تو عقلا میدونی که چند نمودی ماهی میشه کدام نمودی ماهی در همین اوی خون زندگی کرده میتونه همین رو میدونی اکو همین که تو پای ما بینی میدونم ماما همین ماهی ها چند نمود میشه؟ چند نمود میشه ماهی؟ چند نمود میشه؟ 2 نمود خای 2 نمود که باشه همون نمود کدام نمود شنکو بگو بگو خام پختگی میدونه یه تو پلنگ ایوخی تو پلنگ یوخی کنار بی دیدم آخی ای دودا ای کنای بچه ترکی میگنی لکا ما فهمیدم کنای ترکی آخی زور گاب نیست اکا به همین خمون یا گپی خمون گودری مصلحت کنیم آخی کای میریم چیلی میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو بیت کینوی زور ایو رو ببین ای اولی بیاخ سریال یا او سریالی ترکی آخی آخی تو سریال ای 300 400 سریال آخی من این قذر روز ای که جو وقت می میخینی یه گوش که همین تو خود دعایات کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خودت کینو د لوبی تل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبی تل هستم خال نه که آخی سریال ای تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانتا باربارا کو 210 سریال شد ها 2100 سریال اینا تماشا که با 2000 یا 500 600 همین خط چخلی کینو ها معقوله ما کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخلی کینو ها نه که این کینوی انگلیسی انگلیسی ها چواک آخه نمی جیمی اکو جیمی ها جیمی همی قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه همی سیگریت ایداش نمی غلطه ای زوری کینو رو بی او
بو $3000 $3000 باشه با ها میشنه $3000 زفار جیبه ایش بیا $3000 $3000 چی؟ چی $3000 $3000 داری؟ میگم $3000 میشیده ها بخوای من میتونم که یکون دختره که خیلی باید بگیرم آخی توی کنم بگیرم آخی $3000 $3000 او نه که نمیشیده آخی من 3000 نباشه نمیشیده وا من دارم تو یکون سپلو داری با؟ من دارم یکی تا $1500 دارم نه که $1500 نمیشه میشه یکون خیش تورته نه یکون جیانو یکون نه باید تاش ای کی جوه ای کی جو بسی گریتا ای سکین خیت ای سکین خیت چیه دیم دست اوه یکم گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمینه سلام علیکم زنک جو و علیکم برسلام مردک ای خوندی و چت اومدی اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده یکم گپ شده هیچی گفتم و پره را میرم و برکه میکنم یک طفلی افتم توفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یا بار گفته بودم یا پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پاد بودن محخولت بود یافتی؟ هم را ای پیشینم دروازه یفتم رزمیری پوته؟ رزمیری پوچه خدم چند نخدم گپ نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کدم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نکن خوب کی های پیشم یک تپل تو چه میدرویم هم شروع کی رزمیری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی خیا؟ چی با جنگ؟ نه خیم جنگ خور دیگه هیچی نمیگی مرا خیا؟ ای زنک جان زنه اگر تو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان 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 دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین شکر سال هزارم بار شکر دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین شکر سال هزارم بار شکر دان دان دلگی دان دین دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان شکر سال هزارم بار شکر دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین شکر وای 100,000 بار شکر السلام علیکم بابی و علیکم برسلام تو پلنگ جان لبای دیگل ای صمیم دل به مهر و محبت شکر گفتازی چی نعمتی بزرگ یافتی ها؟ 3 روز شد که خرم گم شد دیگه تو پلنگ ها. آخی آدما صاحبی خر شون بس شکر میگن تو خرت گم کردی برای چی شکر گفتازی؟ و خیریت که خودم در بالای خر نبودم خی بچی؟ اگر خودم در بالای خر میشیدم کو خودم 3 روز بود که گم شدگی بودم هماخی
Dang dangala ding dang dingala ding dang dangala ding dang dingala ding dang dangala ding dang dingala ding dang dangala ding dang dingala dang dangala ding dang dingala ding dang dangala ding dang ding dang dangala ding dang dingala ding dang dangala ding dang. نه دامای خشرو را به فاسان دامو همه فلان لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم هو ما گفتم ها گوش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگجان تو زندگی گو بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماشید زندگی مونو کو یکنیم دو ماه زندگی من اولم تو پولدار نشده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جون پروس ایده چی که بکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این ای مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما اگه روز میبینیم تقدیری تو رو میبینیم و با گپ تا میبینیم که چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذارم با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنم اینا سلام علیکم دخترک خوش رو تو هم یگون گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم ما زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا الحمدلله غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را این خیلی نمیشه این خیلی نمیشه باید ماش کنم بود بالاشم پاهم زمین میده کپ دیگه اسمولی رفتیسم من باید ماش کنم بود بالاشم من همین باید ماش کنم و علیکم چلی زفرجونی من همین باید ماش کنم بود بالاشم بابی پرتو شدمی چی شد بابی من همین حاضی باید زال برم ماش کنم بود بالاشم وزن میشم قطعی یکون بوکس داری نه اخی شد فهمیدم من باید ماش کنم بود بالاشم شد بای بیس پراویل میروی نه بابی من باید ماش کنم بوز بالاشم من باید ماش کنم بوز بالاشم آخی چلی یکون سرونوانی داری آخی نه بابی آخی نه باید من ماش کنم ماش کنم چکا بگی هنگه ماش کنم همه سخت ماش کنم اولی یکون چند وقت شد که مشق کردازی بعد 7 روز یا هفته میشه
ولی نو زن رفت توزم بگو آخی میشه خالتا میکنه اک بابا ساستینگ ها این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردشتم اوخه عربه رمون ها عربه رمون شهر نیست که تسمیم بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه دستمیم بلوک همون چخیل آنم خیل دری عربه دستمیم بلوک همون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو آخه او خیلی وزمی نیدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایسته اکا همی خاقلت قدی تو دونا شدی آخه خیلی پلنگی بیاد کرده خیلی هم خیلی برا ها برا بعقل اكو هميك عقل قتي تبع عقل شدي اكو زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تکی زمانه خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخونند سرود هم خوندیگن که مثلا زمان خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمانه هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاد میشه آدم ها دیگه شده ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه با عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه آخی چوا آخه همین دخترها رنگ گایشنیکا شدگن چه؟ او فقط ماشیندارا رو من میکنن او واو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین هم اقلز نمیگیرن نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیوانا نه دومای خوشرو را بفرستم دومو همون تو پلنگ لبا همین تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها گوش میگی نه که اوخی ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت کی؟ تو پلنگ جان گفت تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی مونو کو یکنیم دو ماه شید زندگی من هم تو پولدار نشده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اوخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اوخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروست ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمی زاد هم خیلی به طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود دا ماشین میگیریم ما دا ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده
تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها؟ چه خیلی کردی؟ ها؟ همین 1 مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها؟ چه کردی خوردی؟ خدا تاقه خوردی یا جورات هم خوردن؟ خدا تاقه؟ ها؟ چه کردی خوردی؟ بگو چه خیلی کردی؟ ها؟ میخالی خوردیشه؟ ها وای چه گوده که ای اگره ای ترک چیکار کنه ای وای همسایه تینجیه؟ ای تو پلنگ سازی تینجی نغزی این همی بچی ما 5 مینوت تا اینم برماندم شو برو مده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قمقتی شبن آدرش کرده خورده خون قطی شب خورده؟ ها اینو بین چه کرده چه اینو بین اینو نگاه کیره چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده خون قطی شب خورده 2 استکان آب دادشه ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کرککی سیمه نخره ایوا ای پول نرفته سرفراتیم از دسته تو ما بانکراتیم میلیون دلار جان داشته باشم بابی جان بابی؟ بابی بله چی خیلی چشماتی تا پوشیده چشمم خودش محکم شید وزه میگم که همین ما چی خیلی کنم که پول دارشم ملیانرشم تو مرا پرسید وزی با دپش میش که نیست کی رو پرسم دیا من که میدانستم خودم پولدار میشیدم واه چخیر نمیدونی خیلی اوژه میدونم میدونی نه که بفایده دیگه نمیشه دیگه نمیشه پیر شیدم بچم دیگه نمیشه خط نمیشه خیلی ما تو بگو ما یو ملیانر سموخی تم کلان شدی اگه میگردی ایدمی پول زن بگی زندگی تو آمود که زن؟ حیات پیش ببر نه ما همین پول ناز ببینم پول ناز ببینم با کی زن میگیری کی خانه دار میشه بچه ما پول ناز ببینم آخی برو همون شایر گفته کو در کدامین قطعه روی زمین پول کشتن در همانجا من با عمر خود در اوگار میشوم ما گندم در او میکنیم کو این شاعر گفته که در کدامین قطعه روی زمین پول کشتن در همانجا من با عمر خود در اوگار میشوم پول در او کنم بگیرم اینجا ایزنا چی دارم شویرم پول نداشته همون نداشته ایدام کنی گفته یه وقت لکره پول میکورن پول که میکوریدن همین دهقانا پولدار میشیدن نمیشه نه کوریده نمیشه پول یک راه داره چی را داره یک راه قطعی پولدار میشی خیلی بگو آخی مهنت زحمت صبر و طاقت با کار یا رکجو میخری این چیاره که میفروختن همه میگریفت یارو نمیفروشن یارو خریدم نمیتونی یارو فقط اجرا میکنی مهنت زحمت صبر طاقت چی الان برابر پول الان خیلی بچه خیلی چیکار کنم آخی زن بگی تمام زندگی کرده بگن زن؟ ها نه من زن نمیگیرم همون دخترکای شکونم کو همون دخترکای شکونم شورونه پله دوست میدارم پله خیلی ختم بچه که زنگیر راست شو بگونه که پله دوست میداری یا زنه پله دوست میدارم من پله دوست میدارم زنه نه چواکو پله دوست میداری خیلی پول کار کردی منو میلیونر شدی بچی بزن حیات میشیدی با اینو میلیونر شدی و بزن همین حیات های با چیکار میشه کن آخی؟
ما وقتی میلیونر شدیم پولدار شدیم کو خب همه دخترکای پولدوزدار کو خودشان مرا کفته میابن وا من ترا به عقل میگفتم و این ایمه رو به عقلی کو ای شکری اینه بیا بچه جون اینو بیا بیا رسیدیم زفر جان بیا این خونه ماندم رسیده بیا دروازه من محکم که بچم این میگم موسفید چی داشت ها موسفید لبه میگم چه خیلی کردیم که خمان ای خونه ما راکی کردیم این زفر جان ای خودی مسکوه رفتیم که پیش ای خمون رسیده یه ماخی اوخی این میکی موسفید میگم که با بهانه امی زفر جان دوشنبه رم تماشا کردیم ایت خشرو کردین موسفید ایت آوادی کردین ها ای رپورت دیده موسفید این سوید توشو بگیریون این سمالیاتا رو بی ای سوم دیسه موسفید ای او سوم دیسه ای موسفید لبه ای ایس رفتن طرفی او گردشی چی قدی رفتن گود طرفی گردشی گایی قدی رفتن ای تو موسفید چوینیکا رو دیدی در اوجا وای هر یک چوینیک ساختن ای خونه خود مانده کلان ای موسفید اوهی چی دیگه شروع کردین هم موسفید همون چوینی که دیدم کو ها. ما نکن ها. ما که دستم در کرد ها. اله چوینی که دیدم یک گفتم که کامپیر جون و یک بارک مده این همه خیلی چوینی که چای دم که ای چای به حضور سرشم این موسفید با پیولوغاش هم چه خود چای چوینیکیه ها. ای روستیه میگم نکی یک چی آوادی کردین ها بله ها ای خدا ای ای رو آواتر کنه ای کاشکی خنداشونو زنن خدا برکاتیشونه اله داشتان از من کامپیر جون الله بای هوش خیال تا همون منظره های دوشنبه برده تو ای هم از خانه های بلند اهمیت واه دادی موسفید دیدم همین خیلی امی پایانش نگاه کردم که بالاش نمیتاو که در کجایه سلام غلطی ده آه. الان تقبیدم بعد تماشا کردم با همین تنهای دام که همین سوید مادیان گیریون کردین موسفیده چی تو خوشرو کردین ها اینه دیدی این مدنیتی نوای آخی بچه الان بچه رو فراموش کردنی زفر جون این آوادی ها همین قدر چشم ما رو برد که ما عیادمون برانده بچه من نوای مسکوه آمده قدمات مبارک این همون خانه درمان همون باغ راغ این حالی با نکی همسایه حولی ها مانا سیمین کردیم بچم تو همین پول روی کردی که ما بهوده صرف نکدیم بچم حولی ها هم مرا سیمین کردیم که دیگه لوی نشوه همش وجودم یه صفحه سیمنتی کردیم که بشینه محصولی مهنتی خطای بچم این دروازه هم ایسری نو کردیم بچم کرسته کردیم تا همین چانس میروی کردی که ما همین چند کمی زور ما رسید همین آواد کرده اومده سیم این یکی زفر جان و چی خیلی شد که ما ای خونه راکی کردیم و تا ای اوج راکی کردی تا ای خودی مسکوه پیش ای ما رسیدی هم آخی چی خیلی آمدی 4 ساعت 4 ساعت وای ای مسکوه این مسکو 4 ساعت اومدم با چی میگن موسفید که ایج تا اوج رو چند هزار کیلومتر راهی کو من 4 ساعت اومدم من همین سمولیات بلیت خریدم ها سمولیات این قدم داشت از الله چی بعد تو ایس چی خیلی رفتی بچم که این خدار دیری بعد رسیدی آیس ها آیس پویس خیلی رفتم ها پویس خیلی باور که 4 سوکه رفتم ها چوه ای قدر دیر آخه من همین ایج برآمدم با این در ازبکستان با این شفی پویس ها چی کاره داشته خطی وای چاق اوج برآمده که با ترکمنستان برآمده پیشمون او ترکمنستان با یکم هم خدمت دیگه داشته چی داشته او خطی تو چاق کرد تا او صحبتاش تمام شد تا گپاش بود شد با ایج استبس نکردیم همه قزاقستان رو آمدیم او بچه آه یک قد مسکوه نرفت نه هم که به حضور بده میگه مهمونی رفته سر قزاقستان هم با من کرد. اونجا هم خدمت داشته با یک ببهانی همو هم خدمت خشت باش خبر گرفته گشته یا خاک چه میکنه و چند روز رسیده 4 روز 4 روز نقص او طرف چی اسمیلات قطعی آمده نه اسمیلات او طرف چند روز ده آمده بچم یه روز نه 4 ساعت وی
راست میگی آخه همین آخه ما تا رعکی کردیم تا چاینیکار تماشا کردیم رفتیم رسیدیم که آخه تام آمدی رفتیم که ما تا آمدگی یا 4 ساعت چوه که آوسو 4 ساعته ای گپ لوچ ها همینی ها و نه خش تبار بازی کرد وا نه یگان جا از سماف کرد نه خانی یگان هم خدمتش در اومد ها همین راست تاجیکستان اومد خنداشو بزنم نه در 4 ساعت یکی ای اوس راه قریبتر باشه آیا سرح نیشه اونو بود بچم نه از سماف کنه کرد یگان جا نیستاد با اما مرده که خوب دایلوچی غمی همه که پاساژیر خوب خنداش بزنه باور کنی با اونو بای بلیتش چند سوم خریدی بلیت شا ها بلیت شونه که قیمت خریدم آه بلیتش قیمت برای همین 4 ساعت برای 4 ساعت قیمت خریدم کاش که همین قبطول دم بلیت سملیات نمیخریدم ها 4 ساعت همین خودم پیاده میومدم هماخی خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا السلام علیکم دکتر سلام علیکم یانگان azmış mı? Merhamet بیت کمی بیت دکتر سرگردون نشین ما نمیداریم ما همین روسیه بیانگت هم ازش نیست خب سریستوما گفتم یا شما رو بریم یه توصیه بده یانگام مزاش نیست چی گپ شدگی 3 روز میشه که گپ موندگی ای گپ موندگی گپ موندگی بابا آواز نداره و همین ایزابلاژن از زوغ نیست شیت من حاجی روی خط دارو ننویسم اوکی اوه دارو نه دارو هم ننویس دکتر جان دارو ننویسونم نه برای چی آخه دارو ننوشتن دکتر جان دارو ننوشتن خورد نگه یگم دیگرگونی نشید نه یگم نتیجه نیست اگه نه دارو خورد برای آواز برای قرطه برای آواز دارو خورد یه سلفا کرد بعد هم دارو با سلفا پیدا شد نگون یعنی بهبودی نیست نیست چی یا روح داره ای بگاه بگونی تو بگاره خودت ینگره بر خونه دمونو تو بگره خونه نره فهمیدی؟ خیر ساعت 12 شو میشه کو بعد ساعت 12 شو 1 استکانی 200 گرم عرق بخو انا به خونه برا ای آواز بینده تو خیلی کردی که خوردی تو ها خیلی کردی ها همین 1 مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها چه کردی خوردی خود تاقه خوردی و جورات هم خوردن خود تاقه ها چه کردی خوردی بگو چه خیلی کردی ها میخالی خوردی شا ها وای چه گوده که ای اگره ای ترک چیکار کنه نه ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی ما 5 مینوت تا اینم بیر ماندم شو برو بوده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قمقتی شبن آدرس کرده خورده کم قطی شبه خورده ها اینه بین چه کرده خچه اینه بین اینه نگاه که اینه چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده کم قطی شبه خورده 2 استکان آب داده شو ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کرککی سیمه نخره ایوا ساس تینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردشتم اوخه عربه رمون ها؟ عربه رمون شهر نیست که تسمه بلوک کتی عربه برداری برای
Dri araba desmeyin blokamu. چخیر؟ Anam ki. Dri araba desmeyin blokamu. Aka kibra. های که برا با او خیلی رفته سبودم کو Aha o khali vazmine aydan khod simin blok ayıs bugir araba reisi. اکا همی که عقل قطی تو دونا شدی Oxi xay falan gibi akılda. Xay. هم خیلی برا Ha bra. به عقل اکا همی که عقل قطی تو با عقل شدی اکو او بو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر که بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیخ شروعی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همیده من قرض نمیگیرم نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیونا ماکو ماکو نکه بچه تینجا اخی ای چی گپا ای تو دو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پر یک روز بار کردی با میدی تو چروک جسمون دستخطی من میکنی من نمیکنی تینجا کجا سرستو میخدر چی که تزای میکنی کجا سرستو می چو من میکنم تو نمیستی بو جون دورو واکا کجا دو سور کنم تو سی Ne domoy khuşuru ra bir fason domo hamma. Tu falan لبا هم تی نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگجان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی من اولم تو پولدار نشده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که اخی ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروست ایده چی که امکان تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی به طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود دماشین میگیریم ما دماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده السلام علیکم Здрасте. Здравствуй. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. А, не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие? вот,
А киндеры? Kinder? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Меводай, кохи мевай, хели. Ака. Мевай, ку мевай. Şaftolu. Ye hani bugün garan kadar ki. Bana şaftolu bıçak diyor. Bu çiğ mi öylesi? Öylesi. Yeta, apa. Ну это кемехрику. Апа. Что это? Вот, иди, апа, иди, вот. Вот. Али меводай, ку мевохо. А, фрукты? О, мевохо да мешаку, хеля. Шафтолу, шафтолу бычак içmiyor. Это. Мевай. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это охи нами мевай. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. Охи нами шафтолу, охи персик мешек. Персику, неки. По-моему, вы что-то хотите? персик. Сами не знаете, Не да? персик меганку, персику. А, персики. О, да. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? Zamona. چی زمان داری؟ زمان 100%. او مردک تکی زمان خرابه. زمان 100%. تو هندوگی هم میدونی با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمان میخونند سرود هم خوندگی مثلا زمان خرابه اگر زمان یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاد میشه o adamı o dikkat ile ات گوش که تو زمانه چی کار داری تو چی زمانه کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اخی چوا آخه همین دخترها رنگ گایشنیکا شدگن چه او فقط موشیندارو رو مال میکنن او واو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین هم اقلز نمیگیرن نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیونا نرخ نوای بزرگ هم خیلی بلنده شده هر چه کمی یک بیسون پول داشتم شکرانه خدا دو دونا بانان شید ولی ما چی میبرم خونه دو دونا بانان ما چه خونه میبرم مهمون اومده سر خونه دو دونا بانان مای بیشتری میشته باشم خدا نرخ نوای بزرگ خسته ای ایش خسته یا تاکسی یک کسون شده نه همین تاکسیش هم قیمت شده همه چیزا قیمت نه یکم بانان داشته یکم بگم یا بانان مدام نمیتی؟ نه بانان؟ آه سه تا شبه یک تا با مزه یا؟ یک تا بانان بتا که بله حاجی یک تا دیگه بتا اگر سه تا میشه ما
Gir. Hoş çağ. های رحمت اکا جون اکا جون یک تای دیگه نمیتما Ya یک taydiga. بنانی دیگه هم بته سوم شمیتم Ya taydiga. ها سوم شمیتم Öyle bir. Cebiyor. آی میبخشی دیگه نبوده. این روز نوبتی ما یا نه نوبتی تا نوبت تا ها بچه موم. هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما هر روز میبینیم تقدیری تو رو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست. یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذره. با او تقدیرم ندارم. ولی یگون کامپیوتر یگون زن. اینا سلام علیکم دخترک خوش رو. تو هم یکم گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرس کنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله Markı. Markı. Evet, nakle. بچه تینجا آخی ای چی گپا ای تو دو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پیرگ روز بار کردی با میدی تو چورو کجا سمون دست خطی من میکنی من نمیکنی تینجا کجا سرستو می خدر چی که تزای میکنی کجا سرستو می چو من میکنم تو نمیستی با جانو دارم وکر که جاده سور کنم توسی ای تو پلنگ جده باشه که هر روز با می ساعتای 12 را خونه شما میبرم آدم سو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه آه انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاره اخی hem piyoz kima deşi utumuru bezor kare da aynı abi saat ay gücüm چقدر فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چی ناز سازی کجا رفته سه این همی بازار da همون بازار اپتویکا کو پیاز میفروشم karışık میفروشم گفت که ساریخ دی بار میارم ساریخ دینی آورده این aynı abi تا ساعت 2 ay garmidim bura بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز البته روز دم میارم خچ کی کنم بازن ساری هم میشه برام خیلی چرا مسئله کنیم مال بیستول به میگم که همی خود زن بگیری زن ما میبینیم ما دلو میسوزه تو ای زن گیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یا شمولی اولی یوشی او زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی همسایه خیلی زن بگی آخی چی کمه کنی به زن بگردی این همه تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یا کار میکنی یا وظیفه اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بسته میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرق میخواد که در همه کارات میکنی میخواد با ایدم کارد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکار میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چقدر قینه نه برات باید تو زن بگی کارات باید آسان میشه چه؟ نمیخواد که زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخوازی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخواد همه کارای خودش میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا تو بود میکنی که روز بگاه میشه
مردک میگم که مردک جان مرا دوست می‌داره رابع مرا دوست می‌داریم ایوه من خیلی دوست می‌دارم که یک دنیا دوست می‌دارم تا یک دنیا چی دوست می‌داری از سوالو می‌تیگی هیچ باوریم ناومده است که یک دنیا دوست می‌داره این یا سوال خیلی بده نه یا سوال خیلی بده اگر من ترکی دوست نمی‌داشتم تو رو می‌گرفتم راست میگی اوکی بعد چه اثبات میکنی که من تو مرا دوست می‌داره اثبات کدام میتونی اوه با نمیتونم اینا بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثبات زوپارک برا قطیا شرم کلون جنگ کرد زوپارک برم قتی شیر جنگ کنم شیری کلون ها با اثبات میکنی که مرا دوست می‌داره Öyle. Zanacığım. Yakın svoli olsun tar, yakın koyuşu olsun tar tam. خیلی مالی yakın koyuşa yakın svoli yakın vay همین yakın چیزی olsun tar bu bak خیلی vay şehir yakın zopark. Rah dura yok. مردک جان La bay. خیلی کد تلفن تا بگو Ha? کد تلفن تا بگو Kod telefon mu bugün? Zanacığım. Kıca da hamur şehri güfte git. Meram tipid mekunum şa. نه دومای خشرو را بفرستم دومو همه تو پلنگ La bay. هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو Ma guftum. Ho ma guftum ha. Rus megi. Ne ki okuma guftum ne ki iri mara bobim guft. ها بابی چی گفت Bobim guft ki tu palangjon guft tu toz anne giri gu boy nemeşi. Bama gıp yağmur giriftim now. Yine ki yakınım dumoşit zindagim onu ku. ها یکنیم دو ماهی زندگی من حالم تو پولدار نشده در yakınım dumo çıkel dar o puldur meşi yoxi. Ne ki ku ma zanacjon. Akitme xoy ki mo boy boşum ox ya. Ha? خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تره بگیرم بای میشم Mara guç koxi. Ma hemi xey guftum ki ma tra bigirim boy meşam. Am xel durust. Ne ki ma boy meşam zanacjon. Prosto ide çıkıp bu kantar vaxt dar kureda. Hemi odamizon am xey betoqata ki guç zanacjon. Ya kemi raftisi boşim ki ay hemi peşirum 100,000 somoni broya. Ha? Ana ava 100,000 somoni. Kay 25,000 ki qarz kardı tuy kardam ku vayrum eteyim. Kay ba inay magazine ku qarz durim ay metim ay zapravki gaz qarz durim ay hemi svetam moşum eteyim. Ana ba mu boqimonda ku hamu çizi ki tu mekhoy ku zanacjon. Broy tu sarf nekini. Ha? بیام رو 1 میلیون بکنیم 40 milyon nefhamidim. یعنی که خود دماشین میگیریم ما دماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم Tu megi 1 milyon biyo. ها 1 میلیون بیو Aki 1 milyon inni realni bada. این تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتای 12 را خونه شون میبرم آدم سو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم خوش من ایرم میدونم چی کنم Ya bu bol ne yoruyor ki? Hep piyos ki maddeşi tutumları bezor kare da aynı abet saat duay. Hicim خد فلان ne işe rahmat? سلامتی خوب Şimo çıkın nasıl sözü کجا tici. رفتسته Yine mi bozor da hamu bozor optoviko eku piyos mefrunum karışık mefrunum. Bu ki sarık di bormuyorum sarık deniyor varday. Yine aynı abet saat duay garmedim bura. Biyo piyos varday fırır mega. هر روز البته روز دم میارم Kaç ki kınım bazen sarıya meşe uyu. برام Bram چرا مسئله کنیم مال بیستول بس میگم که همیشه خود زن بگیری Zan? آه Ma. آه میبینم ما دلم میسوزه تو ای زن گیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه
یا شمولی حالی یاشی زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه همسایه خیلی زن بگی آخی چیکار میکنی به زن نگردی اینه همین که دم اقلا هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بسته میشی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیز کو در همه کارات میکنی میخیز با ایدمی کارد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنیم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودش میکنه در تموم میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا توبود میکنی کی روز بگاه میشه گوش کن تو پلنگ میگه که به عالم هر کسی بیکار گردد به چشمی اهل عالم خار گردد رحم اول گفته که بیایید ای رفیقان درس خونیم و بیکاری و نادانی نمانیم به عالم هر کسی بیکار گردد به چشمی اهل عالم خار گردد رحم چی میگی؟ با چه وقت شده نخوندی؟ نخوانده باشم ذاتا بیکار نگشتم اگر سواد داشته باشی من مدنیتت بلند میشه طرزی در قد کوچه گشتن دای دیگه رو فرق میکنه لیواز پوشید ای دیگه رو فرق میکنه اگر داشته باشی وو لمای وای دکتر بی سرش لچای لیباسوش خب ای اولی نگاه نکوترم پس رو اوسه نگاه کرده برو اوسه نگاه نکنم ممکن نیست ای ممکن نیست هشت طرف خودش میکشه هشت طرف خودش که کشید شب در خواب میدره عقل بیجا میشه غیر همون دیگه یکم کار بری دنیا رو فکر کردن نمیتونی با چی بگم چیکار کنم با برو که دیدی در توبه که دست بگیری بم بگی توبه که از تغفیرالله بگو توبه که خیلی توبه که رو توسه کردم توبه کردم بگو هد تو پلنگ جان میگن که نصیحت گوش کن جانا که از جان دوستتر دارند جوانانی سعادتمند پندی پیری دونارا من اگرچه یکان مکتبی عالی نخوندم بچم یکان مکتبی مخصوصی کسبی هم نخوندم خیلی شرایط بود نبود شرایط نه که من هر کتابی که در دستم غلطی دی خواه کتابی بدهی خواه کتابی علمی من خونده ای خود کردم چه فهمیشم البته چه فهمیشم آخه اینو من میگم بخونم اینو میخونم که اون مکتب اولی ده برام بخونم میگم مخ عقل ندارم سواد ندارم چی بخونم تو پلنگ اون مکتبای اولی رو برای تو نساختیم با من چیکار کنم مگه رنگی من هر چی کتابی که در دستت میغلطه خدا را شکر در جمهوری ما در کتاب خونک شدگیان اعضاشو بگی بخون برای خودت برای آینده خودت فایده داره بچم نه که در رو چشته ای هر نامحرم دور بگی توبه چه؟ توبه چی؟ توبه کو دروغ گفتم ها؟ دروغ گفتم
هرچه من خودم نگاه نکردم این روز نوبتی ما یا نه نوبتی تا نوبت تا ها بچه موم هر کس تقدیر نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم هر روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم جسدیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیره یگون زنم اینا سلام علیکم دخترک خوش رو تو هم یگان گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرس کنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله نه دومای خوش رو را بفرستان دومو همون تو پلا؟ لبا همین تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها درست میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان گفت تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی مونو کو یکنیم دو ماه شید زندگی من هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی آخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم آخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که آخی ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که امکان تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده تو پلا؟ سلام علیکم ولیکت بر سلام چیکار کردستی؟ چه نمیبینی چیکار کردم این هم بخی استالبا دا او رختیسم کو اوخی در خونه گفتن کی تو همین استالبا برگ نکنه زن نمیتیم تا تو استالبا برگ نکنه زن نمیتیم تا؟ خیلی زن نمیگیری چوا؟ ای درخت نیست که برگ ای استالبای زن نمیگیری فهمیدی؟ دادم بگی بیست استالبا که برگ نمیکنه گفته با تو متکز نکنی ای ما اومد آخه تو پلنگ تو درباره عشق چی بدونی؟ ما میدونم عشقا عشقی رو میدونم درباره عشق کو درباره عشق یگان چی بگو؟ من گوشت کردستم درباره عشقا یک بوسه از اون لال شکربار بیده با یک چی شود 2 3 4 بیده 5 6 7 8 9 تاق بود لطف کنو 10 بوسه یک باره بیده در چند سال ازت کردی؟ ما 13 سال مکتب خوندم بچه به من در روبایات خوندستی عشق چیه؟ عشق معناش بگو معنای عشق چیست؟ عشق خودش اخی نمیگن که همون آدم های هر گذاشته گفتگن کسی گفته که میگه عشق
اگر عشق بسوزی به 01 زنگ بزن ها ها پژرنیده اگر عشق بترسی به 02 زنگ بزن سکوریده به 02 وای میلیتیا اگر عشق بمرشی به 03 نه که اگر عشق حقیقی بخواهی به پلنگ زنگ بزن عشق معناش چیه؟ معنی اساسی عشق خودشه تعریف عشق عشق چیست؟ عشق آن حصه نطق است که از کلمه بیکاری گرفته شده معنیش در کجا بدی قطع کی بدی چوا تلفن تنه میبرداری چوا تلفن کار نمیکنه جواب داده معنیش جدایی میباشد عشق نامیده میشود نه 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 وای با چو کرد؟ دست چپم خورده سر دست چپ خورده سر؟ اوه گجه پول پول واه دستی راستم خوریدی سر دستی راستت؟ ممکن می اگه این جورات کچی سلام میکنی معناش همیه همانش همه های زکناش هست واه با چو کرد؟ پوی چپم خورده سر خواهی ممکن خونه اگه این جورات میره واه بزار کدی با چو کرد؟ پوی راستم خورده سر در جانم زدی کتی پای چپ راستت بدو تز براو بازی که و همین مردم به حیران بوده مردم به حیران آخه همین پیش خونه یک توضیح کنیتون یک وای کنید همین بیماری خودتون بدون که از این کسی سلام علیکم زفر جان شما ناز میساز می سلامتی خوب می رحمت رئیس سلامتی رحمت سلام این چی زفر جان یک دو سطل گرفتی به من کم ترک اهمی موسیقا گیرم خونه برم رئیس این موسیقی جو خی تو بگی موسیقی ببری خونم اینا همین موسیقا می موسیقی او موسیقا باشه شما کدام عقلقتی اینجا پرتفته ها شما نمیدونید که همین بیماری ها همین منم کسله به مالی از همین توزیع نکردن ما من پیش خانه جوورها این بی موسیقا باشه اویلا موسیقا رو برده پرتو من رئیس کی میبره این همین شما افشای مویس میشین وای رئیس. جوونا همو یا اجازه نامه در کنه گفتم رئیس بعد چی گپ شد آخه اجازه نامه برای چی برای کار خب بیاد من سال بیاد من نوشته بهتم پیشرفت زدم اتیام مرقتی فقط اینو گیری موسیقا گیری تخیر نکنید آدمی خیلی نمیشه داخل هم تازگی برای سلامتی میگن داخل بعضی میگن که غذای کم شفا انگیز باشد ولی اصلی دوا پرهیز باشد لیکن مردم همین یاد نمیکنه السلام علیکم السلام علیکم بچه شما نازمی بابا مرگن سلامتی خوب می تیم همین مردم هم حیران داخل خب آخر هم پیشه خونه تازه کنن همه شما و هم یک مرد روزگار دیده همین خینه همین اساسی همین کاری همین بیماری ها همین افلاسیون من همین بدبویی نیست من همین زفر جون همون در پیش خونش موسیقای پرتافتگی همین پرتوهای همه موسیقای پرتافتگی اویا من گفتم یک دو ساتیلت من گرفته خبرم میگه آخر رئیس این موسیقی کو او گفتم موسیقی باشه و برده موسیقی تو پرتید درست توبه کردم خب بابا مرگان رئیس جون لبای خیلی ما شما رو باور کردیم ها همه کسی در مجلس محلمون دست برداشته آواز دادیم که همین بچه رئیس محله شما رحمت قلو رحمت ما شما رو رئیس محله انتخاب کردیم رحمت آوا کی مگذرانه مخی آخه خلق به آوی نوشوکی ماند آخه گپ سری باید مرمت کی بابا مرگن من ناس بشون گپ سری باید مرمت کی ما همین مردم هم جوانو قطعی مسئله کردگی همین جوانو قطعی ما از همون آبی تازه که گفتیم 6 کیلومتر همون قبور کنده همون شلنگای خوب کرده میبریم کم ترک وقت اسازید برای همین مبلغ سوز جمع شده نشده شده است شما موسیقی رفته دم گیرید فقط در ما دعا کنید بابا میگن خب میشه معلش همین شما دعا کردن گیرید میشه خب معلش بابا میگن خب ما کار رو دیدن یکی ما دعا کردو میتونیم خب معلش سلامت باشید بابا میگن خب توبه کردم مردم
میکنیم ما همین حرکت کردیم شما باوری کردی که ما رو رئیس محله موندید اگه طاقت کنید که ما کارمون رو پیش بریم خب با اگه ما رو رئیس محله موندیم در بالا موندیم اکنون ما نه با خاله خودمون بابا فکر خودمون کم کم کار کردی شدیم کم کم پیشروی آبادی کردی شدیم ای مرده او یک کاسه اوقات دیگه هم بیار گفتی آوردم ایشو نخوردی کو؟ آخی با چکش ناوردید زلنش ناوردید پمیدور دیگه من چی میخورم به زلن به چکه نمیگذارد همین زنک کیم چی خودمون نفر هیچ کردی سلام چی ده مرده؟ همین شکم من ها. فکر میکنم که کیم چی همین کلون شده بیماری شده رفتی درست ای مرده تو کسال شدگی نیستی ها او گناهگار اساسی او رو من میدانم کیه چی گناهگار من میدانم که آتش کیه او را چی گفتی میگم آتش میدانم کیه ویره تو عقل داری چی گفته ایسته تو زنه من شوهری تو من مردک بود چخلو تا گفته ایسته شما من میدانم تو مرده کی من میدانم آخه نه که با من میدانم که آتش کیه همیره تو عقل دار جاشم تو چی گفته تو چی گفته ایسته تو میفهمی آخه همو سببگار اساسی همو دمشوی شکمی شما را من میدانم که کیه کی است خلاده نگمان درست سلام تمامی پادپیچیکای سامانه تاجستر نشنیدم نگویید نفهمیدم نگویید و ندیدم نگویید اینک سامانه تاجستر باز یک اقدامی نوی دیگر رو برای تماشابینان برای پادپیچیکای عزیز و مهربانی خود پیشکش میکند یعنی این چی است رازگریش عزیزان دل بازی با تماشابین انا چنانه که میبینید من اول پریزها رو برای شما نمبر کنم همه پریز اولین ما این автомобиль Astra G و دوم من چنان که میبینید автомобиль Opel Hatchback و عزیزان دل نگفتن ماند که 15 تلفنی Redmi Note 7 5 تا холодильник 5 تا دیگر تلویزور و 20 کنورتی 5000 روبله و 10 کنورتی 10000 روبله 5 تا نوتبوک و 10 پلیوساس یعنی این همه برای شما عزیزان است شخصانی که اون شیرای نره که بلیت زیادتر میخرند صاحبی 30000 روبل روسی تحفه میگردند عزیزان دل چیکار کردن در کار بخت خود را سنجیدن لازم تا اینکه صاحبی چنین автомобиль گردی یا اینکه تحفه‌ای که اینجا نمبر کردیم این بازی که ما پیشکش شما میگردونیم همگی 2000 بلیت داریم لیکن پادپیچیکای ما خیلی زیاد هستند به خاطر اون که شما با یک لحظه راحت بخشید راحت گیرید یعنی خرسندی برای زندگیتون بیارید یعنی بخت خود رو بسنجید با 700 روبل روسی میتونید بلیت خریداری نمایید و صاحبی چنین автомобиль و تحفه‌ای که اینجا اعلام کردیم صاحبی تحفه گردید عزیزان دل چگونه باید صاحبی این автомобиль ها و تحفه‌های ما شوید شما بلیت رو خریداری می‌نمایید بس بر بانک ما میگذارونید و اسکرین شات کرده با واتساپ ما روان میکنید باقی اون طرف از یگان کمبودی باشد ما با خود شما میرسانیم بخت خود را بسنج تاجستر شما را ناامید نمیگرداند یک دو سه چهار پنج شش هفت لیمچه کمپیر چی خیلی کمپیره هفت لیمچه دادایو میگه در همین لیمچه همی هزم جو کو در هفت لیمچه چی خیلی جا میکنم آخی اینو بین همین هم لیمچه شید ای خودش علاویه ای حتی بکنم چی خیلی کمپیره اوه ایت کمپیری تنبلی بکار خوجی بفراستی اوه با همین نویرشم آخی اقلا همین دختر بیای همینجا دی یاردم تیا دختر در سین سالشم نمی چند سالش دی حالیم یگون خریدار یافت نکرده یگون بچه ایره گرفتنی نیست آخی ایم کی میگیرش آخی ایم همون فعل اطواری مامش وای ایم فعل اطواری همون مامش رو گرفته میگفتگی ها رو که
آخه مامش هم در جوانیاش هم خیلی تنبل بود بیکار خوجه بود وقوقی بود نه که ما گرفتم شکو یوی یکم بچه موارد ساده یافت نمیشه که همین نویری ما رو هم بگیرن این کی میگرفته باشه اینقدر بیکار خوجی نمیشیدگی وقوقی میگفتگی ها رو که همین فلش کارتی مامشه در این مونده باشه السلام علیکم بابی مرگا و علیکم برسلام بیا تو پلنگ جان ببخش کمتر دیر کردم ها خودم لیمچه ها رو پر کردم یا بچه پر کردی ها گفتم یا هم تو بگذارم نگاه کردم کار کردیم با آیقی را گفتم برام یوردام کنم کی تمام شد لیمچو رحمت ها لیمچهاتون چیرا بابی لبای جان بچه خی نمی قدر سال شد مرا میدونن میشناسن کچ موخ ها خی همسایه موخی مثال همسایه دل می خونم کی باشه در پیش چشمی خودم کلان شدی کلان شدیم ها با دعای خودم کلان شدی ها هم بچه خی همه شما هم چه نیمو بودند آرزو کردگی سنو خلبت واه واه بچه می آه. چنی تو بدن آرزوهایی که ما داشتم آرزوهایی که ما داشتم این همی بد برآورد این همی کمپیر گرفتم همه آرزو بدباد رفت وای همه آرزو برباد رفت خی که بابی جان همه خیلی در دنیا خی همین یکی ما همین 30 سالم باید جای رسید خی اکی مثلا چند کشینا خود رفتیم خی هستن دخترها هستن نه همین 30 سالی ما هستن نه که گفتیم که همین دیوال بگرده طرفی درو بگرده همین ما بابی جان اکی مثال عذابم کشیدی باشم همین شدی باشم نه که همین یه بلو کرده که ما همین دل نوری شما رو یافتم بابی جان اکی مثال دلی چه طرفی می خیلی نگاه داری اما ترزارو نکردم که دلی نویری مرا بیام ما 2 روز پس وزورت قبول نمیکنم چوه تو پلنگه اگر وزورت قبول میکردن کو ما کمپیری مامش وزورت میکردم خب بو همین آدمیزا شیری خان خود میگن روستایده نه خب این به عقلیه که تو کردی که یگان آدمی دنیا کردگی نیسته نه خود تو 5 سال حیات صرف کنی از آب کشینه که بود در کار نشوه کجا میری تو دیگه کجا میری توپلنگ السلام علیکم ای توپلنگ چی خیلی میشنم از سازی منازه نزدیک. سازن تینجه بچه تو چند سال بود گم بودی تو؟ ما یا 4 تا 5 سال شد تو رو اومدیم تو در کجا بودی؟ بشی همسایه 5 سال حیات مصرف کردم کجا بوده بودی تو این 5 سال؟ همسایه جان باور کردم خیلی از او کشیدم که خیلی بیعقلی ما کردم که یگان آدمی دنیا کردگی نیست آخه چی گپ شده؟ من یه 2 بار همی خوننگیتان رو پرسیدم گفتم این توپلنگ در کجایی؟ گفتن کجای رفته یا راستی گپ و خشرو نفهمیدم که تو در کجا بودی؟ چی از او کشیدی تو؟ 5 سال همسایه جان تو مرا چند سال ندیدی؟ 5 سال 5 سال ها؟ 5 سال من رفتم از او کشیده زبان یوزوسیر خوندم که پریواتی میشم این نقص یاد گرفتی آخی؟ یاد گرفتم گرفته باشی بهترین آموختن یک زبان برای هر یک آدم که اونجا یک دولته من میدونم نه که آخی اینمی من از او کشیده رفتم خوندم 5 سال که میام پریواتی میشم ها؟ الان من زبان خوندم 5 سال آمدم پریواتی میشم گفتم اما انگلیسی دیگه گذاشته اوه زنه زنه والا بای مرد جیبیو اوه او باش شور کردی کو نه خب باش شور کردی آخه تو چوی خیلی میکنی آخه مردک که جنجال نکاخه همه علامت شورکنی زنکا در همه کی دوستداریشان نسبت مردک چند قدر نشان میتید زنک وقتی که مردک دوست داشته خیلی باید شور بشه واخی مردک خودت که دیگه شور بشه واخی من میگم همون کرچکی میارم میگم یک کرچکی بیرون که بخورم میکنی شور باید وقت دل دیته جگر نخوان میگی جگر بیرون بیار مردک خیلی جگر بیار بیرون کنیم بخوریم میارم جگر بیرون میکنی شور
آش گو آش پلاو میکنی شوربا چه میخوام شوربا چه خوام شوربا رو شور میکنی اگه دیگه ای من تویو اون لگمن دیگه براش نپرسه اگه همشی میکنی شور آخه فهمیدم که تو مرا دوست نداری نه که تو مرا همین اول کور کرده با کشتنی آخی برای چی مرده؟ نخواد تارتم شور کنی ها اوه یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو هیچ گم نمینه السلام علیکم زنک جو و علیکم برسلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده؟ اگون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم و برکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یه پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پاد بودن؟ محخولت بود یافتی؟ هم را ای پیشی نمی دروازه یفتم رزمیری پاته؟ رزمیری پوچه خودم چند خودم گپ نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کردم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نکن خوب کی های پیشم یک تپل تو چه میگرویم هم شروع کی رزمیری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی خیا؟ چی با جنگ؟ نه خیم جنگ خور دیگه هیچی نمیگی مرا خیا؟ ای زنک جان زنه اگر تو همو توفلی و همین کمبیزون خطی خرسان شده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ او بو $3,000 باشه با میشه دیگه $3,000 ای زفاری جیبه ایش بیا $3,000 چی؟ چی $3,000 $3,000 داری؟ میگم $3,000 میشیده بخوای من میتونستم که یکون دختره که خیلی باید بگیرم آخی توی کنم بگیرم آخی $3,000 $3,000 نه که نمیشیده آخی من $3,000 نباشه نمیشیده من دارم تو یکون سمپل داری با؟ من دارم یکی تا $1,500 دارم نه که $1,500 نمیشه میشه یکون خیش تورته یکون جیانو یکون نه باید تاش ای کی جوه ای کی جو بسی گریتا ای سیکین خیت ای سیکین خیت چیه دیم دست او زفر جونی ایسوس نگاه نکه ای بی دختر بی بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کرا وای نو یاد سی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ همین من قرض نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ وای مایم دیوانه ات پلم اینجا بره چی بگی؟ بیا بایز کنه نه من دیگه بازی نمیکنم چی با؟ ما اروهای کنک میشم دیگه خیلی بایدم بلون نداره کن بلون؟ من نمیشه بازی کردم نگه بلون
بالون بخرم اینا برای بالون نو بخر ها. این چی من خیلی گرفتی تو؟ آخه کنه بزرگ گرفتم بالون نداشته آها ها. خبره اگه نه بالون نوش بخر بالون نوش بزنی با من میشینی مرکتا بدرو گوبار ایسی باروسو کتاچا اوه با کتا بدریم بیونه باشه ما سری میرم ها. بالون میخرم و میونم شما خاطر یک کتاچا ها هو تمام مایل خیر اگه نه پگه بیام وای ما تو کت بوز کنم نه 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 آکل بیچ خیر نه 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 گنجینه بو شجاش کیست تو ساعت 11 خو میریدی اوه ما خوب بودم ما شاوکینا دم کدو خراب گنجینه دیگه که تو ساعت 11 12 خو میریدی اوه خوب بودم چوا؟ ما خستم ها چمای که خو آخه میریدی شو کینو این دیس کینا بروماده تماشا کردم دیسکی اوه یک کینو زو بروماده اون تماشا کردم کتی و چامشو گنده زور بوده یک اه. کینو ما خیلی بالون خریدم بالون خریدی ها او ای عروبه ده خریدی ها؟ او برای او بیا بریم بالون هم چسبونیم کتاچه میکنیم ها؟ کتاچه میکنیم بالون هم چسبونیم میگردیم گچی میچسبونی عروبه ده اخی آخی من عروبه را فروختم بایره خریدم عروبه رو فروختی بالون خریدی؟ او تو فلک دیوله نه نه بیا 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 تو فلک دیوله بشی رفتی تو فلک به عقلت این روز نوبتی ما یا نه نوبتی تا ها بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما هر روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم جسدیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنم اینا سلام علیکم دخترک خوش رو تو هم یکم گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم ما زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله خانتا میکنه ایک بلند خیلی ساستینگ ها این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردشتم اوخه عروبه رمون ها عروبه رمون شهر نیست که تسمیم بلوک کتی عروبه برداری برای دری عروبه دستمیم بلوکمون چه آنم خیلی دری عروبه دستمیم بلوکمون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو آخه او خیلی وزمی نیدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عروبه رایسته اکا همی خاقلت قدی تو دونا شدی آخه خیلی پلنگ بیاکل ده خیلی هم خیلی برا ها برن بعقل اكو همك عقل قتي تبع عقل شدي اكو زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تکی زمانه خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندگی مثلا زمانه خرابه زمانه خرابه اگر نه زمانه یگون چی نیست زمانه هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاد میشه او آدم‌ها دیگه چی دیگه ها ات گوش که ها. تو زمانه دی چی کار داری اتر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه با عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اوخی چوا آخه همین دخترها رنگ گایشنیکا شدگیان چه؟ او فقط ماشیندارو رو من میکنن نه دومای خوشرو را بفرستم دومو همه تو پلنگ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم
کو ما گفتم هو ما گفتم ها درست میگی نه که ما گفتم نه که این مرا بوبیم گفت بابی چی گفت بوبیم گفت که تو پلنگجان تو زندگی گو بای نمیشی با من گپی همو رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگیمون کو یکنیم دو ماه شید زندگی من اولم تو پولدار نشده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که اخی ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست نه که ما بای میشم زنک جون پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره دا همین آدمیزاد هم خیلی به طاقته که گوش که زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده کنار بی دیدم آخی ای دودا ای کنار بچه ترکی میگن اکا ما فهمیدم کینای ترکی آخی زور گاب نیست اکا به همین خمون یا گپی خمون گاودیم مصلحت کنیم آخی کای میریم چیلی میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو بیت کینوی زور ایول ببین اولی بیا آخی سریال یا سریال ترکی آخی تو سریال ای 300-400 سریال آخی من این قدر روز آیگی جو وقت می میخیلی گوش که همین تو خود دعایات کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خود کینو د لوبیتل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که آخی سریال ایر تماشا میکنی 300-400 تا 500 یا تا سانت باربرا کو 210 سریال شد ها 2100 سریال ایمت تماشا که با 2000 یا 500-600 همین خط چخلی کینو ها معقوله من کینو معقول نیست ما کینو معقوله چخلی کینو ها نه که این کینوی ایندیسکی ها چواکه آخی نمی جیمی کو جیمی همین قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه همین سیگریت ایدهش نمیغلطه این زوری کینو رو بی فهمیدم برادر نه که ما به دوستان مخصوصا سوارشی در کنه سوارشی بدون اساسی همین سوارشی که در دون کی اما همش خود دیشت همین سوارکه کنه وای کنه دارم نه که کمال خرید همش کردیه ما رئیس بابا همش گرفتی که همین پیاز مونده آخی پیاز مونده مرا چینی گم میکنه بدرای نمی مگزین بگی بیا آخی درو خوب شینه نه شما رو نمیگم همین شاگردای آخی پولا میکشن خرید کردن نمیتونن همین گران میکنن میگم آشیدا که اگر داشت باشیم ما در اقلا خیلی دوم نتیجه ما Салон. Здрасте. Во. Привет. Дайте, пожалуйста, 5 килограмм пиос. Что вам даст? Пиос, 5 килограмм пиос. Что это за слово пьёс? 5 килограмм пиос. Что это пьёс? Нормально объясни. Я минут 5. Раис, бия брим я буби суды. چرا؟ Болор я буби суды. وخام پیاز نگرفتی آخی؟ Пиос мегиру. Не ки ма қитиш гауз досам, гапи мара нафаҳмидоса. نفهمیدوسا؟ نه. روسه توجی؟ Руса. حالی به برادر زنگ میزنم حالی همینو آخی گوش که Лаба. همین در دنیا زبانی ای همه اول جهانی زبان کدام های؟ Английский. انگلیسی ها؟
ана якум забони англиси бошад дуюм ин ҳами забони русия О. ту дар тоҷикистони ӯзбекистони ту намедонам дар америка дар киҷои бошӣ англиси ҳами русӣ дар кор фаҳмид донистан дар кор вай шоир беҳдона гуфта ки кол язик ти знаешь русский все поймёт тебя при встрече ҳоли натонисти гуфта Не. пиёза иҷа биё гаузда натонисти а Не. боя кур ёхи ина пиёз ин ҳами пиёза намеги ёхи пиёз буда ёхи ин ҳами ёхе е курш кидае ҳамиди 5 кило пиёз надодӣ Что? 5 кило пиёз мегум надодӣ ҳамида Что это за слово пёс? Объясняйте меня. девушка 1 минут биё 1 минут биё иҷи биё биро иҷи биро нигоҳ кӣ ёд биги чӣ хел гап мезанам Что вам нужно? А, 5 килограмм лука вам надо, да? завчике диди чӣ хел гап мезанам Marco! Marco! Nakke. Бача. Тинҷахи. И чига па итду ягон Старексай. Ё ягон спринтерай. Перегруз бор кардӣ. Бамеди ту чурук жесмон дастхати ман мекунӣ, ман намекунӣ. Тинҷай киҷо сирестоми иқдар? Чӣ қи тезай мекунӣ? Киҷо сирестоми? Чӯ ман мекунам ту наместӣ? Бо. Ҷо надорам, ака. Ҷода суор кунам тоси. خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا Assalomu alaykum doktor. سلام علیکم yangan azmış mı? Marhamat bit kimdi bit. Doktor, sargardonlaşın. No, nima dare? No, همین روسیه بیانگه tam ازش نیست. خب سریستوما گفتم یا شما رو ببینیم یا توصیه بده. yangama mazaş نیست چی گپ شدگی 3 روز میشه گپ موندگی. ay gap mondagi گپ موندگی بود. ovoz نداره و همین izabelajeni az زوق نیست. shit man hoji روی خط دارو ننویسم که اوه doğru. Ne doğru anladın doktor John. دارو ننویسم Ne? برای چی آخه doğru ne işten doktor John? Doğru ne işten? Khurd ne ki yegum. دیگرگونی نشید Ne yegum netice نیست. اگه نه دارو خورد برای ovoz برای قرطا برای قرطا برای آواز şimdi doğru خورد. Bir de sulfa yapıp بعد yani doğru bu sulfa paylaşır. نگون یعنی بهبودی نیست نیست. چی یا راه داره ای بگا بگونی تو بگاره خودت ینگره بر خونه دمونو تو بگره خونه نره فهمیدی؟ خیر ساعت 12 شو میشه کو بعدی ساعت 12 شو یک استکانی 200 گرم عرق بخو انا به خونه برا ای اووز بیندا تمام من زفرجان فکری انیق ده امدگیم این خیلی دیگه هر دفعه قطیت رفته کار کرده عذاب کشیده پل میاری هم آرد بخر روغن بخر کچک بخر پیاز بخر هم رو تمام میکنن Nasıl dedi? Nasıl dedi? نه که همه گپ جورا ما بیزنس میکنم Business? آخی بیزنس میکنی همین اگون چی میخره بیزنس میکنی نه که من نیت کردم که ماهی بیزنس ما همین ماهی بیزنس میخوام O bay muhi business da jikho muhi meşe oxi. اکا همین دیل خواه حکوم میشه اگر که ایتاتی دیل بخوایی و نگاه ببین کرده بتونی میشه زفرجان ما پل ما Xabin, bu tamam da duruz pa yagon joy korp yok ben kork ne usuna geldi. چه داخلی من دیگه تمام نمیکنم من دیگه همین پل بیزنس میکنم که همین پل تمام نشه همین پل خودش با پل تولد کدان گیره پل تولد کدان گیره Shit. مایلا Kabul et. Mayla. شی زفرجان Mayla bu aloqa. he hay bu yagon zakas korporşit gavzan oxuy Nakit business de kadan gel. ما میکنم بیزنس مایلا Mayla. خب
سلام علیکم بابی سلام علیکم ماما اینه یک باره که دیگه با سلام علیکم سازی بابی جان بابا سازی سلامت آمده رسیدی ها اینه کاراتونو بد کرده ها میونه که در نکرد بچه نه اکه یا بچه پهلوانی بتونه توش دارم اکه آخی وای سینی سال شما داشتیم با ممکن میون در کنه سر در کنه نه شما کاریگرین هیچ جاتون در نمیکنه انا اینه پول کار کردم بابی جان ماما اول شما دیتی سر پا میگیریم ها موندگیش دیگه خیلی بیا بریم ارد بخریم گندم بخریم کارش که پیاز خیلی روغن نمیکنیم ها خنده تزام بچم یعنی چیکار میکنیم بابی چیکار میکنیم شاکو بیزنس میکنم بیزنس فکری نغز بچم همین وقته در همین باد هوا تربوز خربوز خوش رو رفته سر انا همین وقته ایق تربوز خربوز میاری بچم بیزنس میکنی ایق شای حالی درو میکنی یا دهتی شای حالی بیر میمونیم انا اوش کی فروختی با ای حالی با برده وجود جای باید موندن میگیری ای همه بیزنسی زور همین سیزانی تربوز خربوزه تربز خربزه نمیشه بابی شی یکی بودرینگ پامیدور میشه و سلات برای سلات آخی همینو گپ مشکلیم خودی دروزه کو خوگونو یا جوری دیگه داریم کو همون تربز خربزه هندل آورده کو همین تربز فلخشیده در گرمی خربزه اون خیلی چرشیده فلخشیده خیلی میگو چوی خشیده میگی یا دو روز دیگه بده فره خورده پامیدور بودرینگ هم خیلیه خیلی مالی یا که بیزه شما ایقو بز گوسپند بیار سودا که بچم بز گوسپند بگی بیار مرغ بیار گو بیار ای هفته به هفته مال بازار بر 5 سم در بلاش مانده فروختنگی همه میشه که فایده میاره یکی همین فقط همین گو بیزنس کو گو هم میشه گو خر اگه خر نه خیلی گو میشه ها او ما خدا ها میدونم چی بیزنس کنم چی موهی بیزنس میکنم چی بیزنس؟ موهی اکو موهی موهی ها موهی بیزنس میکنم بابی جان ماما با وای موهی تو در کجا بیزنس میکنی اکه؟ بچه اوی نمیشه ما در این خمان حوزی موهی نداره ها ای به وای او موهی چخه میکنه نمیشه همین در اوی خودمون کو این همین کالزک زندگی کرده نمیتونه با اون کو موهیه راست خوب ترش که تربوز خربوز سودا ای نه اون موهی فرقش یکی چیه بودرینگ پامیدور اون موهی مد فرق نیست چی خیلی اوای چخه فرق نیست این هم خیلی خوش شما فقط اجازه ما همین بیزنس سر کنم موهی تو بکنی خیال کنه که موهی در درون روغن زندگی میکنه وای دو آل در کارای در اوی خودمون شورای با ویای اوقاتی مخصوص داشتن چون که میخوردن او را ای کجا میگیریم خمان در قشلاق او خون شوربو اوقات پا خود میخوریم کو جو چی میبریم چی وای تو ده گو بود که میخورده خوب ترش که همین بز گوسپند بیزنس میکنه ای همه ده بهترینش ای نه آخی همین شما تو مرا نمیمونه تو عقلا میدونی که چند نمودی موهی میشه کدام نمودی موهی در همین اوی خون زندگی کرده میتونه همین رو میدونی اکو همین که تو پای ما بینی میدونم ماما همین موهی ها چند نمود میشه چند نمود میشه موهی چند نمود میشه 2 نمود خای 2 نمود که باشه همون نمود کدام نمود شنکو بگو بگو خام پختگی میدونه یه تو پلنگ ایوخی تو پلنگ یوخی کنار بی دیدم آخی ای دودا ای کنار بچه ترکی میگنید اکا ما فهمیدم کینای ترکی آخی زور گپ نیست اکا
به همین خمون یا گپی خمون گاودن مصلحت کنیم و کای میریم چیلی میکنیم کینو رو تماشا کن اول کینو رو آخه. بیت کینوی زور ایول ببین ای اولی بیاخ سریال یا او سریالی ترکیه اخی اوخی تو سریال ای 300 400 سریال اوخ من این قدر روز ای جو وقت میخونی یه گوش که همین تو خود دعایات کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خودت کینو د لوبی تل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که اوخی سریال ای تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانت باربرا کو 210 سریال شا ها 2100 سریال ایمت تماشا که با 2000 یا 500 600 همین خط چخلی کینو ها معقوله ما کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخلی کینو ها نه که این کینوی انگلیسی ایندیسکی ها چواک اوخی نمی جیمی کو جیمی ها جیمی همی قدر که مثلا شکو اینمی سیگریت چیه همی سیگریت ایداش نمیغلطه ای زوری کینو رو بی او او بو $3000 باشه با همیشه دیگه $3000 ای زفار جیبه ایش بیا $3000 چی؟ چی $3000 $3000 داری؟ میگم $3000 میشیده ها بخوای من میتونستم که یکون دختره که خیلی باید بگیرم آخی توی کنم بگیرم آخی $3000 $3000 او نه که نمیشیده آخی من 3000 نباشه نمیشیده و ما یه- دارم تو یکون سپلو داری با ما دارم یکنیم تا $1500 دارم نه که $1500 نمیشه میشه میشه یکون خشت ورته نه یکون جیانو یکون نه باید تاش ای کی جوه ای کی جو بسی گریتا ای سکین خیت ای سکین خیت چیه دیم دست اوه یکون گناهی ما رو فهمیده چی بالا ای زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو و علیکم السلام مردک ای خوندی و چت اومدی اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده یکون گپ شده هیچی گفتم و پره را میرم برکه میکنم یک طفلی افتم توفلی یک طفلی افتم او یاد دسته یا بار گفته بودم یا پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پاد بودن محخولت بود یافتی هم را ای پیشی نمی دروازه یفتم رزمیری پوتا رزمیری پوچه خودم چندی خودم گپ نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کردم ها خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نیکو خوب که های پیشم یک تپل تو چه میبرویم هم شروع کی رزمیری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی اخیا چی با جنگ نه اخیا جنگ خور دیگه هیچی نمیگی مرا اخیا ای زنک جان زنه اگر تو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دی دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دی شکر سال هزارم بار شکر دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین شکر سال هزارم بار شکر دان دان دلگی دان دین دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین
dan dandele din dan din dan dandele din dan dindele din dan dandele din dan dan dandele din dan dindele din dan dandele din dan. Şükür. Şükür. Sana olur şükür. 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 Dan dandele din dan dindele din dan dandele din dan din. Dan dandele dan dan dandele dan dan dandele din dan dindele din dan dandele din dan din. Şükür. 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 Vay. 100,000 بار شکر السلام علیکم بابی و علیکم بر سلام. تو پلنگ جان لبای دیگه ای صمیم دل به مهر و محبت شکر گفتازی چی نعمتی بزرگ یافتی ها؟ سه روز شد که خرم گم شدی دیگه تو پلنگ ها. آخه آدما صاحبی خر شون بس شکر میگن. تو خر تو گم کردی برای چی شکر گفتازی؟ و خیریت که خودم در بالای خر نبودم خی بچی؟ اگر خودم در بالای خر میشیدم کو خودم 3 روز بود که گم شدگی بودم هماغی دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگ دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ نه دومای خشرو را بفرستم دومو همون تو پلنگ لبای هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم هو ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو توزن نگیری گو بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شد زندگیمون کو یکنیم 2 ماه شد زندگی من اولم تو پولدار نشده در یکنیم 2 ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم هم خیلی درست نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود دماشین میگیریم ما دماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چه گپ دادم هر روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تو میبینیم چه گپ تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش رو تو هم یگون گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا الحمدلله
غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را. این خیلی نمیشه. این خیلی نمیشه. باید مشق کنم بوق بالاشم. پاهم زمین کپ دیگه. اسمولی رفتم. من باید مشق کنم بوق بالاشم. من همین باید مشق کنم. و علیکم. خیلی زفرجونی. من همین باید مشق کنم بوق بالاشم بابی. پرتو شدمی. چه شد؟ بابی من همین حاضی باید زال برم مشق کنم بوق بالاشم وزن میشم. قطعی اگون بوکس داری؟ نه اخی. شد فهمیدم من باید مشق کنم بوق بالاشم. شد بای بیس پراویل مروی. نه بابی من باید مشق کنم بوق بالاشم. من باید مشق کنم بوق بالاشم. آخه خیلی اگون سریونوانی داری آخه. نه بابی آخه من باید مشق کنم. مشق کنم چکا بگی هر مشق کنم همین سخت مشق کنم. ولی اگون چند وقت شد که مشق کردوزی؟ بعدی 7 روز یا هفته میشه. ولی نو زن رفت هستم بگو. آخه میشه. ساس تینگ. ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردشتم. اوخه عربه رمون؟ ها؟ عربه رمون؟ شرط نیست که تو سیمین بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمین بلوک همون. چه؟ آنم که دری عربه ده سیمین بلوک همون. اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایسته. اکا همی خواهلت قدی تو دانا شدی؟ آخه خیلی پلنگی بیاد کلده خیلی. هم خیلی برا؟ ها برا. به عقل. اکا همی که عقل قدی تو با عقل شدی اکو. زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تا که زمان خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندیگنگی مثلا زمان خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاد میشه آدم ها دیگه شده گه ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری؟ تر چی زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی؟ نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری؟ نه اخی چوا؟ آخه همین دخترها رنگ گیشنیکا شده گه چه؟ او فقط ماشیندارو رو من میکنن او واو زفرجونی ای سوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین من قرض نمیگیرم نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیونا نه دومای خوشرو را بفرستم دوما همه تو پلنگ؟ لبا همین تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها گوش میگی نه که اوخی ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بایی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شید زندگی منو کو یکنیم 2 ماه شید زندگی منو ولم تو پولدار نشیده
در یک نیم دو ماه چخل در او پول دور میشی خو نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم خیا ها خی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خی خودت گفتی که من تر بگیرم بای میشم مرا گوش کو ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم ما خیلی درست نه که ما بای میشم زنک جون پروس ایده چه امکان تر وقت در خوره دا همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته کی ای گوش که زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها آواز 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با این ای مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم ماش میتیم آن با باقی مونده کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو ای اکی 1 میلیون این ریال نی بده تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها چه خیلی کردی ها همین 1 مینوت بره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها چه کردی خوردی خود تاقه خوردی یا جورات هم خوردن خود تاقه ها چه کردی خوردی بگو چه خیلی کردی ها میخالی خوردیشه ها وای چه بوده که ای اگره ای ترک چیکار کنه می ای وای همسایه تینجی های ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی ما 5 مینوت تا اینم بر ماندم شو برو بوده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قمقتی شبن آدرش کرده خورده کم قطی شبه خورده ها اینو بین چه کرده چه اینو بین اینو نگاه که اینو چیکو کردی تو؟ دوست تکن آو دادم شو آو خورده کم قطی شبه خورده دوست تکن آو داده شا ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کرککی سیمین نخرا ایوا ای پول نرفته سرفراتیم از دسته تو ما بانکراتیم میلیون دلار جان داشته باشم بابی جان بابی؟ ای بابی بله چی خیلی چشماتی تا پوشیده چشمم خودش محکم شده میگم که همین ما چی خیلی کنم که پولدار شام ملیانیر شام تو مرا پرسیدازی با دپش میش که نیست کی رو پرسم دیگه من که میدانستم خودم پولدار میشیدم واه چخیر نمیدونی خیلی اوژه میدونم میدونی نه که بفایده دیگه نمیشه دیگه نمیشه پیر شیدم بچم دیگه نمیشه خطه نمیشه خیلی ما تو بگو ما یو ملیانیر شما خی تم کلان شدی اگه میگردی ایدمی پول زن بگی زندگی تو آماد که زن؟ حیاتو پیش ببر نه ما همین پول ناز ببینم پول ناز ببینم بعد کی زن میگیری کی خانه دار میشه بچه ما پول ناز ببینم آخی برو همون شاعر گفته کو در کدامین قطعه روی زمین پول کشتن در همان جا من با عمر خود در اوگار میشوم ما گندم در او میکنیم کو این شاعر گفته که در کدامین قطعه روی زمین پول کشتن در همان جا من با عمر خود در اوگار میشوم پول در او کنم بگیرم میگه از نه چی دارم شویرم پول نداشته همون نداشته ایدام خیلی گفته یه وقت خلقره پول میکورن پول که میکوریدن همین دهقانا پولدار میشیدن نمیشه؟ نه کوریده نمیشه پول یک راه داره چی راه داره؟ یک راه قطعی پولدار میشی خیلی بگو آخی؟ مهنت زحمت صبر و طاقت با کار
ها یه را کجا میخری؟ این چیاره که میفروختن همه میگریفت یار نمیفروشن یار خریدم نمیتونی یار فقط اجرا میکنی مهنت زحمت الا صبر طاقت چی انا برابر پول انا خیلی بچم خواهی چیکار کنه موقعی؟ زن بگی تمام زندگی کرده بگن زن؟ ها نه من زن نمیگیرم همون دخترکای شکونم کو همون دخترکای شکونم شورونه پول دوست میدارم پول خیلی ختم بچه که زنگیر راست شو بگونه که پول دوست میداری یا زنه پول دوست میدارم من پول دوست میدارم زنه نه چوه که پول دوست میداری خیلی پول کار کردی منو میلیونر شدی بچی بزن حیات نشیده با اینو میلیونر شدی و بزن همین حیات های با چیگاه بشکل آخی ها ما وقتی میلیونر شدیم پولدار شدیم کو خب همون دخترکای پول دوستدار کو خودشان ما رو کفته میابن من تره به عقل میگفتم و این ایمه رو به عقل کن ای شکری اینه بیا بچه جون اینه بیا رسیدیم بیا زفر جان بیا این خونه ماندم رسیدیم بیا دروازه من محکم که بچم این میگم موسفید چی داشت موسفید میگم چه خیلی کردیم که خمان ای خونه ما راکی کردیم این زفر جان ای خودی مسکوه رفتیم که پیش ای خمون رسیده یه ماخی این میگی موسفید میگم که با بهانه همی زفر جان دوشنبه رم تماشا کردیم ایت خوشرو کردین موسفیده ایت آوادی کردین ها ایرپورت دیده موسفید این سوید توشو بگیریون این سمالیاتا رو بی ای سوم دیسه موسفید ای سوم دیسه ای موسفید ای ایس رفتن طرفی او گردشی چی قدی رفتیم گود طرفی گردشی گایی قدی رفتیم ای تو موسفید چاینیکا رو دیدی در اوجا هر یک چاینیک ساختین ای خونه خود مانده کلان ای موسفید اوهی چی شروع کردین هم موسفید همون چاینیک دیدم کو من که دستم در کرد چاینیک دیدم یک گفتم که کامپیر جون و یک بارک مده این همه خیلی چاینیک چای دم که ای چای به هزار سر شم این موسفید با پیولوغاش هم چینی خود چاینیکیه ای روستیه میگم نکی یک چی آوادی کردین ها بله ای خدا ای رو آواد تر کنه ای کنداشونو زنن خدا برکاتیشونه الا کامپیر جون الله بای هوش خیال تا همون منظرهای دوشنبه برده تو ای هم از خانه های بلند اهمیت دادی موسفید دیدم همین خیلی امی پایانش نگاه کردم که بالاش نمیتاو که در کجایه سلام غلطی ده الان تقبیدم بعد تماشا کردم با همین تنه های دام که همین سوید مادین گیریون کردن موسفیده چی تو خوشرو کردن ها اینه دیدی این مدنیت نوای آخی بچه الان بچه رو فراموش کردنی زفر جون این آوادی ها همین قدر چشم ما رو برد که ما عیادمون برندای بچه من نوای مسکوه آمده قدمات مبارک این همون خانه و درمان همون باغ و راغ یکی حولی ها ما سیمین کردیم بچه تو همین پول روی کردی که ما بهوده صرف نکردیم بچه حولی ها هم ما رو سیمین کردیم که دیگه لای نشوه موجود هم یه صوفه سیمینتی کردیم که بشینیم محصولی مهنتی خطای بچم این دروازه من هم ایسری نو کردیم بچم کرسته کردیم که همین چند میروی کردی که ما همین چند کمی زور ما رسید همین آواد کرده اومده سید اینه که زفر جان بچه خیلی شد که ما ای خونه راکی کردیم و تو ای اوج راکی کردی تو ای خودی مسکوه پیش ای ما رسیدی هماخی چه خیلی آمدی 4 ساعت ولی ای مسکوه این مسکو 4 ساعت آمدم با چه میگن موسفید که ای جو تا اوج رو چند هزار کیلومتر راهی کو من 4 ساعت آمدم من همین سمالیات بلیت خریدم ها سمالیات
این قنداش از الله چی با تو عیس چه خیلی رفتی بچم که این خدار دری بد رسیدی؟ عیسه ها عیسه پویس خطی رفتم پویس خطی این باور که 4 سوکه رفتم چه وای خدار دیر آخه من همه ایجا برآمدم با این در ازبکستان با این شفی پویس ها چی کاره داشته خطی وای چاق اوج برآمده با ترکمنستان برآمده پیشمون او ترکمنستان با یکم هم خدمت دیگه داشته چی داشته او خطی تو چاق کرد تا او صحبتاش تمام شد تا گپاش بود شد با ایجا استبس نکردیم همه قزاقستان رو آمدیم او بچه آه یک قد مسکو نرفت نه هم که به حضور بده میگه مهمونی رفته سر قزاقستان هم با من کرد. اونجا هم خدمت داشته با یک ببهانی همو خم خدمت خشت باش خبر گرفته گشته یا؟ خاک چه میکنه و چند روز رسیده 4 روز 4 روز نه او طرف چی اسمیلات قطعی آمده نه اسمیلات او طرف چند روز دا آمده بچم یه روز نه 4 ساعت وی اسمی خیلی همین وقتی ما تا رعکی کردیم تا چاینیکار تماشا کردیم رفتیم رسیدیم کی؟ آخه تم آمدی رفتیم کی ما تا آمدگی 4 ساعت چوه که اوسو 4 ساعته ای گپ لیوچ ها همینی و نه خش تبار بازی کرد نه یگان جا از سماف کرد نه خانی یگان هم خدمتش در آمد همین راست تاجیکستان آمد خنداشو بزنم نه در 4 ساعت یکی اوس راه قریب تر باشه ایو سرح نیشه اونو بود بچم نه از سماف که نکرد یگان جا نیستاد اما مرده که خوب دایلو چی غمی همو که پاساژیر خوب خنده شدنه باور کنی با اونو بای بلیتش چند سوم خریدی بلیت شا ها بلیت شونه که قیمت خریدم بلیتش قیمت برای همین 4 ساعت برای 4 ساعت قیمت خریدم کاش که همین قبطول دم بلیت سملات نمی خریدم 4 ساعت همین خودم پیاده میومدم هماخی خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا السلام علیکم دکتر جان سلام علیکم یانگان azmış mı? Maramat بیت کمی دکتر سرگردون نشین ما نمیداریم ما همین روسیه بیانگت هم ازش نیست خب سریستوما گفتم یا شما رو بینیم یکم توصیه بده یانگام مزاش نیست چی گپ شدگی 3 روز میشه که گپ موندگی ای گپ موندگی گپ موندگی آواز نداره و همین ایزابراژن از زوغ نیست شیت من حاجی روی خط دارو ننیسم اوه دارو نه دارو هم ننیسی دکتر جان دارو ننیسونم نه برای چی؟ آخه دارو ننیشتن دکتر جان دارو ننیشتن خورد نگه یکم دیگرگونی نشید؟ نه یکم نتیجه نیست اگه نه دارو خورد برای آواز برای قرطه برای آواز دارو خورد ده سلفا شد بعد هم دارو با سلفا پیدا شد نگون یعنی بهبودی نیست چی؟ یا روح داره ای بگونی تو بگره خودت یانگره بر خونه دمونو تو بگره خونه نره فهمیدی؟ خیر ساعت 12 شو میشه کو بعد ساعت 12 شو 1 استکانی 200 گرم عرق بخو انا با خونه برا ای آواز بیندا تو چه خیلی کردی که خوردی تو چه خیلی کردی همین 1 مینوت بیرم ایرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی چه کردی خوردی خود تاقه خوردی و جورات هم خوردن خود تاقه چه کردی خوردی بگو چه خیلی کردی اینی خالی
خوردیشه ها وای این چقدر گوده که ای اگره این ترک چیکار کنه نه ای وای همسایه تینجیه ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی ما 5 مینوت تا اینم برماندم شو برو مده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قمقتی شبن آدرش کرده خورده خون قطی شب خورده ها اینو بین چه کرده خچه اینو بین اینو نگاه کیره چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده خون قطی شب خورده 2 استکان آب دادشه ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کرککی سیمین نخره ایوا خاوتا میکنه اوچه ایک پلنگ چخه ساز تینج ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردشتم اوخه عربه رمون ها؟ عربه رمون شرط نیست که تسمیم بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه دسمیم بلوک مون چه؟ آنم که دری عربه دسمیم بلوک مون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هست بگیری عربه رئیس اکا همی خاخلت قطی تو دونا شدی آخه خیلی پلنگی بیاد کلده خیلی هم خیلی برا ها برا به عقل اکا همی که عقل قطی تو با عقل شدی اکو او بو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مایه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین هم اقلز نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیوانا Market. Naked. بچه تینجا آخی ای چی که پا ایت دو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پر یک روز بار کردی با میدی تو چروک جسمون دست خطی من میکنی تینجا کجا سرستو می خدر چی که تزای میکنی کجا سرستو می چو من میکنم تو نمیستی بو جون دارو واکا کجا دو سور کنم تو خی نه دومای خوشرو را بفرستم دوما همه تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اوخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم اوخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تر بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جون پروس ایده چی که بمکان تر وقت در خوره دا همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جون یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ آواز 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این
магазинае ки қарз дорем ай метем ай заправки газ қарз дорем ай ҳамин свет ҳамаша метем ана ба боқӣ мондаша ку ҳамун чизе ки ту мехоҳӣ ку занаҷон барои ту сарф мекунӣ ҳа بیام رو 1 میلیون بکنیم чӣ хели 1 миллион нафаҳмидам یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم ту меги 1 миллион биёву ها 1 میلیون بیا аки 1 миллион ин реальни бада ассалому алейкум Здрасте. здравствуй Да, здрасте. Что вам надо? это апа мне это Яйца? не Вот же у нас яйца. нет это Арбуз? Вот арбуз. а не вот маленький вот это вот, Маленькие такие. вот это. А киндеры? киндер Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. вот не вай меводай кухи мевай хели ака мевай ку мевай шафтолу ये हमें बोलूँ गरम करदा ना कि बड़ा शाफ्टली लुचा दियो मच्छी मेरे वैसे это апа ну это के мехрику апа Что это? вот иди апа иди вот вот ана меводай ку мевоҳо А, фрукты. мевоҳо да мешаку хеле шафтолу лучак чӣ мегӯ это мевай Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? не лук не охи Из фруктов вот яблоко у нас есть. не это охи нами мевай Что это? Виноград? Вот виноград. не охи ами шафтолу охи персик мешак персик меган персику неки По-моему, вы что-то хотите? персик. Сами не знаете, не да? персик меган ку персику А, персики. О, да. Ну, персик, неки персик без одежды. Что? замона. Чӣ ка замона дорӣ? Замона 100%. Марда гуфта ки замана харабе. Замона 100%. تو هندوگی هم میدونی با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخونند سرود هم خوندگن که مثلا زمان خرابه اگر نه زمانه یگان چی نیست زمانه هم خیلی است تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاد میشه او آدم ها دیگه چی دیگه ات گوش که تو زمانه دی چی کار داری تو چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اخی چوا آخه همین دخترها رنگی گیشنیکا شدگن چه؟ او فقط ماشیندارا رو من میکنن او واو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین هم اقلال نمیگیرن
نه اوخی و کیه اوخی؟ او وای میم دیوانه нарх навои бузург ҳам хе баландеш не ҳар че ки ҳами як сумпул доштум шукрона худо ду дона банан шид вале ман чӣ мебарам хона ду дона банана ман чӣ хона мебарам меҳмон омаде саи хона ду дона банан майли читари мешида боша худо нархи навои бозор хестай ай иш хестай як такси ик касум шуда на ами таксишам қимат шуда ҳамаи чизо қимат не якам банан дошта яка бегум я банан мадам наметӣ نه بانان؟ сета шава якта ба мазае якта банану бутака بله حاجی якта дига бута агар сета мешава ما گیر خوش چرا ҳай раҳмат акаҷон акаҷон яктай дига наметима یا تا як دیگه؟ банани дига бута сумша метум یا تا دیگه؟ ҳо сумша метум حالی بید اینجا بیا ай میبخشی دیگه نبوده این روز نوبتی ما یا نه نوبتی تا ای بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما هر روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ میتی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنم اینا سلام علیکم دخترک خوش رو تو هم یگان گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرس بزنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله ماکو ماکو نکه بچه تینجا اوخی ای چی گپا ای تو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پیرگ روز بار کردی با میدی تو چروک جسمون دست خطی من میکنی من نمیکنی تینجا کجا سرستو میخدر چی که تزای میکنی کجا سرستو می چو من میکنم تو نمیستی با جانو دارم وکر که جاده سوار کنم توسی پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتای 12 را خونه شون میبرم آدم سو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه انا آمده استای ای کن ای دستی من نمیگم از من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاره اخی hem پیاز که باید نشه گفتم برو بیزور کاره در این عبید ساعت 2 کجا چقدر پلنگ میشه رحمت سلامتی خوب شما چیلی ناز سازی کجا رفتسته این همی بازار دا همون بازار اپتویکا کو پیاز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که ساریق دی بار میارم ساریق دینی آورده این عین عبید ساعت 2 گرمیدم برو بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم خیلی چی کنم بازن ساری هم میشه برام خیلی چرا مسئلت کنیم مال بیستال به میگم که همی خیلی زن بگیری زن؟ ما؟ میبینم ما دلم میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی؟ اولی یوشی او زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟
ها همسایه همسایه خزم بگی آخی چی کمک کنیم نه بزن آخی نه نگردی آخی هم این نه. همه تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خواهی این نغزه اخی هم یا کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بسته میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندور اینا که آخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقت میخیز کو در همه کارات میکنی میخیز با ایدمی کرد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکار میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندور دو وزبینه قینه چقدر قینه نه برات باید تو زن بگی کارات باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودشو میکنه در تموم میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا توبود میکنی کی روز بگاه میشه مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره رابع مرا دوست میداریم واه من خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چی دوست میداری از سوالای میتیگی هیچ باوریم نه اومده است که یک دنیا دوست میداره این یا سوال خیلی بده نه یا سوال خیلی بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگرفتم راست میگی آخی بعد چه اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کدام میتونی اوه با نمیتونم اینا بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثبات زوپارک برا قطعا شرم کلون جنگ کرد زوپارک برم قطی شیر جنگ کنم شیری کلون ها با اثبات میکنی که مرا دوست میداره Öyle زنجان یکون سوالی آسان‌تر یکون خواهشی آسان‌تر تبگو خیلی یکون خواهشه یکون سواله یکون ولی همین یکون چیزی آسان‌تر بگو که خیلی ولی شیره که زوپارک راه دوره یوخی مردک جان لبای خیلی کد تلفن تبگو ها؟ کد تلفن تبگو کد تلفن ما بگم زنک جان کجا ده همون شعری گفتگید میرم تیپید میکنم شا نه دومای خشرو را بفرستم دومو همون تو پلنگ لبای همین تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان گفت تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی مونو کو یکنیم دو ماه شید زندگی من ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تر بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که من تر بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمی زاد هم خیلی به طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم ماشو میتیم انا با باقی مونده شو
همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم. چه میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم، ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم. تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو. ای اکی 1 میلیون این ریال نی بده این تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتای 12 را خونه شون میبرم آدم سو بازار میرم. امروز چی گپ شده باشه؟ انا اومده است. ای کن ای دستی من نمیگم زه من ایرم میدونم چی کنم. همون بارو نمیاری اخی هی پیاز که بعد نشه گفتم برو بیزور کنه در این عبید ساعت 2 کجا خد فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چیلی ناز سازی کجا تیجی رفتیسه؟ این همی بازار ده همون بازار اپتاویکا کو پیاز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که ساریق دی بار میارم ساریق دی آورده این عین عبید ساعت 2 گرمیدم برو بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز عبید روز دم میارم خچ کی کنم بازن ساری هم میشه برام خیلی چرا مسئلت کنیم ولی بیستول بس میگم که همی خود زن بگیری زن؟ ما؟ میبینیم ما دلم میسوزه تو ای زن گیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی اولی یوشی زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چی کنم میکنی به زن میگردی هم تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یا کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوسته میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپزی خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیز کو درو همه کارات میکنی میخیز با ایدمی کارد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه نه برات باید تو زن بگی کارت باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسانتر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همه کارای خودش میکنه درو تموم میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا توبود میکنی کی روز بگاه میشه گوش کن تو پلنگ میگه که به عالم هر کسی بیکار گردد به چشمی اهل عالم خار گردد رحم اول گفته که بیایید ای رفیقان درس خونیم و بیکاری و نادانی نمانیم به عالم هر کسی بیکار گردد به چشمی اهل عالم خار گردد رحم چی میگی؟ با چون وقت شده نخوندی؟ نخوانده باشم ذاتا بیکار نگشتم اگر سواد داشته باشی من مدنیتت بلند میشه طرزی در قدی کوچه گشتن دای دیگه رو فرق میکنه لیواز پوشید ای دیگه رو فرق میکنه اگر داشته باشی بو لمای وای دکتر بی سرش لچای لیباسوش خب ای اولی نگاه نکوترم پس رو اوسه نگاه کرده برو اوسه نگاه نکنم ممکن نیست ای ممکن نیست هشت طرف خودش میکشه هشت طرف خودش میکشید شب در خواب میدره عقل بیجا میشه غیر همون دیگه یکم کار بری دنیا رو فکر کردن نمیتونی با چی بگو چیکار کنم با برو که دیدی در توبه که دست بگیری بم بگی توبه که از تغفیرالله بگو توبه که خیلی توبه رو توسه کردم توبه کردم بگو
هد تو پلنگی تو پلنگ جان میگن که نصیحت گوش کن جانا که از جان دوستتر دارند جوانانی سعادتمند پندی پیری دونارا پندی پیری دونارا من اگر یگان مکتبی عالی نخوندم بچم یگان مکتبی مخصوصی کسبی هم نخوندم خیلی شرایط بود نبود شرایط نه که من هر کتابی که در دستم غلطیده خواه کتابی بدهی خواه کتابی علمی من خونده ای خود کردم چه فهمیشم البته چه فهمیشم آخه اینو من میگم بخونم اینو میخونم که اون مکتب اولی ده برام بخونم میگم مخ عقل ندارم سوال ندارم چی بخونم تو پلنگ اون مکتبای اولی رو برای تو نساختیم با من چیکار کنم مگه رنگی من هر چی کتابی که در دستت میغلطه خدا را شکر در جمهوری ما در کتاب خونک شدگیان اعضای شو بگی بخون برای خودت برای آینده خودت فایده داره بچم نه که در رو چشته ای هر نامحرم دور بگی توبه چه؟ توبه چی؟ توبه کو دروغ گفتم ها؟ دروغ گفتم ای هرچه من خودم نگاه نکردم این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چه گپ دادم هر روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تو میبینیم چه گپ تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشستیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنا اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترام یگان گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله نه دومای خوشی رو را بفرستم دومو همون تو پلنگ؟ لبا همین تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها درست میگی نه که آخه ما گفتم نه که این مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی آخه نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم آخه ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که من تره بگیرم بای میشم من خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که امکان تر وقت در خوره ده همین آدمی زاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده تو پلنگ؟
اوه سلام علیکم. Валейкум бар салом. Чӣ кор кардасти? چه نمیبینی چی کار کردم؟ این هم بخیز طلبه دا او رختیسم کو. اوخی در خونه گفتن کی تا همین طلبه بر نکنه زن نمیتیم تا. То сталба барг накунад зал наметиҳанд та? اوه Ха гане зан намегирӣ. چوا؟ И дарахт неста ки барг. И сталбай. зан намегирӣ. Фаҳмидӣ? دادم بگی. ای بیست این طلبه که بر نمیکنه گفته با تا متکز نکنی ایما. اومد. آخه تو پلنگ تو درباره عشق چی بدونی؟ ما میدونم عشق عشقی رو میدونم. درباره عشق کو درباره عشق یگان چی بگم؟ من گوشت کردستم. درباره عشق یک بوسه از آن لعل شکربار بیده با یک چی شود؟ 2 3 4 بیده 5 6 7 8 9 تاق بود لطف کنو 10 بوسه یک باره بیده. در چند سال ازت کردی؟ ما 13 سال مکتب خوندم. بچه با من در روبویات خوندستی. عشق چیه؟ عشق معناش بگو. معنای عشق چیست؟ عشق خودش. اوخی نمیگن که همون آدم‌ها هر گذاشته گفتگن کسی گفته که میگه عشق اگر عشق بسوزی به 01 زنگ بزنه. پژرنیده. اگر عشق بترسی به 02 زنگ بزن. سکوریده؟ به 02. وای میلیتیا. اگر عشق بمرشی به 03. نه که اگر عشق حقیقی بخواهی به پلنگ زنگ بزن. عشق معناش چیه؟ معنای اساسی عشق خودشه تعریف عشق. عشق چیست؟ عشق آن حصه نطق است که از کلمه بیکاری گرفته شده. معنایش در کجا بدی؟ قطع کی بدی؟ چوا تلفن تنه میبرداری؟ چوا تلفن کار نمیکنه؟ جواب داده معنایش جدایی میباشد عشق نامیده میشود. نه؟ نه؟ نه. واه با چو کرد؟ دست چپم خورده سا. دست چپت خورده سا؟ اوه گجه پول. پول؟ واه دستی راستم خوریده سا. دستی راستت؟ ممکن یگان جورات کچی سلام میکنی. معناش همیه. همانش همه؟ های زکناش هست. واه با چو کرد؟ پول چپم خورده سا. خواهی ممکن خونه یگان جورات میره؟ واه بزار کدی با چو کرد؟ پول راستم خورده سا. در جانم زدی کتی پای چپ راستت. بداو تز براو بازی که؟ و همین مردم به حیران بوده. مردم به حیران. آخه همین پیش خونه یک توضیح کنیتون یک وای کنید همین بیماری خودتون بدون که از این کسی. سلام علیکم ظفر جان شما ناز میساز می. سلامتی خوب می؟ رحمت رئیس. سلامتی. رحمت. سلام. این چی ظفر جان؟ یک 2 ساعتی گرفتی به من کم ترک همین موسیقی گیرم خونه برام. رئیس این موسیقی چه وقتی تو بگی موسیقی بری خونه؟ اینا همین موسیقی می؟ موسیقی. او موسیقی باشه شما کدوم عقل اینجا پرتفته؟ ها؟ شما نمیدونید که همین بیماری ها همین منم کسله بیماری از همین توزیع نکردن ما من پیش خانه جوورها این نبی موسیقی باشه اویل موسیقی برده پرتو. من رئیس. کی میبره؟ این همین شما افشای مویش میشین. وای جوونا امو یا اجازه نامه در کنه گفتم رئیس بعد چی گپ شد آخه؟ اجازه نامه برای چی؟ برای کار. خب بیاد من سال بیاد من نوشته بهتم پیشرفت زدم اتیام مرقتی. فقط اینو گیریم موسیقی گیرید تخیر نکنید. آدمی خیلی نمیشه داخل. هم تازگی گرمی سلامتی میگن داخل. بعضی میگن که غذای کم شفا انگیز باشد ولی اصلی دوا پرهیز باشد. لیکن مردم همینه یاد نمیکنه. السلام علیکم.
السلام علیکم بچه. شما نظمی بابا مرگن؟ سلامتی خوب می تیمی همین مردم هم حیران داخل خب آخه هم پیشه خونه تازه کنن همه شما و هم یک مردی روزگار دیده همین خیلی همین اساسی همین کاری همین بیماری ها همین افلاسیون من همین بدبویی نیست من همین زفرجون همون در پیش خونش موسیقی پرتافتگی همین پرتوهای همه موسیقی پرتافتگی اویا من گفتم یک دو ستیلت من گرفته خبرم میگه آخه رئیس این موسیقی کو او گفتم موسیقی باشه و برده موسیقی تو پرتید درست تو بکردم خیلی بابای مرگن رئیس جون لبای خیلی ما شما رو باور کردیم ها همه کسی در مجلس محلمون دست برداشت و آواز دادیم که همین بچه رئیس محله شما رحمت پلو رحمت ما شما رو رئیس محله انتخاب کردیم رحمت آوا کی مگذرانیم بخی او آخه خلق همه به آوی نوشوکی ماند آخه گپ سری و مرمت کی بابای مرگن بابای مرگن من ناز بشین من ناز بشین گپ سری و مرمت کی ما همین مردم هم جوانو قطعی مسئله کردگی همین جوانو قطعی ما از همون آبی تازه که گفتیم 6 کیلومتر همون قبور کنده همون شلنگو خوب کرده میبریم کم ترک وقت اسازید برای همین ابلغ سوز جمع شده نشده شده است شما موسیقی رفته دم گیرید فقط در ما دعا کنید بابا میگن خب میشه معلش همین شما دعا کردن گیرید میشه خب معلش. معلش بابا میگن خب ما کار دیدن یکی ما دعا کردو میتونیم خب معلش سلامت باشید بابا میگن خب هی توبه کردم مردم میکنیم ما همین حرکت کردیم شما باوری کردی که ما رو رئیس محله موندید اگه توقعش کنید که ما کارمون رو پیش بریم خب اگه ما رو رئیس محله موندیم در بالا موندیم اکنون ما نه با خاله خودمون بابا فکر خودمون کم کم کار کردی شدیم کم کم پیشروی آبادی کردی شدیم یه مرده او یک کاسه اوقات دیگه هم بیار گفتی آوردم ایشو نخوردی کو؟ آخی با چکش ناوردید زلنش ناوردید پمیدور دیگه من چیکار میخورم به زلن به چکه نمیگذره همین زنک کیم چی خودمون نفر هیچ کردی سلام چی ده مرده؟ همین شکم من فکر میکنم که کیم چی همین کلون شده بیماری شده رفتی سلام مرده تو کسال شدگی نیستی ها او گناهگار اساسی او رو من میدانم کیه چی گناهگار من میدانم که آتش کیه او را چی گفتی میگم آتش میدانم کیه ویره تو عقل داری چی گفته ایستده تو زنه من شوهری تو من مردک با چخلوت تا گفته ایستده شما من میدانم تو مرده کی من میدانم آخه نه که با من میدانم که آتش کیه همیره تو عقل داری جوش تو چی گفته ایستده تو میفهمی آخه همو سببگار اساسی همو دمشوی شکم شما را من میدانم که کیه کی است خلاده نگمان درست سلام تمامی پادپیچیکای سامانه تاجستر نشنیدم نگویید نفهمیدم نگویید و ندیدم نگویید اینک سامانه تاجستر باز یک اقدامی نوی دیگر رو برای تماشابینان برای پادپیچیکای عزیز و مهربانی خود پیشکش میکنند یعنی این چی است رازگریش عزیزان دل بازی با تماشابین انا چنانه که میبینید من اول پریزها رو برای شما نمبر کنم انا پریز اولین ما این автомобиль Astra G و دوم من چنان که میبینید автомобиль Opel Hatchback و عزیزان دل نگفته نماند که 15 تلفنی Redmi Note 7 5 تا холодильник 5 تا دیگر تلویزور و 20 کنورتی 5000 روبله و 10 کنورتی 10000 روبله 5 تا نوتبوک و 10 پلیوساس یعنی این همه برای شما عزیزان است شخصانی که اون شیرای نره که بلیت زیادتر میخرند صاحبی 30000 روبل روسی تحفه میگردند عزیزان دل چیکار کردن در کار بخت خود را سنجیدن لازم تا اینکه صاحب چنین автомобиль گردی یا اینکه تحفه‌ای که اینجا نمبر کردیم این بازی که ما پیشکش شما میگردانیم همگی 2000 بلیت داریم لیکن پادپیچیکای ما خیلی زیاد هستند به خاطر اون که شما با یک لحظه راحت بخشید راحت گیرید یعنی خرسندی برای زندگیتون بیارید یعنی بخت خود رو بسنجید با 700 روبل روسی میتونید بلیت خریداری نمایید
و صاحبی چنین اتومبیل و توفایی که اینجا اعلام کردیم صاحبی توفا گردید. عزیزان گل چگونه باید صاحب این اتومبیل ها و توفای ما شوید؟ شما بلیط رو خریداری می نمایید، بس بر بانک ما میگذارونید و اسکرین شات کرده به واتساپ ما روان میکنید. باقی اون طرف از یگان کمبودی باشد ما به خود شما میرسانیم. بخت خود را بسنج، تاج ستار شما را ناامید نمیگرداند. یک دو سه چهار پنج شش هفت لیمچه کمپیر چه خیلی کمپیره هفت لیمچه دادایو میگه در همین لیمچه همی هزم جوکو در هفت لیمچه چه خیلی جا میکنم آخه اینو بین همین هم لیمچه شید ای خودش علاویه ای حتی بکنم چه خیلی کمپیره اوه ایت کمپیری تنبلی بکار خوجی بفراستی اوی با همین نویرشم آخه اقلا همین دختر بیای همینجوری یاردم تیا دختر در سین سالشم نمی چند ساله شده حالیم یگون خریدار یافت نکرده یگون بچه ایره گرفتنی نیست آخه ایم کی میگیرش آخه ایم همون فعل اطواری مامش وای ایم فعل اطواری همون مامش رو گرفته میگفتگی ها رو که آخه مامش هم در جوانیاش هم خیلی تنبل بود بیکار خوجه بود وقوقی بود نه که ما گرفتم شکو وای یکم بچه موارد ساده یافت نمیشه که همین نویری ما هم بگیرن وی کی میگرفته باشه اینقدر بیکار خوجی نمیشیدگی وقوقی میگفتگی ها رو که همین فلش کارتی مامشه در این مونده باشه. السلام علیکم بابی مرگا. و علیکم برسلام. بیا تو پلنگ جان ببخش کمتر دیر کردم ها. خودم لیمچه ها رو پر کردم بچه پر کردی ها؟ گفتم یا هم تو بگذارم نگاه کردم کار کردیم با آی قدیره گفتم برام یاردم کنم کی تمام شد لیمچه رحمت ها لیمچه تون چیرا بابی لبای جان بچه خیلی نمیقدر سال شد مرا میدونن میشناسن که شما ها خیلی همسایه ما که مثال همسایه می خونم کی باشه در پیش چشمی خودم کلان شدی کلان شدیم ها با دعای خودم کلان شدی ها بچه خیلی شما هم چنی ما بدند آرزو کردگی سنو خلبت واه واه بچه می چنی تو بدند آرزوهایی که ما داشتم آرزوهایی که ما داشتم این همی بد برورد این همی کمپیر گرفتم همه آرزو بدبارد رفت وای همه آرزو برباد رفته خیلی که با بیجان همی خیلی بدای دنیا خیلی یکی ما همین 30 سالم باید جای رسید و خی اکی مثلا چند کشی نکن رفتیم خیلی هستن دخترها هستن نه همین 30 سالی ما هستن اینا که گفتیم که همین دیوال بگرده طرفی درو بگرده همین ما با بیجان اکی مثال عذاب هم کشیدی باشم هم شدی باشم نکی همین یه بلو کرده که ما همین دل نوری شما رو یافتم با بیجان اکی مثال دیلی چه طرفی می خیلی نگاه داری؟ اما ترزارو نکردم که دلی نویری مرا بیام ما درست پس وزورت قبول نمیکنم چوه؟ تو پلنگی اگر وزورت قبول میکردن کو ما کمپیری مامش وزورت میکردم خب بو همین آدمیزاد شیری خان خود میگن راستایده نه خب ای به عقلیه که تو کردی که یگان آدمی دنیا کردگی نیسته نه خود تو 5 سال حیات صرف کنی از آب کشینه که بود در کار نشوه کجا میری تو دیگه کجا میری توپلنگ السلام علیکم ای توپلنگ چی خیلی میشنم سازین از هستی سازین تینجی بچه تو چند سال بود گم بودی تو؟ ما یه 4 تا 5 سال شید تو رو اومدیم تو در کجا بودی؟ بشی همسایه 5 سال حیات مصرف کردم کجا بودی تو این 5 سال؟
همسایه جان باور کردم خیر از او کشیدم که و خیلی بیعقلی ما کردم که یگان آدمی دنیا کردگی نیست. آخه چی گپ شده؟ من یه دو بار همی خوننگیتان پرسیدم گفتم این تو پلنگ در کجایی؟ گفتن کجای رفته یا راستی گپو خشرو نفهمیدم که تو در کجا بودی؟ چی از او کشیدی تو؟ 5 سال همسایه جان تو مرا چند سال ندیدی؟ 5 سال؟ 5 سال ها؟ 5 سال من رفتم از او کشیده زبان روسی رو خوندم که پرواتیک میشم. این نقص یاد گرفتی آخی؟ یاد گرفتم گرفته باشی بهترین آموختن یک زبان برای هر یک آدم که اونجا یک دولته. من میدونم نه که آخی بیرمی من از او کشیده رفتم خوندم 5 سال که میام پرواتیک میشم ها؟ انا من زبان خوندم 5 سال آمدم پرواتیک میشم گفتم اما انگلیسی دیگه گذاشته. اوه زنه؟ زنه؟ حالا بای مرد. جیبیو اوه او باز شور کردی کن نه باز شور کردی آخه تو چوبی خیلی میکنی آخه مرده که جنجال نکاخه همه علامت شورکنی زنکا در همه که دوستداریشان نسبت مردک چند قدر نشان میتید. زنک وقتی که مردک دوست داشته خیلی باید شور بشه واخی مردک آه خودت که دیگه شور بشه واخی من میگم همون کرچکی میارم میگم یک کرچکی بیرون که بخورم میکنی شور با یک وقت دل دیده جگر نخوام میگی جگر بیرون بیار مردک خواهد جگر بیار بیرون کنیم بخوریم میارم جگر بیرون میکنی شور آشه گو آشه پلاو میکنی شور شور با چه میخوام شور با چه خوام شور با رو شور میکنی اگه دیگه ای من تویو اون لگمن دیگه هایش نپرسه همین همشه میکنی شور آخی فهمیدم که تو مرا دوست نداری نه که تو مرا همین اول کور کرده با کشته دی آخی برای چی مرده؟ نخواد تارتم شور کنی ها اوه یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا ای زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو و علیکم السلام مردک. ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود؟ چی گپ شده؟ اون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم برکه میکنم یک طفلی افتم. طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را همسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پاد بود ها؟ محخولت بود یافتی؟ همون را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمیری پوتا؟ رزمیری پوچه خودم چند خودم گاب نیست زنک با پشت خانه را مبارکه کردم خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نکن خوب کی های پیشم یک تپل تو چه میبرویم هم شروع کی رزمیری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی اخی ها؟ چی با جنگ؟ نه اخی هم جنگ خور دیگه هیچی نمیگی مرا اخی ها؟ ای زنک جان زنه اگر تو همون طفلی و همین کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ او بو $3,000 باشه با میشه دیگه $3,000 ای زفاری جیبه ایش بیا $3,000 چی؟ چی $3,000 $3,000 داری؟ میگم $3,000 میشیده بخوای من میتونستم که یکون دختره که خیلی باید بگیرم آخی توی کنم بگیرم آخی $3,000 $3,000 نه که نمیشیده آخی من $3,000 نباشه نمیشیده
ما دارم تو یگون سمپل داری با ما دارم یقینیم تا $1500 دارم نه که $1500 دونه میشه میشه یگون خشت ورته نه یگون جیانو یگون نه باید تاش ای کی جوه ای کی جو بسی گریتا ای سکین خیت ای سکین خیت چیه دیم دست او واو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم اقلز نمیگیره نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیوانه ات کنم جا بره چی بگی؟ بیا بایز کنه نه ما دیگه بازی نمیکنم چی با؟ ما اروهای کنک میشم دیگه آخه یا باید بلان نداره کن بالون؟ من نمیشه بازی کردم نه بلان بالون بخرم اینا برای بالون نو بخر ها. ای چی خیلی گرفتی تو؟ آخه کنه بزرگ گرفتم بالون نداشته آه ها. خبره اگه نه بالون نوش بخر بالون نوش بزنی با من میشینی مرکتا چپ درو گوبار ایسی باروسو کتاچا؟ ها با کتا چپ دریم بیونه باشه ما سهری میرم بالون میخرم و میونم شموختی گیره کتاچا ها؟ ها تمام بله خیر کنه پکا بیام آی من دیگه کت باز کنم نه آکل بیچ خیر نه گنجینه؟ بو شجاش کیست صوت تو ساعت 11 خو میریدی اوه من خوب بودم من شاوکینا دم کدو خورم گنجینه دیگه که تو ساعت 11 12 خو میریدی اوه خوب بودم شما؟ من خستم ها؟ شما که خو آخه میریدی شو کینو این دیس کینو بروماده تماشا کردم دیسکی؟ اوه یک کینو زو بروماده اون تماشا کردم کتی و چامشو گنده زور بوده کینو من آخه اینه بالون خریدم بالون خریدی ها؟ اوه ای عروبه ده خریدی ها؟ او برای بیا بریم بالون هم چسبونیم کتاچه میکنیم ها؟ کتاچه میکنیم بالون همه چسبونیم میگرده گچی میچسبونی؟ عروبه ده آخی آخه من عروبه را فروختم بایره خریدم عروبه رو فروختی بالون خریدی؟ او تو فلک دیواره نه بیا تو فلک دیواره بشی رفتی تو فلک به عقلت این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما هر روز میبینیم تقدیری تو رو میبینیم و با گپ تی تو میبینیم چقدر گپ تی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی ساعت چیدم میجسدیم یگون دختر نمیگذارم با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنم اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترام یگون گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرس کنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله خالصة مكة موجودة اكبرت خير ساستینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردیستم وخير برمون ها؟ عروبه رمون شهر نیست که تسمیم بلوک کتی عروبه برداری برای دری عروبه دسمیم بلوکمون چه؟ آنم خیر دری عروبه دسمیم بلوکمون اکا های که برا با او خیلی رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نیدن خود سیمین بلوک هست بگیری عروبه رئیسه اکا همی که عقلت قدی تو دانا شدی آخه
آخه خیلی پلنگ بیاکل ده خیلی هم خیلی برم ها برم به عقل اكو همي كعقل قتي تبع عقل شدي اكو زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تکی زمانه خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخونند سرود هم خوندگی مثلا زمانه خرابه اگه نه زمانه یگون چی نیست زمانه هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه او آدم ها دیگه چی دیگه ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری تر چی زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اخی چوا آخه همین دخترها رنگ گیشنیکا شدگی چه؟ او فقط ماشیندارو رو من میکنن نه دومای خشرو را بفرستم دوما همه تو پلنگ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم روش میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان گفت تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی مونو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی آخه نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم آخه ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که من تره بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که امکان تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم ماش میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده کنار بی دیدم آخی ای دودا ای کنای بچه ترکی میگنی لکه ما فهمیدم کنای ترکی آخی زور گپ نیست اکا به همین خمون یا گپی خمون گودیم مصلحت کنیم آخی کای میریم چیلی میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو بیت کینوی زور رو بده ای اولی بیا سریال یا او سریال ترکی آخی آخی تو سریال ای 300 400 سریال آخی من این قدر روز ای که جو وقت میخونی یه گوش که همین تو خود در حیاتت کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خودت کینو د لوبیتل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که آخی سریال ای رو تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانت بار کو 210 سریال شد ها 2100 سریال ایمت تماشا که با 2000 یا 500 600 همین خط چخلی کینو ها معقوله ما کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخلی کینو ها نه که این کینوی ایندیسکی ایندیسکی ها چواکه آخی نمی جیمی کو جیمی جیمی همی قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه همی سیگریت ایداش نمیغلطه ای زوری کینو رو بی او
فهمیدم برادر نه که ما به استاد بسورا مخصوصا سوارشی در کنه سوارشی بدون اساسی همین سوارشی که در دون کی اما همش خود نیست همین سوارکه کنه وای کنه دا او دورم نه که کمای خرید همش کردیه ما او رئیس بابا همش گرفت دیگه همین پیاز مونده اوخی پیاز مونده مرا چینی گم میکنه بدرای نمی گزیم بگی بیا اوخی درو خوب شیده نه شما رو نمیگم همین شوگیردای اوخی پولا میتیشون خرید کردم نمیتونن همین گران میکنن دا Ошида ка агар дошт бошим ба ақалан хай дум меҳтиҷае ма Ассалом. Здрасте. Во. Привет. Дайте, пожалуйста, 5 килограмм пиоз. Что вам даст? Пиоз, 5 килограмм пиоз. Что это за слово пьёс? 5 килограмм пиоз. Что это пьёс? Нормально объясни. Я минут 5. Раис, биё брем я бубихиде. чира Болор я бубихиде. охам пиёз нагирифти охи Пиоз мегиру. Не ки ма қитиш гауз досам, гапи мара нафаҳмидоса. мефаҳмидоса Не. урусай тоҷик Руса. ҳоли бе бародар занг мезанам ҳоли ҳамину охи гӯш ки Лаба. ҳамин дар дунё забони айҳама аввал ҷаҳонӣ забон кадомай Англиси. англисӣ ҳа ани якум забони англисӣ бошад дуюм ин ҳамин забони русияй О. ту дар тоҷикистони ӯзбекистони ту намедонам дар америка дар киҷое бошӣ англисӣ ҳамин русӣ дар кор аст фаҳмид донистан дар кор вай шоир беҳдона гуфта ки кол язик ти знаешь русский все поймёт тебя при встрече ҳоли натонисти гуфта Не. пиёза иҷа биё гаузда натонисти а Не. боя кур ёхи ин пиёз ин ҳамин пиёз намеги ёхи пиёз буза ёхи ин ҳамин ёхи як курш кидаe ҳамиди 5 кило пиёз надодӣ Что? 5 кило пиёз мегум надодӣ ҳамида Что это за слово пьёс? Объясняйте меня. девушка 1 минут биё 1 минут биё иҷи биё биро иҷи биро нигоҳ кӣ ёд биги чӣ хел гап мезанам Что вам нужно? А, 5 килограмм лука вам надо, да? завчике диди чӣ хел гап мезанам Manke! Manke! Nacke. Бача. Тинҷаохи. И чига па итду ягон Старексай. Ё ягон спринтерай. Перегруз бор кардӣ. Ба меди ту чурук жесмон дастхити ман мекунӣ, ман намекунӣ. Тинҷай киҷо сиресто меиқдар? Чӣ қитезай мекунӣ? Киҷо сиресто ми? Чуву ман мекунам ту наместӣ. Бо. Ҷо надорам, ака. Киҷода суор кунам то охир. خب مایلش خب ما در خدمت خب ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا Assalomu alaykum doktor. سلام علیکم yangan azmış mı? Marhamat bit kimdi bit Doktor, sargardonlaşın. No, ne medare? No, همین روسیا بیانگه tam ازش نیست. خب سریستوما گفتم یا شما رو ببینیم یه توصیه بده. yangama mazaş نیست چی گپ شدگی 3 روز مشکی گپ موندگی. ay gap mondagi گپ موندگی بود. ovoz نداره O همین izabelajeni az zor نیست. Shit. Man hozir ro'yxat dorilarni o'qiyman. اوه doğru. Ne doğru anladın doktor John. Dorilarni istadim. Ne? Ara chi? Oxe doğru ne işten doktor John? Doğru ne işten? Xurd ne ki yegum. Digarguni nashi? Ne yegum netice نیست. Agine doğru xurd baroy ovoz baroy qirta. Baroy qirta baroy ovoz ishini doğru xurd.
Bir de sulfa yapar, بعد همون doğru bu sulfa paylaşır. نگون یعنی بهبودی نیست چی؟ یا روح دورا ای بگا بگونی تو بگارا خودت ینگره بر خونه دمونو تو بگار خونه نرا فهمیدی؟ خیر ساعت 12 شو میشه کو بعد ساعت 12 شو یک استکانی 200 گرم عرق بخو انا با خونه برا ای اووز بیندا تمام من زفرجان فکری انیق ده امدگیون این خیلی دیگه هر دفعه قطیت رفته کار کرده از او کشیده پل میاری هم آرد بخر روغن بخر کچک برای بیار بخر هم رو تمام میکنن Nasıl dedi, nasıl dedi? نه که همه گپ جورا ما بیزنس میکنم Biznes? آخی بیزنس میکنی همین اگون چی میخره بیزنس میکنی نه که من نیت کردم که ماهی بیزنس ما همین ماهی بیزنس میخوام O bay muhi biznes در جای خود مهمه شوخی. اکا همین دیل خواه حکوم میشه اگر که ایتاتی دیل بخوایی و نگاه ببین کرده بتونی میشه زفرجان ما پل ما خبین با تمام نکنیم درست پر اگه جای کورپ یا برین کورپ کنه گفتن نگردی. چه داخلی من دیگه تمام نمیکنم ما دیگه همین پل بیزنس میکنم که همین پل تمام نشه همین پل خودش با پل تولد کدان گیره پل تولد کدان گیره Shit. مایلا Kabul et. چی زفرجان Hala bu alaka. he hay bu yagon zakas korporşit gavzan oxuy Belki tıp bizneste kadar gidiyor. ما میکنم بیزنس مایلا Hala. خب السلام علیکم بابی سلام علیکم ماما اینه یک باره که دیگه با سلام علیکم سازی مامی جان بابا سازی آمد آمده رسید یا ها اینا کاراتونو بد کرده ها میونه که در نکرد بچه ای نه اکه یا بچه پهلوانی بتونه توش دارم اکه آخی وای سینی سال شما داشتیم با ممکن میون در کنه سر در کنه شما کاریگرین هیچ جاتون در نمیکنه ها اما اینه پول کار کردم بابی جان ماما اول شما دیتی سر پا میگیریم ها موندگیش دیگه خیلی بیا بریم ارد بخریم گندم بخریم کارش که پیاز خیلی روغن نمیکنیم ها خندان تزان بچم یعنی چیکار میکنیم بابی چیکار میکنیم شاکو بیزنس میکنم بیزنس فکری نغز بچم همین وقته در همین باد هوا تربوز خربوز خوش رو رفته سر انا همین وقت ایق تربوز خربوز میاری بچم بیزنس میکنی ایق شای حالی درو میکنی یا دهتی شای حالی بیر میمونیم انا اوش کی فروختی با ای حالی با برده وجود جای باید موندن میگیری ای همه بیزنسی زور همین سیزانی تربوز خربوزه تربز خربزه نمیشه بابی شی یکی بودرینگ پامیدور میشه سلات برای سلات آخی همینو گپ مشکلیم خودی دروزه کو خوگونو یا جوری دیگه داریم کو همون تربز خربزه هندل آورده کو همین تربز فلخ شده در گرمی خربزه اون خیلی شده فلخ شده خیلی میگون چوی خشیده میگه یه دو روز دیگه به فرای خورده پامیدور بودینگ هم خیلی خیلی مالی یا که بیزه شما ایقو بز گوسپند بیار سودا که بچم بز گوسپند بگی بیار مرغ بیار گو بیار ای هفته به هفته مال بازار بر 5 سم در بلاش مانده فروختنگی همه میشه که فایده میاره یکی همین فقط همین گو بیزنس کو گو گو هم میشه گو خر اگه خر نه خیلی گو میشه ها او ما خدا ها میدونم چی بیزنس کنم چی موهی بیزنس میکنم چی بیزنس؟ موهی اکو موهی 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 بیزنس میکنم بابی جان ماما با وای موهی تو در کجا بیزنس میکنی اکا؟ بچه نمیشه اوی ما در این خمان حوزی موهی نداره ها ای به وای او موهی چخه میکنه نمیشه همین در اوی خودمون کو این همین کالزک زندگی کرده نمیتونه با اون کو موهیای راست خوب ترش که تربوز خربوز سودا ای کنم نه اون موهی ده فرقش یکی چیه بودرینگ پامیدور اون موهی ما ده فرق نیست چی خیلی اوای چخه فرق نیست این همی خیلی خوش شما فقط اجازه ما همین بیزنس سر کنم موهی تو بکنی خیال کنه که موهی در درون روغن زندگی میکنه وای دو او در کارای در اوی خودمون اینا شورای
با ویایا اوقات مخصوص داشتن چون که میخوردن او را ای کجا میگیریم خمان در قشلاق او خون شوربو اوقات پاوقات میخوریم کو ها زیاد چی میبریم چی وای تو گل بود که ام میخورده آه خوبترش که همه بز و گوسپند بیزنس میکنه ای همه ده بهترینش نه آخی همین شما چون مرا نمیمونه تو عقلا میدونی که چند نمودی ماهی میشه کدام نمودی ماهی در همین آوی خمون زندگی کرده میتونه همین رو میدونی اکه همین که تو پای ما بینی میدونم ما همین ماهی ها چند نمود میشه چند نمود میشه ماهی چند نمود میشه 2 نمود خای دو نمود که باشه همون نمود کدام نمود شنکو بگو بگه بگو بگو خام پختگی میدونه یه تو پلنگ ای اخی تو پلنگ تو پلنگ یوخی کنار بی دیدم آخی ای دودا ای کنار بچه ترکی میگنید اکا ما فهمیدم کنای ترکی آخی زور گپ نیست اکا به همین خمون یا گپی خمون گودیم مصلحت کنیم آخی کای میریم چیلی میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو اوه. بیت کینوی زور ایو رو ببین نه جنگ ای اولی بیا سریال یا او سریال ترکیه اخی آخی تو سریال ای 300 400 سریال آخی من این قدر روز ای که جو وقت میو میخلی یه گوش که همین تو خود دعایات کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خودت کینو د لوبی تل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که آخی سریال ای رو تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانت باربرا کو 210 سریال شد ها 2100 سریال ایمت تماشا که با 2000 یا 500 600 همین خط چخلی کینو ها معقوله من کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخلی کینو ها نه که این کینوی ایندیسکی ایندیسکی ها چواک آخی نمی جیمی ای کو جیمی ها جیمی همین قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه همین سیگریت ایداش نمیغلطه ای زوری کینو رو بی او او بو $3000 باشه با میشه دیگه $3000 زفاری جیبه ایش بیا $3000 $3000 چی؟ چی $3000 $3000 داری؟ میگم $3000 میشیده ها بخوایم میتونستن که یکون دختره که خیلی باید بگیرم آخی توی کنم بگیرم آخی $3000 $3000 هو نه که نمیشیده آخی من 3000 نباشه نمیشیده و ما یه- دارم تو یکون سمپل داری با ما دارم یکنیم تا $1500 دارم نه که $1500 نمیشه میشه؟ میشه یکون خیشت ورته نه یکون جیانو یکون نه باید تاش ای کی جوه ای کی جو بسی گریتا ای سکین خیت ای سکین خیت چیه دیم دست اوه یکم گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمینه سلام علیکم زنک جو وعلیکم السلام مردک ای خوندی و چت اومدی آمدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده یکم گپ شده هیچی گفتم و پره را میرم و بارکه میکنم یک طفلی افتم توفلی ها یک طفلی افتم او یاد دسته یه بار گفته بودم یه پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم هم
همون سخاوت ها رزمری پود بودن مخلوط بود یافتی؟ همراه ای پیشینم دروازه یافتم رزمری پوتا؟ رزمری پوچای خودم چند خودم گاب نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کردم ها خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نیکو خوب کی ای پیشم یک تا پلتوچه میبرویم هم شروع کی رزمری خطه معقولشی؟ زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی یا؟ چی با جنگ؟ نه اخیم جنگ خور دیگه هیچی نمیگی مرا یا؟ ای زنک جان زنه اگر تو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ شکر صد هزارم بار شکر شکر صد هزارم بار شکر شکر صد هزارم بار شکر شکر وای صد هزارم بار شکر السلام علیکم بابی و علیکم برسلام تو پلنگ جان لبای دیگل ای صمیم دل به مهر و محبت شکر گفتازی چی نعمتی بزرگ یافتی ها؟ 3 روز شد که خرم گم شد دیگر ای تو پلنگ ها آخی آدما صاحبی خر شون بس شکر میگن تو خر تو گم کردی برای چی شکر گفتازی و خیریت که خودم در بالای خر نبودم خی بچی اگر خودم در بالای خر میشیدم کو خودم 3 روز بود که گم شدگی بودم هماغی دنگ دنگله دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ نه دومای خوشرو را بفرستم دوما همون تو پلنگ؟ لبای هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شد زندگی منو کو یکنیم 2 ماه شد زندگی منو ولی هم تو پولدار نشده در یکنیم 2 ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که کانتر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در چین توری شهر خونه میگیریم
تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو ای اکی 1 میلیون این ریال نی بده این روز نوبتی ما یا نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما اکی روز میبینیم تقدیری تو رو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذارم با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنم اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترام یگان گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا الحمدلله غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را این خیلی نمیشه این خیلی نمیشه من باید مشق کنم بخورشم پاهم زمین میده کپ دیگه اسمولی رفتیسم من باید مشق کنم بخورشم من همین باید مشق کنم و علیکم خیلی زفرجونی من همین باید مشق کنم بخورشم بابی پرتو شدمی چرا شد؟ بابی من همین حاضی باید زال برم مشق کنم بخورشم وزبین شم قطعی یکون بوکس داری؟ نه اخی شد فهمیدم من باید مشق کنم بخورشم شد بای بس پراویل میروی نه بابی من باید مشق کنم بخورشم من باید مشق کنم بخورشم آخه خیلی یکون سریونوانی داری آخه نه بابی آخه نه باید من مشق کنم مشق کنم چکا بگی همه مشق کنم همه سخت مشق کنم ولی یکون چند وقت شد که مشق کردوزی بعدی 7 روز یا هفته میشه ولی نو زن رفت توزم بگو آخه میشه خالصة مكنا وشان اكبر خير ساستینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردیستم اوخي عروبا رمون ها؟ عروبا رمون شهر نیست که تسمین بلوک کتی عروبا برداری برای دری عروبا دسمین بلوکمو چه؟ آنم خیر دری عروبا دسمین بلوکمو اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو آخه او خیلی وزمی نیدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عروبا رایسته اکا همی که عقلت قدی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگی بیاکل ده خیلی هم خیلی برا ها برا به عقل اکا همی که عقل قدی تو با عقل شدی اکو زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردا گفت که زمانه خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخونند سرود هم خوندگن که مثلا زمانه خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمانه هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه آدم ها دیگه شده ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اخی چوا آخه همین دخترها رنگ گیشنیکا شده گن چه؟ او فقط
ماشیندارا رو من میکنن. او بو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی ماه. چی؟ عروسی ماه. عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین هم قرض نمیگیرم. نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیوانه. نه دومای خوشرو را بفرستم دومو همه تو پلا لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که اوخی ما گفتم نه که ایره مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی من اولم تو پولدار نشده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اوخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اوخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تره بگیرم بای میشم من خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها چه خیلی کردی ها همین 1 مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها چه کردی خوردی خود تاقه خوردی یا باید جورات هم خوردن خود تاقه ها چه کردی خوردی بگو چه خیلی کردی ها میخالی خوردیشه ها وای چه گوده که ای اگره ای ترک چیکار کنه نه ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی ما 5 مینوت تا این هم بیر ماندم شو برو بوده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قوم قتی شبین آدرش کرده خورده قوم قتی شبین خورده ها اینه بین چه کرده چه اینه بین اینه نگاه که اینه چیکار کردی تو؟ دوست تکن آو دادم شو آو خورده قوم قتی شبین خورده دوست تکن آو داده شو ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کرککی سیمین نخرا ایوا ای پول نرفته سرفراتیم از دسته تو ما بانکراتیم میلیون دلار جان داشته باشم بابی جان بابی؟ بابی چی خیلی چشماتی تا پوشیده چشمم خودش محکم شد وزه میگم که همین ما چی خیلی کنم که پولدار شام ملیانیر شام تو من رو پرسیدازی با دپش میش که نیست کی رو پرسم دیا من که میدانستم خودم پولدار میشیدم واه چخیر نمیدونی
خیلی اوژه میدونم میدونی نه که بفایده دیگه نمیشه دیگه نمیشه پیر شیدم بچم دیگه نمیشه خط نمیشه خیلی ما تو بگو ما یو میلیونر سموخی تم کلان شدی اگه میگردی ایدمی پل زن بگی زندگی تو آورد که زن حیات پیش ببر نه ما همین پل ناز ببینم پل ناز ببینم بعد کی زن میگیری کی خانه دار میشه بچه ما پل ناز ببینم اخی برو همون شایر گفته کو در کدامین قطعی روی زمین پل کشتن در همان جا من با عمر خود در اوگار میشوم ما گندم در او میکنیم کو این شاعر گفته که در کدامین قطعی روی زمین پل کشتن در همان جا من با عمر خود در اوگار میشوم پل در او کنم بگیرم میگم ایزنا چی دارم شویرم پل نداشته همون نداشته ایدام خیلی گفته یه وقت خیال کرده پل میکورن پل که میکوریدن همین دهقانا پلدار میشیدن نمیشه نه کوریده نمیشه پل یک راه داره چی را داره یک راه قطعی پلدار میشی خیلی بگو اخی مهنت زحمت صبر و طاقت با کار یا را کجا میخری این چیاره که میفروختن همه میگریفت یارو نمیفروشن یارو خریدم نمیتونی یارو فقط اجرا میکنی مهنت زحمت صبر طاقت چی الان برابر پل الان خیلی بچه خیلی چیکار کنم اخی زن بگی تمام زندگی کرده بگن زن؟ ها نه من زن نمیگیرم همون دخترکای شکونم کو همون دخترکای شکونم شورونه پله دوست میدارم پله خیلی ختم بچه که زنگیر راست شو بگونه که پله دوست میداری یا زنه پله دوست میدارم ما پله دوست میدارم زنه نه چون اکو پله دوست میداری خیلی پول کار کردی منو میلیونر شدی بچی بزن حیات میشیدی با اینو میلیونر شدی و بزن همین حیات های با چیکار میشه که آخی ما وقتی میلیونر شدیم پولدار شدیم کو خب همه دخترکای پول دوستدار کو خودشان مرا کفته میابن تره به عقل میگفتم و این ایمر به عقلی کن ای شکری اینه بیا بچه جون اینه بیا رسیدیم بیا زفر جان بیا این خونه ماندم رسیدیم بیا دروازه من محکم که بچم این میگو موسفید چی داشت موسفید میگم چه خیلی کردیم که خمون ای خونه ما راکی کردیم این زفر جان ای خودی مسکوه رفتیم که پیش ای خمون رسیده یه ماخی این نکی موسفید میگم که با بهانه همی زفر جان دوشنبه رم تماشا کردیم ایت خوش رو کردین موسفید ایت آوادی کردین ها ایرپورت دیده موسفید این سویتاشو بگیریون این سمالیاتا رو بی ای سوم دیسه موسفید او سوم دیسه ای موسفید ای ایس رفتن طرفی او گردشی چی قدی رفتیم گود طرفی گردشی گایی قدی رفتیم ای تو موسفید چاینیکا رو دیدی در اوجا هر یک چاینیک ساختین ای خونه خود مانده کلان ای موسفید اوهی چی دیگه شروع کردین هم موسفید همون چاینیک دیدم کو ما که دستم در کرد چاینیک دیدم یک گفتم که کمپیر جان و یک بارک مده این همه خیلی چاینیک دو چای دم که ای چای به حضور سرشم این موسفید با پیولوغاش هم چه نیخی چای چاینیکیه ای روستیه میگم نکی یک چی آوادی کردین ها بله ای خدا ای رو آواد ترکنه ای خنداشونو زنن خدا برکاتیشونه الا کمپیر جان الله بای هوش خیال تا همون منظره های دوشنبه برده
تو ای هم از خونه های بلند اهمیت دادی واه موسفید دیدم همین خیلی امی پایانش نگاه کردم که بالاش نمیتاو که در کجایه سلام غلطی ده الان تقبیدم بعد تماشا کردم با همین تنه های دام که همین سفید مادیان گیریون کردن موسفیده چی تو خوشرو کردن ها اینه دیدی این مدنیت نوعی آخی بچه الان بچه رو فراموش کرده نی زفر جان این آوادی ها همین قدر چشم ما رو بود که ما عیادمون برانده بچه من نوی مسکوه آمده خدمات مبارک این همون خانه و درمان همون باغ راه این حالی با نکی حولی ها مانو سیمین کردیم بچه تو همین پول روی کردی که ما بهوده صرف نکدیم بچه حولی ها کنه هم رو سیمین کردیم که دیگه لای نشوه همش وجودم یه صوفی سیمنتی کردیم که بشینیم محصولی مهنتی خطای بچم اینه دروازه هم ایسری نو کردیم بچم کرسته کردیم تا همین چانس میروی کردی که ما همین چند کمی زور مان رسید همین آواد کرده اومده سیم اینه که زفر جان بچه خیلی شد که ما ای خونه راکی کردیم و تا ای اوج راکی کردی تا ای خودی مسکوه پیش ای ما رسیدی هم آخی بچه خیلی آمدی 4 ساعت 4 ساعت ولی ای مسکوه این مسکو 4 ساعت اومدم با چه میگن موسفید که ایج تا اوج رو چند هزار کیلومتر راهی کو من 4 ساعت اومدم من همین سمولیو بلیت خریدم ها سمولیو این قنداش از اون لاچ با تو ایس چه خیلی رفتی بچم که این خدار دیری بعد رسیدی آیس ها آیس پویس خیلی رفتم پویس خیلی باور که 4 سوت رفتم چوه ای قدر دیر آخه من همین ایج برآمدم با این در ازبکستان با این شفی پویس چیکاره داشته خطی و چاق اوج برآمده که با ترکمنستان برآمده پیشمون او ترکمنستان با یکم هم خدمت دیگه داشته چی داشته او خطی تو چاق کرد تو او صحبتاش تمام شد تو گپاش بود شد با ایج استبس نکردیم همه قزاقستان رو آمدیم او بچه آه یک قد مسکوه نرفت نه هم که به حضور بده میگه مهمونی رفته سر قزاقستان هم با من کرد اون جمع هم خدمت داشته با یا که ببانی همو خم خدمت خش دوبار خبر گرفته گشته یا خاک چه میکنه و چند روز رسیدی 4 روز 4 روز نه او طرف چی اسمیلیات قطعی آمده نه اسمیلیات او طرف چند روز دا آمده بچم یه روز نه 4 ساعت وی راست میگی آخه همین آخه ما تا رعکی کردیم تا چاینیکار تماشا کردیم رفتیم رسیدیم که آخه تم آمدی رفتیم که ما تا آمدگی 4 ساعت چوه که اوسو 4 ساعت ای گپ لوچ ها همینی و نه خش تبار بازی کرد نه یگان جا از سماف کرد نه خانی یگان هم خدمتش در آمد همین راست تاجیکستان اومد خنداشو بزنم نه در 4 ساعت یکی اوس راه قریب تر باشه ایو سرح نیشه اونو بود بچم نه از سماف که نکرد یگان جا نیستاد با همو مرده که خوب دایلو چی غمی همو که پاساژیر خوب خنداش بزنه باور کنی با اونو بای بلیتش چند سوم خریدی بلیت شا ها بلیت شونه که قیمت خریدم بلیتش قیمت برای همین 4 ساعت برای 4 ساعت قیمت خریدم کاش که همین قبطول دم بلیت سملیات نمیخریدم 4 ساعت همین خودم پیاده میومدم هم آخی خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا السلام علیکم دکتر سلام علیکم یانگان azmış mı? Merhamet, bit, kemli bit. دکتر سرگردون نشید ما نمیداریم ما همین روسیه بیانگت هم ازش نیست خب سریستوما گفتم یا شما رو بریم یا توصیه بده
Yangama mazaj نیست چی گپ شدگی 3 روز مشکل گپ موندگی ای گپ موندگی گپ موندگی بابا آواز نداره او همین ایزابلاژن از زوغ نیست شیت من حاجی روی خط دارو ننیسم مخیه اوه دورو نه دورو هم ننیز دکتر جان دارو ننیسونم نه برای چی؟ آخه دورو ننیشتن دکتر جان دورو ننیشتن خورد نگه یکم دیگرگونی نشید؟ نه یکم نتیجه نیست اگه نه دارو خورد برای آواز برای قرطه برای قرطه برای آواز دورو خورد یه سلفا گفت بعد هم دورو با سلفا پیدا شد نگون یعنی بهبودی نیست نیست چی؟ یه روح داره ای بگه بگونی تو بگره خودت ینگره بر خونه دمونو تو بگره خونه نره فهمیدی؟ خیلی ساعت 12 شو میشه کو بعد ساعت 12 شو یک استکانی 200 گرم عرق بخو انا به خونه برا ای آواز بینده تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها؟ چه خیلی کردی؟ ها؟ همین یک مینوت بیره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها؟ چه کردی خوردی؟ خدا تاقه خوردی یا باید جورات هم خوردن؟ خدا تاقه؟ ها؟ چه کردی خوردی؟ بگو چه خیلی کردی؟ ها؟ میخالی خوردیشه؟ ها وای چه گوده که ای اگره ای ترک چیکار کنه نه؟ ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی ما 9-5 مینوت تا اینم بیر ماندم شو برو مده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قمقتی شبین آدرس کرده خورده کم قطی شب خورده؟ ها اینه بین چه کرده چه اینه بین اینه نگاه که اینه چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده کم قطی شب خورده 2 استکان آب داده شو ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کار کی سیمین نخره ایوا خالتا میکنه ایک بلند خه ساس تینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردشتم اوخه عربه رمون ها؟ عربه رمون شهر نیست که تسمیم بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه دسمیم بلوک مو چه؟ آنم خیر دری عربه دسمیم بلوک مو اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایسته اکا همی که عقلت قطی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگی بیاکل در خیلی هم خیلی برا ها برا به عقل اکا همی که عقل قطی تو با عقل شدی اکو او بو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیخش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین ما قرض نمیگیره نیوخی وای کیه یوخی؟ او وای مایم دیونا ماکب نکه بچه تینجه آخی ای چی گپا ای تدو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پر یک روز بار کردی با میادی تو چروک جسمان دستخطی من نمیکنی تینجه کجا سرستم ای قدر چی قطع زای میکنی کجا سرستم ای چو من میکنم تو نمیستی بو
جون دارم وکر کجا ده سوار کنم توسی نه دومای خشرو را دو فاسان دومو همه تو پلا لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم هو ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی من اولم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خودت گفتی که ما تره بگیرم بای میشم مرا گوش کن ما همین خیلی گفتم که من تره بگیرم بای میشم من خیلی درست نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که کم تر وقت در خوره دا همین آدمیزاد هم خیلی بی طاقته که گوش کن زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتر شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده السلام علیکم Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие. вот, это. А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кохи мевай, хели. Мевай, ку мевай. Şaftolu. همین بودیم گران کردن که برای شفتالی رو چک بیاد ما چی میره رسیدیم Eta, apa, ну это, que México, apa. Что это? Вот, иди, вот. Вот, они мево дай, ку мево. Фрукты? мево да мешаку, хеля. Шафтолу, шафтолу, чак, чмига. Это. Мевай. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не, охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это, охи, нами мевай. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. охи, нами шафтолу, охи персик мешек. Персику, неки. По-моему, вы что-то хотите? Персик. Сами не знаете, Не, да? персик меганку, персику. Персики. О, да. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? замона. چی که زبانه داری؟ زمانه 100%
او مردک تکی زمان خرابه زمانه 100%. تو هندوگی هم میدونی با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخونند سرود هم خوندیگن که مثلا زمان خرابه زمان خرابه اگر نه زمانه یگون چی نیست زمانه هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه او آدم ها دیگه چی دیگه ها ایت گوش که ها. تو زمانه دی چی کار داری اتر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اخی چوا آخه همین دخترها رنگ گایشنیکا شدگن چه او فقط ماشیندارو رو من میکنن او واو زفرجانی ایسوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد دیسه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین هم اقلال نمیگیرم نه اوخی وای کیه اوخی؟ او وای مایم دیوانه нарх навои бузург ҳам хе баландеш не ҳар че ки ҳами як сумпул доштум шукрона худо ду дона банан шид вале ман чӣ мебарам хона ду дона банан ман чӣ хел хона мебарам меҳмон омаде саи хона ду дона банан май биштари мешида бошад худо нархи навои бозор хестай ай иш хестай як такси ик касум шуда на ҳами таксишам қимат шуда ҳамаи чизо қимат не якам банан дошта яка бегум я банан мадам наметӣ نه بنا؟ сета шава якта ба мазая якта банану битака بله حاجی якти дига бута агар сета мешавад Geldim sana. Ma. Bir. Hoş çağ. ҳайра омад акаҷон акаҷон яктай дига наметима Ya як taydiga. банани дига бута сумша метум Ya taydiga. ҳо сумша метум Hadi bir. Cebiyo. ай میبخشی دیگه نبوده این روز نوبتی ما یا نه نوبتی تا بچه موم هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما هر روز میبینیم تقدیری تو رو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم جسدیم یگون دختر نمیگذارم با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنم اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترام ягон гап дорӣ نه خیلی نگو اپا гап ҳарф занӣ نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو ҳай пишо нагане اینا عبدالله Bakın. Bakın. Evet, nakit. بچه تینجا آخی این چی که پایی تو دو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پر یک روز بار کردی با میدی تو چورو کجا اسمان دست خطی من میکنم من نمیکنی تینجا کجا سرستو میخدر چی که تزای میکنی کجا سرستو می
چو من میکنم تو نمیستی با جا ندارم اکر که جا سور کنم تو سی این تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتهای 12 را خونه شون میبرم آدم سو بازار میرم امروز چی داشته باشه انا آمده است ای کن ای دستی من نمیگم من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاره اخی هی پیاز که بعد نشه گفتم برو بیزور کاره در این عبید ساعت دو ای هجم خد فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چی ناز احساسی کجا تیجی رفتیسه این همی بازار دا همون بازار اپتاویکا کو پیاز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که سریق دی بار میارم سریق دی آورده این عین عبید ساعت دو ای گرمیدم برو بیا پیاز آوردن فرور میگه هر روز البته روز دا میارم میفرم خیلی چی کنم بعضا ساری هم میشوی برام خیلی چرا مسئلت کنیم مال بستول بزن میگم که همی خود زن بگیری زن؟ بگیری. ما میبینیم ما دلو میسوزه تو ای زنگیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یا شمولی اولی یوشی او زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چی کمک کنی به زن میگردی هم تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یا کار میکنی یا وظیفه را اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوست میشی خودت نون میکنی خودت اوقات میپزی خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرقتی میخیز کو در همه کارات میکنی میخیز با ایدمی کرد میشی آسانه فهمیدی بعد ها ایدم بیکار میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چقدر قینه نه برات باید تو زن بگی کارات باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسانتر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین بشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین بشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودش میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تمام میشه کو آن با کارای زن تا تو بود میکنی کی روز بگاه میشه مردک میگم که مردک جان مرا دوست میداره بابا مرا دوست میداریم واه من خیلی دوست میدارم که یک دنیا دوست میدارم تا یک دنیا چی دوست میداری از سوالای میتیگی هیچ باوریم ناامده است که یک دنیا دوست میداره این یا سوال خطه بده نه یا سوال خطه بده اگر من ترکی دوست نمیداشم تو رو میگیریتم راست میگی آخی بعد چه اثبات میکنی که من تو مرا دوست میداره اثبات کدام میتونی با نمیتونم اینا بگو چیکار کنم من برای اثبات چیکار کنم که تو باور کنی برای اثبات زوپارک برا قطیا شرم کلون جنگ کاری زوپارک برام قتی شیر جنگ کنم شیری کلون با اثبات میکنی که مرا دوست میداره Öyle Zanaycan. Yakın svoli osontar, yakın koyuşi osontar tabii bu. خیلی مایلی yakın koyuşa yakın svoli yakın ve همین yakın چیزی osontar bu bak خیلی و شیر yakın zopark. راه دوره اوی. مردک جان لبای. خیلی کد تلفن تا بگو ها؟ کد تلفن تا بگو کد تلفن ما بگم. زنک جان. کجا همون شعری گفتگید میرم تیپید میکنم شا
دامای خشرو را بفرستم داما همه تو پلنگ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم هو ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی من اولم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تر بگیرم بای میشم مرا گوش کو اخی ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم هم خیلی درست نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که کم تر وقت در خوره دا همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده این تو پلنگ جده باشه که هر روز با همین ساعتای 12 را خونه شون میبرم آدم سو بازار میرم امروز چی گپ شده باشه انا اومده است ای کن ای دستی من نمیگیزه من ایرم میدونم چی کنم همون بارو نمیاری اخی هی پیاز که بعد نشه گفتم برو بیزور کاره در این عبید ساعت 2 کجا خیلی فلان میشه رحمت سلامتی خوب شما چی نازی سازی کجا رفتیسته این همی بازار دا همون بازار اپتویکا کو پیاز میفرونم کرشکی میفرونم گفت که ساریق دیبار میارم ساریق دینی آورده این عین عبید ساعت 2 گرمیدم برا بیا پیاز آورده فرور میگه هر روز عبید روز دا میارم خیلی چی کنم بازن ساری هم میشه برام خیلی چرا مسئلت کنیم ولی بستل به میگم که همی خیلی زن بگیری زن؟ ما؟ میبینم دلم میسوزه تو ای زن گیری اولی یوشی خیلی دل مونده نشه یوشی مولی؟ اولی یوشی او زنه میتونی بگیری اینا دختره همسایه پرن همسایه میگی؟ همسایه خیلی زن بگی آخی چی که میکنی به زن میگردی این همین تیدا معقوله هم کاری خونه را خودت کنی خیلی این نغزه اخی هم یک کار میکنی یا وظیفه اجرا میکنی تمامی کار خودت میکنی خودت مثال قبلی بوست میشوی خودت نون میکنی خودت اوقات میپذیری خونه است آزادی کی آزاد میگه او بعد آدمی زندار چی؟ آدمی زندار اینا که اخی همین بزنی کو میدونی چی خیلی همین سرق میخیز کو در همه کارات میکنی میخیز با ایدم کرد میشی آسانه فهمیدی بعد ایدم بیکارد میشه نه که آدمی زندار چی؟ زندار دو وزبینه قینه چه قینه نه برات باید تو زن بگی کارات باید آسان میشه چه؟ نمیخواد زن میگیری کارت با آسان تر میشه سهر بر وقت میخیزی کار میره نه قین میشه نه آسانه اما اثبات کنم چه قین میشه این همین آدمی بیزن کو ساری میخیزه همون کارای خودشو میکنه در تو میشه آن اگر زن بگیری کو کارای خودت میکنی کارای خودت تموم میشه کو آن با کارای زن تا تو بود میکنی که روز بگاه میشه گوش کن تو پلنگ میگه که به عالم هر کسی بیکار گردد به چشم اهل عالم خار گردد رحم اول گفته که بیایید ای رفیقان درس خونیم و بیکاری و نادانی نمانیم
با عالم هر کسی بیکار گردد به چشم اهل عالم خار گردد چی میگی؟ با چه وقت شده نخوندی؟ نخوانده باشم ذاتا بیکار نگشتم اگر سواد داشته باشی من مدنیتت بلند میشه طرزی در قد کوچه گشتن ای دیگه رو فرق میکنه لیواز پوشید ای دیگه رو فرق میکنه اگر داشته باشی بو لمای وای دختری بی سرش لچای لیباسو چه خب ای اوله نگاه نکوترم پس رو اوسه نگاه کرده برو اوسه نگاه نکنم ممکن نیست ای ممکن نیست هشت طرف خودش میکشه هشت طرف خودش که کشید شب در خواب میدره عقل بیجا میشه غیر همون دیگه یکم کار دنیا رو فکر کردن نمیتونی با چی کنم چیکار کنم با برای که دیدی در توبه که دست بگیره بوم بگی توبه که از استغفرالله بگو توبه که خیلی توبه که توبه رو توس کردم توبه کردم بگو توبه کردم های تو پلنگ جان میگن که نصیحت گوش کن جانا که از جان دوستتر دارند جوانانی سعادتمند پندی پیری دونارا من اگر یکان مکتبی عالی نخوندم بچم یکان مکتبی مخصوصی کسبی هم نخوندم خیلی شرایط بود نبود شرایط نه که من هر کتابی که در دستم غلطیده خواه کتابی بدهی خواه کتابی علمی ما خونده ای خود کردم چه فهمیشم البته چه فهمیشم آخه اینو میگم بخونم اینو میخونم که اون مکتب اولی برام بخونم نه که عقل ندارم سواد ندارم چی بخونم تو پلنگ اون مکتبای اولی رو برای تو نساختیم با من چیکار کنم اگه رنگی ما هر چی کتابی که در دستت میغلطه خدا را شکر در جمهوری ما در کتاب خونک شدگیان ازشو بگی بخون برای خودت برای آینده خودت فایده داره بچم نه که در رو چشته ای هر نامحرم دور بگی توبه چه؟ توبه چی؟ توبه کو دروغ گفتم ها؟ دروغ گفتم ای هرچه من خودم نگاه نکردم این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه مام هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم ما هر روز میبینیم تقدیری تو رو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذارم با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنم اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترام یگان گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله نه دومای خوش رو را بفرستم دومای همون تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم گوش میگی نه که ما گفتم نه که این مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بایی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو
یک نیم دو ماهی زندگی من حالم تو پولدار نشده. در یک نیم دو ماه چخل در او پولدار میشی آخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم آخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تره بگیرم بای میشم. مرا گوش که من همین خیلی گفتم که من تره بگیرم بای میشم. من خیلی درست؟ نه که من بای میشم زنک جون. پروسه ایده چی که کم تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ آواز 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این ای مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای که زنک جون برای تو صرف میکنیم ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم؟ چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده تو پالا؟ اوه سلام علیکم ولیکت بر سلام چیکار کردستی؟ چه نمیبینی چیکار کردم این هم بخیست طلبه دا او رختیسم کو اوخی در خونه گفتن که تا همین طلبه برگ نکنه زن نمیتیم تا تو استالبا برگ نکنه زن نمیتیم تا؟ خیلی زن نمیگیری چوا؟ ای درخت نیست که برگ استالبای زن نمیگیری فهمیدی؟ دادم بگی اولی بیست این طلبه که برگ نمیکنه گفته با تا متکز نکنی ای ما اومد آخه تو فلنگ تو در برای عشق چی بدونی؟ ما میدونم عشق رو میدونم درباره عشق کو در برای عشق یگان چی بگم؟ من گوشت کردستم درباره عشق یک بوسه از آن لال شکربار بیده با یک چی شود 2 3 4 بیده 5 6 7 8 9 تاق بود لطف کنو 10 بوسه یک باره بده در چند سال ازت کردی؟ ما 13 سال مکتب خوندم بچه با ما در روبایات خوندستی عشق چیه؟ عشق معناش بگو معنای عشق چیست؟ عشق خودش آخی نمیگن که همون آدم ها هر گذاشته گفتگن کسی گفته که میگه عشق اگر عشق بسوزی به 01 زنگ بزنه پجر نیده اگر عشق بترسی به 02 زنگ بزن سکر ده؟ به 02 وای میلیتیا اگر عشق بمرشی به 03 نه که اگر عشق حقیقی بخواهی به پلنگ زنگ بزن عشق معناش چیه؟ معنای اساسی عشق خودشه تعریف عشق عشق چیست؟ عشق آن حصه نطق است که از کلمه بیکاری گرفته شده معنایش در کجا بدی قطع کی بدی چوا تلفن تا نمیبرداری چوا تلفن کار نمیکنه جواب داده معنایش جدایی میباشد عشق نامیده میشود نه نه با چو کرد؟ دست چپم خورده سا دست چپ خورده سا؟ گجه پول؟ واه دستی راستم خوریده سا دستی راست؟ ممکن یگان جورات کچی سلام میکنی معناش همیه همانش همه؟ های زکناش هست واه با چو کرد؟ پای چپم خورده سا خیلی ممکن خونه یگان جورات میره واه بزور کدی با چو کرد؟ پای راستم خورده سا در جانم زدی کتی پای چپ راست بود بداو تز براو بازی که
همین مردم به حیران بوده مردم به حیران آخه همین پیش خونه یک توضیح کنیتون یک وای کنید همه بیماری خودتون بدون که از این میکرد سلام علیکم ظفر جان شما نه از میساز می سلامتی خوب می رحمت رئیس سلامتی رحمت سلام این چی ظفر جان یک دو ستیل گرفتی به من کم ترک همین مسرکا گیرم خونه برم رئیس این موسیقی جو خی تو بگی موسیقی ببری خونم اینا همین مسرکه می موسیقی او موسیقی باشه شما کدام عقل این اینجا پرت افتید ها شما نمیدونید که همه بیماری ها همین منم کسله بیماری از همین توزیع نکردن ما من پیش خانه جوورها این بی موسیقی باشه او اینا موسیقی رو برده پرتو بله رئیس کی میبره این همین شما افشای مویس میشین وای جوونا همو یا اجازه نامه در کنه گفتم رئیس بعد چی گپ شد آخه اجازه نامه برای چی برای کار خب بیاد من سال بیاد من نوشته بهتم پیشرفت زدم اتیم مرخصی فقط اینو گیریم موسیقی گیرید تخیر نکنید آدم این خیلی نمیشه داخل هم تازگی گرمی سلامتی میگن داخل بعضی میگن که غذای کم شفا انگیز باشد ولی اصلی دوا پرهیز باشد لیکن مردم همینه یاد نمیکنه السلام علیکم السلام علیکم بچه شما نازمی بابای مرگان سلامتی خوب می تیم همین مردم هم حیران داخل خب آخر هم پیشه خونه تازه کنن همه شما هم یک مردی روزگار دیده هم خینه همین اساسی همین کاری همین بیماری ها همین افلاسیون من همین بدبی نیست من همین ظفر جون همون در پیش خونش موسیقی پرتافتگی همین پرتوهای همه موسیقی پرتافتگی اویا من گفتم یک دو ستیلت من گرفته خبرم میگه آخر رئیس این موسیقی کو او گفتم موسیقی باشه و برده موسیقی تو پرتید درست تو بکردم خب بابای مرگان رئیس جان لبای خیلی ما شما رو باور کردیم ها همه کسی در مجلس محلمون دست برداشته آواز دادیم که همین بچه رئیس محله شما رحمت قلو رحمت ما شما رو رئیس محله انتخاب کردیم رحمت آوا کی میگذرانه مخی او آخه خلق به آوی نوشوکی مان داخل گپ سری باید مربت کی بابای مرگان من ناس گپ سری باید مربت کی ما همین مردم هم جوانو قطعی مسئله کردگی همین جوانو قطعی ما همون آبی تازه که گفتیم 6 کیلومتر همون قبور کنده همون شلنگو خوب کرده میبریم کم ترک وقت اسازید برای همین مبلغ خصوص جمع شده نشده شده است شما موسیقی رفته دم گیرید فقط در ما دعا کنید بابا میگن خب میشه معلش همین شما دعا کردن گیرید میشه خب معلش بابا میگن خب ما کار رو دیدن که ما دعا کردیم میتونیم خب معلش سلامت باشید بابا میگن برای کار توبه کردم مردم میکنیم ما همین حرکت کردیم شما باوری کرده که ما رو رئیس محله موندید اگه طاقت کنید که ما کارمون رو پیش بریم خب با اگه ما رو رئیس محله موندیم در بالا موندیم ما نه با خاله خودمون بابا فکر خودمون کم کم کار کرده شدیم کم پیشروی آبادی کرده شدیم مرده او یک کاسه اوقات دیگه هم بیار گفتی آوردم ایشو نخوردی کو آخه با چکش ناوردید زلنش ناوردید پمیدور دیگه من چیکار میخورم به زلن به چکه نمیگذره همین زنک کیم چی خودمون نفر هیچ کردی اسلام چی ده مرده همین شکم من فکر میکنم که کیم چی همین کلام شده بیماری شده رفتی درست مرده تو کسال شدگی نیستی او گناهگار اساسی او رو من میدانم کیه چه گناهگار؟ من میدانم که آتش کیه او را چی گفتی؟ میگم آتش میدانم کیه ویرا تو عقل داری چی گفته ایستده تو زنه؟ من شوهری تو من مردک بود چخیلو تا گفته ایستده شما من میدانم تو مردکی من میدانم آخه نه که با من میدانم که آتش کیه همیره تو عقل دار جوش تو چی گفته ایستده تو میفهمی؟ آخه همو سببگار اساسی همو دمشوی شکم شما را من میدانم که کیه خلاده نگمان درست سلام تمامی پتپیچیکای سامانه تاجستر نشنیدم نگوید نفهمیدم نگوید و ندیدم نگوید
اینک سامانه تاجستر باز یک اقدام نوی دیگه رو برای تماشابینان برای پادپیشکای عزیز و مهربانی خود پیشکش میکنند. یعنی این چی است؟ رازگریش عزیزان دل، بازی با تماشابین. انا چنانه که میبینید من اول پریزها رو برای شما نمبر کنم. انا پریز اولین ما این автомобиль Astra G و دوم من چنان که میبینید автомобиль Opel Hatchback و عزیزان دل نگفته نماند که 15 تلفنی Redmi Note 7، 5 تا холодильник، 5 تا دیگر تلویزر و 20 کنورتی 5000 روبله و 10 کنورتی 10000 روبله، 5 تا نوتبوک و 10 پلیوساس. یعنی این همه برای شما عزیزان است. شخصانی که اون شیرای نره که بلیت زیادتر میخرند صاحبی 30000 روبل روسی تحفه میگردند. عزیزان دل چیکار کردن در کار؟ بخت خود را سنجیدن لازم تا اینکه صاحب چنین автомобиль گردی یا اینکه تحفه‌ای که اینجا نمبر کردیم. این بازی که ما پیشکش شما میگردونیم همگی 2000 بلیت داریم، لیکن پادپیشکای ما خیلی زیاد هستند. به خاطر اون که شما با یک لحظه راحت بخشید، راحت گیرید، یعنی خرسندی برای زندگیتون بیارید، یعنی بخت خود رو بسنجید، با 700 روبل روسی میتونید بلیت خریداری نمایید و صاحب چنین автомобиль و تحفه‌ای که اینجا اعلام کردیم صاحب تحفه گردید. عزیزان دل چگونه باید صاحب این автомобиль ها و تحفه‌های ما شوید؟ شما بلیت رو خریداری می‌نمایید، بس به بانک ما میگذارونید و اسکرین شات کرده با واتساپ ما روان میکنید. باقی اون طرف از یگان کمبودی باشد ما با خود شما میرسانیم. بخت خود را بسنج، تاجستر شما را ناامید نمیگرداند. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت لیمچه. کمپیر چه خیلی کمپیره. هفت لیمچه دادایو. میگه در همین لیمچه همی هزم جا کن. در هفت لیمچه چه خیلی جا میکنم آخه. اینو بین همی هم لیمچه شید. ای خودش علاوه ای. حتی بکنم چه خیلی کمپیره. وایه ایت کمپیری تنبلی بکار خوجی بفراستی. وایه با همین نویرشم آخه اقلا همین دختر بیای همینجا دی یاردم تیا. دختر در سین سالشم نمی چند سالش دی حالیم یگون خریدار یافت نکرده. یگون بچه ایره گرفتنی نیست. آخه ایم کی میگیرش؟ آخه ایم همون فعل اطواری مامش. وایه ایم فعل اطواری همون مامش رو گرفته. میگفتگی ها رو که وایه آخه مامش هم در جوانیاش هم خیلی تنبل بود، بیکار خوجه بود، وقوقی بود. نه که ما گرفتم شکو. وایه یکم بچه موارد ساده یافت نمیشه که همین نویری ما رو هم بگیرن. این کی میگرفته باشه اینقدر بیکار خوجی، نمیشیدگی، وقوقی، میگفتگی ها رو که همین فلش کارتی مامشه در این مونده باشه. السلام علیکم بابی مرگا. و علیکم برسلام. بیا تو پلنگ جان. ببخش کمتر دیر کردم ها. خودم لیمچه ها رو پر کردم بچه. پر کردی ها؟ گفتم یا هم تو بگذارم نگاه کردم کار کردیم با قدیره. گفتم برام یاردم کنم که تمام شد لیمچه. رحمت ها لیمچه‌تون. چرا بابی؟ لبای جان بچه. خیلی نمیقدر سال شد مرا میدونن میشناسن که شما ها؟ خیلی همسایه ما که مثال همسایه می خونم کی باشه در پیش چشمی خودم کلان شدی. کلان شدیم ها. با دعای خودم کلان شدی. ها هم بچه. خیلی شما هم چنی ما بودند آرزو کردی سن خلبت. واه واه بچه می چنی تو بدند آرزوهایی که ما داشتم. آرزوهایی که ما داشتم این همی بد برورد، این همی کمپیر گرفتم، همه آرزو بدباد رفت. وای همه آرزو برباد رفت. خیلی که بابی جان همی خیلی بدای دنیا خیلی که ما همین 30 سالم باید جای رسید اخی. که مثلا چند کشیده خود رفتیم خیلی هستن دخترها هستن نه؟ همین 30 سالی ما هستن نه که گفتیم که همین دیوال بگرده طرفی درو بگرده. همین ما بابی جان که مثلا عذابم کشیدی باشم هم کشیدی باشم نه که همین یه بلو کرده که ما همین دل نوری شما رو یافتم بابی جان. اکه مثال
دیلی چه طرفی می خیلی نگاه داری اما ترزار نکردم که دیلی نویری مرا بیام ما درست پس وزورت قبول نمیکنم چوا ای تو پلنگی اگر وزورت قبول میکردن کو ما کمپیری مومش وزورت میکردم خب بو همین آدمیزاد شیری خان خود میگن روستایده نه خب ای به عقلیه که تو کردی کو یگان آدمی دنیا کردگی نیسته نه خود تو 5 سال حیات صرف کنی از آب کشینه که بود در کار نشوه کجا میری تو دیگه کجا میری توپلنگ السلام علیکم ای توپلنگ چی خیلی میشه روش سازی منازه نزدیک. سازن تینجه بچه تو چند سال بود گم بودی تو؟ من یه 4 سال 5 سال شی تو رو اومدم تو در کجا بودی؟ بشی همسایه 5 سال حیات مصرف کردم کجا بوده بودی تو این 5 سال؟ همسایه جان باور کردم خیلی از او کشیدم که خیلی بیعقلی ما کردم که یگان آدمی دنیا کردگی نیست آخه چی گپ شده؟ من یه دو بار همین خوننگیتان رو پرسیدم گفتم این توپلنگ در کجایی؟ گفتن کجای رفته یا راستی گپ و خشرو نفهمیدم که تو در کجا بودی؟ چی از او کشیدی تو؟ 5 سال همسایه جان تو مرا چند سال ندیدی؟ 5 سال 5 سال ها؟ 5 سال من رفتم از او کشیده زبان یوزوسی رو خوندم که پریواتیک میشم این نقص یاد گرفتی آخی؟ یاد گرفتم گرفته باشی نکی بهترین آموختن یک زبان برای هر یک آدم این اونجا یک دولته من میدونم نه که آخی بیدمی من از او کشیده رفتم خوندم 5 سال که میام پریواتیک میشم ها؟ الان من زبان خوندم 5 سال آمدم پریواتیک میشم گفتم اما انگلیسی دیگه گذاشته اوه زنه زنه حالا بای مرد جیبیو اوه او با شور کردی کو نه خب با شور کردی آخه تو چوبی خیلی میکنی آخه مردک اکا جنجال نکاخه همه علامت شورکنی زنکا در همه که دوستداریشان نسبت مردک چند قدر نشان میکرد زنک وقتی که مردک دوست داشته خیلی باید شور بشه واخی مردک خودت که دیگه شور بشه واخی من میادم همون کرچکی میارم میگم یک کرچکی بیرون که بخورم میکنی شور باید وقت دیل دیته جگر نخوان میگی جگر بیرون بیار مردک خیلی جگر بیار بیرون کنیم بخوریم میارم جگر بیرون میکنی شور آشه گو آشی پلاو میکنی شور شور با چه میخوام شور با چه خوام شور با رو شور میکنی اگه دیگه ای من تویو اون لگمن دیگه هایش نپرسه همین همشی میکنی شور آخی فهمیدم که تو مرا دوست نداری نه که تو مرا همین اول کور کرده با کشته دی آخی برای چی مردک؟ نخواد تارتم شور کنی ها یگان گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو وعلیکم برسلام مردک ای خوندی و چت اومدی؟ اومدم در یه هفته من نبودگی چی گپ شده بود در خونه چی گپ شده؟ اون گپ شده؟ هیچی گفتم و پره را میرم و بارکه میکنم یک طفلی افتم طفلی؟ یک طفلی افتم یاد دسته یه بار گفته بودم یه پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمیری پاد بود ها؟ محخولت بود یافتی؟ همون را ای پیشی نمی دروازه یفتم رزمیری پوتا؟ رزمیری پوچه خودم چند نخدم گاب نیست گاب نیست زنک
با پشت خونه را مبارکه کردم ها خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نکن خب خب کی های پیشم یک تا پلتوچه میگرویم هم شروع کی راز میریخته معقولشی زنک جان دیگه برو جنگ نمیکنی یا چی با جنگ نه خم جنگ ول دیگه هیچی نمیگی مرا یا ای زنک جان زنه اگر تو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ او بو $3,000 باشه با میشه دیگه $3,000 ای زفاری جیبه ایش بیا $3,000 چی؟ چی $3,000 $3,000 داری؟ میگم $3,000 میشیده ها بخوایم میتونستن که یکون دختره که خیلی باید بگیرم آخی توی کنم بگیرم آخی $3,000 $3,000 او نه که نمیشیده آخی من 3,000 نباشه نمیشیده وا من دارم تو یکم سمپل داری با من دارم یکی تا $1,500 دارم نه که $1,500 نمیشه میشه میشه یکون خیش تورته نه یکون جیانو یکون نه باید تاج ای کی جوه ای کی جو بسی گریتا ای سکین خیت ای سیکین خیت چیه دیم دست او واو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم قرض نمیگیره نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه ات کنم جا بره چی بگی؟ بیا بایز کنه نه من دیگه بازی نمیکنم چی با؟ ما اروهای کنک میشم دیگه آخه یا تو بلان نداره کو بالون؟ من نمیشه بازی کردم نگه بلان بالون بخرم اینا برای بالانی نو بخر ها. ای چی خیلی گرفتی تو؟ آخه کنه بزرگ گرفتم بالون نداشته آه او. خبره اگه نه بالون نوش بخر بالون نوش بزنی با من میشینی مرکتا چپ درو گوبار ایسی باروسو کتاچا؟ او با کتا چپ دریم بیونه باشه ما سهری میرم ها. بالون میخرم و میونم شموختی گیره کتاچا ها ها تمام مایل خیر کنال پکمی آی من گم کت باز کنم نه آکل بیچ خیر نه گنجینه؟ بو شجاج کی صوت تو ساعت 11 خو میریدی اوه من خوب بودم من شوکینا دم کدو خورم گنجینه دیگه که تو ساعت 11 12 خو میریدی اوه خوب بودم چما؟ خستم ها چوی که خو آخه میریدی؟ شو کینو این دیس کینو بروماده تماشا کردم دیسکی؟ اوه یک کینو زو بروماده اون تماشا کردم کتی و چمشو گنده زور بوده یک کینو اه من آخی اینه بالون خریدم بالون خرید او؟ او ای عروبه ده خریدی ها؟ او برای او بیا بریم بالون هم چسبونیم کتاچه میکنیم ها؟ کتاچه میکنیم بالون همه چسبونیم میگردیم گچی میچسبونی؟ عروبه ده آخی آخی من عروبه را فروختم بایره خریدم عروبه رو فروختی بالون خریدی؟ او تو فلک دیواره نه بیا تو فلک دیواره بشی رفتی تو فلک به عقلت این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه مام هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دختره که خوش رو گذاشت دیدی
چخه گپ دادم اکی روز میبینیم تقدیری تو را میبینیم و با گپ توی تو میبینیم چخه گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم جسدیم یگون دختر نمیگذارم با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زنم اینا سلام علیکم دخترک خوشرو تو هم یگان گپ داری؟ نه او خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله ساستینگ ها این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردشتم اوخه عربه رمون ها عربه رمون شهر نیست که تو سیمین بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمین بلوک همون چه؟ آنم خیلی دری عربه ده سیمین بلوک همون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایسته اکا همی که عقلت قدی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگی بیاد کرده خیلی هم خیلی برا ها برا به عقل اکا همی که عقلت قدی تو با عقل شدی اکو زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تا که زمان خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندیگنگی مثلا زمان خرابه اگر زمانه یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمی زاده میشه آدم ها دیگه شده ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری؟ تر چی و زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی؟ نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری؟ نه اخی چوا؟ آخه همه دخترها رنگ گیشنیکا شده گن چه؟ او فقط ماشیندارو رو من میکنن نه دومای خوشرو را بفرستم دومو همون تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بایی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم 2 ماه شید زندگی مونو کو یکنیم 2 ماه شید زندگی من اولم تو پولدار نشیده در یکنیم 2 ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تر بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروست ایده چی که کم تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم ماشو میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای که زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم 40 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده
کنار بی دیدم آخی ای دودا ای کنار بچه ترکی میگن ایلا که ما فهمیدم کینای ترکی آخی زور گاب نیست اکا به همین خمون یا گپی خمون گاودنی مصلحت کنیم آخی کای میریم چیلی میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو اوه. بیت کینوی زور ایو رو ببین ای اولی بی آخی سریال یا او سریالی ترکی آخی آخی تو سریال ای 300 400 سریال آخی من این قدر روز ایکی جو وقت میو میخینی یه گوش که همین تو خود دعایات کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خودت کینو د لوبی تل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که آخی سریال ای رو تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانت باربرا کو 210 سریال شد ها 2100 سریال ایمت تماشا که با 2000 یا 500 600 همین خط چخلی کینو ها معقوله ما کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخلی کینو ها نه که این کینوی انگلیسی انگلیسی ها چواکه آخی نمی جیمی اکو جیمی ها جیمی همی قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه همی سیگریت ایدهش نمیغلطه ای زوری کینو رو بی او فهمیدم برادر نه که ما به استاد بسورا مخصوصا سوارشی در کنه سوارشی بدون اساسی همین سوارشی که در دون کی اما همش خود دیشته همین سوارکه کنه وای کنه دا او دورم نه که کما خرید همش کردیگه ما او رئیس بابا همش گرفتی که همین پیاز مونده اوخی پیاز مون دمر چینی گم میکنه بدرای نمی میگزیم بگی بیا اوخی درو خوب شیده نه شما رو نمیگم همین شوگیردای اوخی پولا میتونی خرید کردن نمیتونن همین گران میکنن دیگه هوشیدا که اگر داشت باشیم ما در اقلا خیلی بوم نتیجه ما Салон. Здрасте. Во. Привет. Дайте, пожалуйста, 5 килограмм пиоз. Что вам даст? Пиоз, 5 килограмм пиоз. Что это за слово пьёс? 5 килограмм пиоз. Что это пьёс? Нормально объясни. Я минут 5. Раис, бия брем я буби худе. چرا؟ Болор я буби худе. اوخم پیاز نگرفتی اوخی Пиоз мегиро. Не ки ма қитиш гауз досам, гъпи мъра не фами доса. نفهمیده سا؟ نه. اروسه توجی Рыса. حالی به برادر زنگ میزنم ولی همینو اوخی گوش کی Лаба. همین در دنیا زبانی ای همه اول جهانی زبان کدام ای؟ Английский. انگلیسی ها؟ hani yakın زبانی انگلیسی باشه دوم این همین زبانی روسیه ای اوه. تو در تاجیکستانی ازبکستانی تو نمیدونم در امریکا در کجایی باشی انگلیسی همین روسی در کار فهمید دونستان در کار وای شاعر بهدن گفته کی کل язык ты знаешь русский все поймет тебя при встрече حالی نتونستی گفت نه. پیازا ایجا بیو گاوزده نتونستی ها Не. ای بای کور یاخی این پیاز این همین پیاز نمیگی یاخی پیاز بوده یاخی این همین یاخی یه کوروش که دایی همین 5 کیلو پیاز ندادی Что? 5 کیلو پیاز میگم ندادی همیدا Что это за слово пьёс? Объясняйте меня. Девушка, 1 minut бия. 1 minut бия, içi bia. Bro. İçi bro. Нигоҳ кӣ ёд биги чӣ хел гап мезанам. Что вам нужно? А, 5 килограмм лука вам надо, да? Завчике. Диди чӣ хел гап мезанам. Market. Nakte. بچه تینجا آخی این چی گپا ایت دو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پیر یک روز بار کردی با میدی تو چورو کجا سمون دست خطی من میکنی من نمیکنی تینجا کجا سرستو می خدر چی خطی زای میکنی کجا سرستو می چو من میکنم تو نمیستی Бо.
Kujonu dorum vaka. Kujodu sorkunum tolsuy. خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا Assalomu alaykum doktor. سلام علیکم yangan azmış mı? Maramat bit kemdi bit. Doktor, sargardonlaşın. Ne medir? Mo همین روسیه بیانگه tam ازش نیست. خب سریستوما گفتم یا شما رو ببینیم یا توصیه بده. yangama mazaş نیست چی گپ شدگی؟ 3 روز مشکل گپ موندگیه. Ay gap mondagi? گپ موندگیه بابا. Ovoz نداره. O همین izabalajen ya zor نیست. Shit. Ma hoji ruy khat dorun anisi mukhya? اوه doğru. Ne doğru anladın doktor John. Dorun anisi onu. Ne? Arı çi? O kadar doğru ne işten doktor John? Doğru ne işten? Doğru ne ki yegum. Digarguni nashi? Ne yegum netice ne? Agine doğru khurd baroy ovoz baroy qırta. Qırta baroy ovoz şimdi doğru khurd. De sulfa gibi بعد doğru bu sulfa paylaşır. Nagon yani behbudi نیست. Şi? Ya rohdora. ای بگا بگونی تو بگارا خودت یانگara بر خونه دمونو تو بگار خونه نرا فهمیدی؟ خب ساعت 12 شب میشه کو بعدی ساعتی 12 شب یک استکانی 200 گرم عرق بخو انا با خونه برا ای اووز بیندا تمام من زفرجان فکری انیق اومدگیم این خیلی دیگه هر دفعه قطیت رفته کار کرده از او کشیده پل میاری هم آرد بخر روغن بخر کچک داره بیاد بخر هم رو تمام میکنن Nasıl deli? نه که همه گپ جورا ما بیزنس میکنم Biznes? اوخی بیزنس میکنی همین اگون چی میخره بیزنس میکنی نه که من نیت کردم که ماهی بیزنس ما همین ماهی بیزنس میخوام تمام Bay muhi biznes در جای خود مهمه شوخی. اکا همین دیل خواه حکوم میشه اگر که ایتاتی دیل بخوایی و نگاه ببین کرده بتونی میشه زفرجان ما پل ما خبین با تمام نکنیم درست پای اگون جای کورپ یا بریم کورپ کنیم گفتن نگردیم. چه داخلی من دیگه تمام نمیکنم من دیگه همین پل بیزنس میکنم که همین پل تمام نشه همین پل خودش با پل تولد کدان گیره پل تولد کدان گیره Shit. مایلا Kabul et. چی زفرجان Hala bu alokat. he hay bu yagon zakas korporşit gavzan oxuy Vakit biznesde kadar gidiyor. ما میکنم بیزنس مایلا خب السلام علیکم بابی سلام علیکم ماما اینه یک باره که دیگه با سلام علیکم سازی بابی جان بابا سازی سلامت آمده رسیدی ها اینا کاراتونو بد کرده ها میونه که در نکرد بچه نه اکه یا بچه پهلوانی بتونه توش دارم اکه آخی رای سینی سال شما داشتیم با ممکن میون در کنه سر در کنه شما کاریگر هیچ جاتون در نمیکنه انا اینه پول کار کردم بابی جان ماما اول شما دیتی سر پا میگیریم ها موندگیش دیگه خیلی بیا بریم ارد بخریم گندم بخریم کرشکی پیاز خیلی روغن نمیکنیم ها خنده تزام بچم یعنی چیکار میکنیم بگو بابی چیکار میکنیم شاکو بیزنس میکنم بیزنس فکری نغز بچم همین وقته در همین باد هوا تربوز خربوز خوش رو رفته سر انا همین وقت یک تربوز خربوز میاری بچم بیزنس میکنی یک شای حوالی درو میکنی یا 10 شای حوالی بیر میمونیم انا اوش که فروختی با حوالی با برده وجود جای باید موندن میگیری ای همه بیزنسی زور همین سیزانی تربوز خربوزه تربوز خربوزه نمیشه بابی شی یکی بودرینگ پامیدور میشه و سلات برای سلات آخی همینید گپ مشکلیم خودی دروز کو خوگونو یا جوری دیگه داریم کو همون تربوز خربوزه هندل آورده کو همین تربوز فلخ شده در گرمی خربوزه اون خیلی شده فلخ شده خیلی میگو چوی خشیده میگی یا 2 روز دیگه بدن فرای خورده پامیدور بودی نمام خیلی خیلی مالی یا که بیزه شما ایقو بوز گوسپن بیار سودا که بچم
بز گوسپند بگی بیار مرغ بیار گاو بیار ای هفته به هفته مال بازار بر 5 سم در بلاش مانده فروختنگی اما میشو که فایده میار یوکی همین فقط همین گو بیزنس کن گو گو هم میشوه گو خر اگه خر نه خی گو میشوه ها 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 او ما خدا ها میدونم چی بیزنس کنم چی؟ موهی بیزنس میکنم چی بیزنس؟ موهی اکو موهی موهی ها موهی بیزنس میکنم بابی جو ماما با وای موهیت در کجا بیزنس میکنی اکا؟ ای بچه ای نمیشه اوی ما در این خمان حوزی موهی نداره ها ای ای وای او موهی چخه میکنه نمیشه همین در اوی خودمون کو این همین کالزک زندگی کرده نمیتونه با اون کو موهیه راست خوب ترش که تربز خربز سودا ای کنه نه اون موهی ده فرقش یکی چیه بودرینگ و پامیدور اون موهی بده فرق نیست چی خیلی اوای چخه فرق نیست این همی خیلی خوش شما فقط اجازه ما همین بیزنس سر کنم موقعی تو بکنم خیال کنه که موهی در درون روغن زندگی میکنه وای دو او در کارای در اوی خودمون شورای با ویا اوقاتی مخصوص داشتن چون که میخوردن او را ای کجا میگیریم خمان در قشلاق او خون شوربو اوقات پاوقات میخوریم کو ها زیاد چی میبریم میتی وای تده گل بود که ام میخورده آه خوب ترش که همین بز گوسپند بیزنس میکنه ای همه ده بهترینش ای نه آخی همین شما تو مرا نمیمونه تو عقلا میدونی که چند نمودی موهی میشه کدام نمودی موهی در همین اوی خون زندگی کرده میتونه همین رو میدونی اکو همین ما همین که تو پای ما بینی میدونم ماما همین موهی ها چند نمود میشه چند نمود میشه موهی چند نمود میشه 2 نمود خای دو نمود که باشه همون نمود کدام نمود شنکو بگو بگه بگو بگو خام پختگی میدونه یه تو پلنگ ایوخی تو پلنگ تو پلنگا یوخی کنار بی دیدم آخی ای دودا ای کنای بچه ترکی میگنید اکا ما فهمیدم کنای ترکی آخی زور گاب نیست اکا به همین خمون یا گپی خمون گاودیم مصلحت کنیم آخی کای میریم چیلی میکنیم کینو رو تماشا که اول کینو رو بیت کینوی زور ایو رو ای اولی بیا سریال یا او سریالی ترکی اخی آخی تو سریال ای 300 400 سریال آخی من این خبر روز ایکی جو وقت میو میخینی یه گوش که همین تو خود در حیاتت کینو تماشا میکنی نه همین شما تماشا میکنی که شما آدمای نه همین خودت کینو د لوبیتل هستی ای گوش که زفر جان ما کینو د لوبیتل هستم خال نه که آخی سریال ایر تماشا میکنی 300 400 تا 500 یا تا سانت باربرا کو 210 سریال شد ها 2100 سریال ایمت تماشا که با 2000 یا 500 600 همین خط چخلی کینو ها معقوله ما کینو معقول نیست ما کینو معقوله ها چخلی کینو ها نه که این کینوی انگلیسی انگلیسکی ها چواک آخی نمی جیمی اکو جیمی ها جیمی همی قدر که مثلا شکو این همی سیگریت چیه همی سیگریت ایداش نمیغلطه ای زوری کینو رو بی او او بو $3000 باشه با ها میشه دیگه $3000 ای زفاری جیبه ایش بیا $3000 $3000 چی؟ چی $3000 $3000 داری؟ میگم $3000 میشیده ها بخوای من میتونستم که اگه اون دختره که خواهی باید بگیرم آخی توی کنم بگیرم آخی $3000 $3000 او نه که نمیشیده آخی من 3000 نباشه نمیشیده و ما دارم تو یکم سمپل داری با ما دارم یکنیم تا $1500 دارم نه که $1500 نمیشه میشه میشه میشه
یکون خشت ورته نه یکون جیانو یکون نه من تاش ای کی جوه او ای کی جو بسی گریتا ای سکین خیت ای سیکین خیت سیکین خیت چیه دیم دست اوه یکون گناهی ما رو فهمیده چی بالا هی زنکی شورایو خیلی گم نمینه السلام علیکم زنک جو و علیکم السلام مردک. ای خوندی و چت اومدی اومدم در یه هفته من نبودگی. چی گپ شده بود در خونه؟ چی گپ شده یکون گپ شده هیچی گفتم و پره را میرم برکه میکنم یک طفلی افتم. توفلی یک طفلی افتم. یاد دسته یه بار گفته بودم یک پرزنیک بود گفتم همین طفلی را بگیر من نگرفتی من هم طفلی را موسی افتم همون سخاوت ها رزمری پاد بودن محخولت بود یافتی هم را ای پیشی نمی دروازه یافتم رزمری پوتا رزمری پوچه خودم چند خودم گپ نیست زنک با پشت خونه را مبارکه کردم ها خیلی در مدت یه هفته هم مجازیرش نیکو خوب که ای پیشم یک تپل تو چه میبرویم هم شروع کی رزمری خطه محخولشی زنک جان دیگه مرا جنگ نمیکنی خیا چی با جنگ؟ نه خیم جنگ خور دیگه هیچی نمیگی مرا خیا ای زنک جان زنه اگر تو همو توفلی و همی کمبیزون خطی خرسان چیده باشن کو تگ دیوانه ببی سپچکی تلویش هم غلطی دگیه چی؟ دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دی دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دی شکر سال هزارم بار شکر دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین شکر سال هزارم بار شکر دان دان دلگی دان دین دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان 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 دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان شکر سال هزارم بار شکر دان دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین دان دان دلگی دان دلگی دان دین دلگی دان دان دلگی دان دین شکر وای 100,000 بار شکر السلام علیکم بابی و علیکم برسلام تو پلنگ جان لبای دیگل ای صمیم دل به مهر و محبت شکر گفتازی چی نعمتی بزرگ یافتی ها؟ 3 روز شد که خرم گم شدی دیگه تو پلنگ ها آخه آدما صاحبی خر شون بس شکر میگن تو خرتو گم کردی برای چی شکر گفتازی و خیریت که خودم در بالای خر نبودم خی بچی اگر خودم در بالای خر میشیدم کو خودم 3 روز بود که گم شدگی بودم هماغی دنگ دنگله دی دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگله دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ دینگ دنگ دنگله دین دنگ دینگله دین دنگ دنگله دین دنگ نه دومای خشرو را بفرستم دومو همون تو پلنگ؟ لبای هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها گوش میگی نه که آخه ما گفتم نه که ایر مرا بابیم گفت بابی چی گفت؟ بابیم گفت که تو پلنگ جان گفت
تو زن نگیری کو بای نمیشی با من گپ همو رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگیمون کو ها یکنیم دو ماه شید زندگی من حالم تو پولدار نشده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جون اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تره بگیرم بای میشم مرا گوش کن من همین خیلی گفتم که من تره بگیرم بای میشم من خیلی درست نه که من بای میشم زنک جون پروس ایده چی که ممکن تر وقت در خوره دا همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش کن زنک جون یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم کو وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم ماش میتیم انا با باقی مونده شو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جون برای تو صرف میکنی ها بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود دماشین میگیریم ما دماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو ها 1 میلیون بیو ای اکی 1 میلیون این ریال نی بده این روز نوبتی ما یا نه نوبتی تا بچه مام هر کس تقدیر نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چه گپ دادم هر روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تو میبینیم چه گپ تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذره با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش رو ترام یگون گپ داری نه خیلی نگو اپا گپ پرسنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عدلا غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا الحمدلله غوغای سگان کم نکنند رزقی گدا را این خیلی نمیشه این خیلی نمیشه باید مشق کنم بخورشم پاهم زمین اینجا کپه دیگه اسمولی رفتیسم من باید مشق کنم بخورشم من همین باید مشق کنم و علیکم چلی زفرجونی من همین باید مشق کنم بخورشم بابی پرتو شدمی چی شد بابی من همین حاضی باید زال برم مشق کنم بخورشم وزن میشم قطی یکون باکس داری نه اخی شد فهمیدم من باید مشق کنم بخورشم شد بای بیس پراویل میروی نه بابی من باید مشق کنم بخورشم من باید مشق کنم بخورشم آخه چلی یکون سریونوانی داری آخه نه بابی آخه نه باید من مشق کنم مشق کنم چکا بگی هر مشق کنم همین سخت مشق کنم ولی یکون چند وقت شد که مشق کردوزی بعدی 7 روز یا هفته میشه ولی نو زن رفت توزم بگو آخه میشه خواهد میکنه اوچه ایک بلند خیلی ساس تینک ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردیستم اوخه عربه رمون ها؟ عربه رمون شهر نیست که تو سیمین بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه ده سیمین بلوک همون چه؟ آنم خیلی دری عربه ده سیمین بلوک همون اکا که برای
های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک ایس بگیری ارو برا ایسته اکا همی خاخلت قطی تو دونا شدی آخه خیلی پلنگی بیاکل ده خیلی هم خیلی برا ها برا بعقل اکا همی که عقل قطی تو با عقل شدی اکو زمانه چی که زمانه داری؟ زمانه 100% او مردک تکی زمان خرابه زمانه 100% تو هندوگی همه داری با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخوننده سرود هم خوندیگنگی میشه زمان خرابه زمان خرابه اگر نه زمانه یگون چی نیست زمان هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمیزاد میشه او آدم ها دیگه چی دیگه ایت گوش که تو زمانه دی چی کار داری تر چی زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه به عمر تو ارچه نمانداخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اوخی چوا آخه همین دخترها رنگ گایشنیکا شدگیه چه او فقط ماشیندارو رو من میکنن او بو زفرجونی ای سوس نگاه نکه ای ایره بی دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیسه ده کراب وای نو یاد سه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم قرض نمیگیره نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه نه دومای خوشرو را بفرستم دوما همه تو پلنگ لبا هم تو نبودی پشا گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که اخی ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت که تو پلنگ جان تو زن نگیری گفت بایی نمیشی با من گفت همه رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که ما تر بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که ما تر بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که بکن تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیست باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ انا اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با اینایی مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت هم ماشو میتیم انا با باقی مونده شکو همون چیزی که تو میخوای که زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده تو چه خیلی کردی که خوردی تو ها چه خیلی کردی ها همین 1 مینوت بره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها چه کردی خوردی خود تاقه خوردی یا جورات هم خوردن خود تاقه ها چه کردی خوردی بگو چه خیلی کردی ها نی خالی خوردیشه ها وای چه گوده که ای اگره ای ترک چیکار کنه نه ای وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ فوزی تینجی نغزی این همی بچی ما 5 مینوت تا اینم بر ماندم شو برو بوده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قمقتی شبن آدرش کرده خورده
کم قطی شبه خورده ها اینو بین چه کرده خچه اینو بین اینو نگاه که اینو چیکار کردی تو؟ دوست تکن آو دادم شو آو خورده کم قطی شبه خورده دوست تکن آو دادشه ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کار که کی سیمه نخره ایوا ای پول نرفته سرفراتیم از دسته تو ما بانکراتیم میلیون دلار جان داشته باشم بابی جان بابی؟ ای بابی بله چی خیلی چشماتی تا پوشیده چشمم خودش محکم شده زه میگم که همین ما چی خیلی کنم که پولدار شام ملیانیر شام تو مرا پرسیدازی با دا پیش میش که نیست کی رو پرسم دیگه من که میدانستم خودم پولدار میشیدم واه چخیر نمیدونی خیلی اوژه میدانم میدونی نه که بفایده دیگه نمیشه دیگه نمیشه پیر شیدم بچم دیگه نمیشه خط نمیشه خیلی ما تو بگو ما یو ملیانیر شام خی تم کلان شدی اگه میگردی ایدمی پول زن بگی زندگی تو آورد که زن؟ حیاتو پیش ببر نه ما همین پول ناز ببینم پول ناز ببینم بعد کی زن میگیری کی خانه دار میشه بچه ما پول ناز ببینم اخی برو همون شاعر گفته کو در کدامین قطعی روی زمین پول کشتن در همان جا من با عمر خود در اوگر میشوم ما گندم در او میکنیم کو این شاعر گفته که در کدامین قطعی روی زمین پول کشتن در همان جا من با عمر خود در اوگر میشوم پول در او کنم بگیرم میگه از نه چی دارم شویرم پول نداشته همون نداشته ایدام خیلی گفته یه وقت خلقره پول میکورن پول که میکوریدن همین دهقانا پولدار میشیدن نمیشه؟ نه کوریده نمیشه پول یک راه داره چی را داره؟ یک راه قطعی پولدار میشی خیلی بگو اخی؟ مهنت زحمت صبر و طاقت با کار یا را کجا میخری؟ این چیاره که میفروختن همه میگریفت یارو نمیفروشن یارو خریدم نمیتونی یارو فقط اجرا میکنی مهنت زحمت صبر طاقت چی الان برابر پول الان خیلی بچم خیلی چیکار کنم اخی؟ زن بگی تمام زندگی کرده بگن زن؟ ها نه من زن نمیگیرم همون دخترکای شکونم کو همون دخترکای شکونم شورونه پله دوست میدارم پله خیلی ختم بچه که زنگیر راست شو بگونه که پله دوست میداری یا زنه پله دوست میدارم ما پله دوست میدارم زنه نه چواکو پله دوست میداری خیلی پول کار کردی منو میلیونر شدی بچی بزن حیات نشیده با اینو میلیونر شدی و بزن همین حیات های با چیگاه میشه کن آخی ما وقتی میلیونر شدیم پولدار شدیم کو خب همه دخترکای پول دوستدار کو خودشان ما رو کفته میابن من تره به عقل میگفتم و این ایمه رو به عقل کن ای شکری اینه بیا بچه جون اینه بیا رسیدیم بیا زفر جان بیا این خونه ماندم رسیدیم بیا دروازه من محکم که بچم
میگم موسفید چی داشت ها موسفید لبه. میگم چه خیلی کردیم که خمان ای خانم راکی کردیم این زفرجان ای خودی مسکوه رفتیم که پیش ای خمون رسیده یه ماخی اوخی این میکی موسفید میگم که با بهانه همی زفرجان دوشنبه رم تماشا کردیم ایت خوشرو کردین موسفیده ایت آوادی کردین ها ایرپورت دیده موسفید این سویتاشو بگیریون این سمالیاتا رو بی ایس آمدهسه موسفید ایوس آمدهسه ای موسفید لبه. ایس رفتن طرف او گردشی چی قدی رفتیم گود طرف گردشی گایی قدی رفتیم ای تو موسفید چاینیکا رو دیدی در اوجا وای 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 هر یک چاینیک ساختین ای خونه خود مانده کلان ای موسفید اوهی چی شروع کردین هم موسفید همون چاینی که دیدم کو ها. مانک ها. ما که دستم در کرد ها. الا چاینی که دیدم یک گفتم که کامپیر جان و یک بارک مده این همه خیلی چاینی که چای دم که ای چای به حضور سرشم این موسفید با پیولوغاش هم چی خود چای چاینیکیه ها. ای روستیه میگم نکی یک چی آوادی کردین ها بله ها ای خدا ای ایرو آواد ترکنه ای کاشکی خنداشونو زنن خدا برکاتیشونه الا داشتان زمان کامپیر جان الله بای هوش خیال تا همون منظره های دوشنبه برده تو ای هم از خانه های بلند اهمیت دادی واه موسفید دیدم همین خیلی امی پایانش نگاه کردم که بالاش نمیتاو که در کجایه سلام غلطی ده آه. الان تقبیدم بعد تماشا کردم با همین تنهای دام که همین سوید مادین گیریون کردین موسفیده چی تو خوشرو کردین ها اینه دیدی این مدنیت نوعی آخی بچه الان که بچه رو فراموش کردنی زفر جان این آوادی ها همین قدر چشم ما رو برد که ما عیادمون برانده بچه من نوی مسکوه آمده قدمات مبارک این همون خانه و درمان همون باغ و راغ این حالی با نکی همسایه حولی ما سیمین کردیم بچه تو همین پول روی کردی که ما بهوده صرف نکردیم بچه حولی اکبر هم ما رو سیمین کردیم که دیگه لای نشوه همش موجود هم یه صوفه سیمینتی کردیم که بشینیم محصولی مهنتی خطای بچم این دروازه من هم ایسری نو کردیم بچه هم کرسته کردیم تا همین چند میروی کردی که ما همین چند کمی زور من رسید همین آواد کرده اومده سیم اینه که زفر جان بچه خیلی شد که ما ای خونه راکی کردیم و تو ای اوج راکی کردی تو ای خودی مسکوه پیش ای ما رسیدی هماخی چه خیلی آمدی 4 ساعت 4 ساعت ولی ای مسکوه این مسکو 4 ساعت اومدم با چه میگن موسفید که ایج تا اوج رو چند هزار کیلومتر راهی کو من 4 ساعت اومدم من همین سمالیات بلیت خریدم ها سمالیات این قنداش از الله چی با تو ایس چه خیلی رفتی بچم که این خدار دیری بعد رسیدی آیسه ها آیسه پویس خیلی رفتم پویس خیلی این باور که 4 سوکه رفتم چوه این قدر دیر آخه من همه آیجه برآمدن با این در ازبکستان با این شفی پویس ها چی کاره داشته قطعی و چاق اوج برآمده که با ترکمنستان برآمده پیشمون او ترکمنستان با یکم هم خدمت دیگه داشته چی داشته او قطعی تو چاق کرد تا او صحبتاش تمام شد تا گپاش بود شد با ایج استبس نکردیم همه قزاقستان رو آمدیم او بچه آه یک قد مسکوه نرفت نه هم که به حضور بده میگه مهمونی رفته سر قزاقستان هم با من کرد. اون جمع هم خدمت داشته با یا که ببهانی همو خم خدمت خش دوبار خبر گرفته گشته یا خاک چه میکنه و چند روز رسیده 4 روز 4 روز نه او طرف چی اسمیلات قطعی آمده نه اسمیلات او طرف چند روز ده آمده بچم یه روز نه 4 ساعت وی میگو خیلی همین وقتی ما تا رعکی کردیم تا چاینیکار تماشا کردیم رفتیم رسیدیم که آخه تم آمدی رفتیم که ما تا آمدگی 4 ساعت چوه که اوسو 4 ساعته ای گپ لیوچ ها همینی و نه خش تبار بازی کرد نه یگان جا از سماف کرد نه خانی یگان هم خدمتش در اومد همین راست تاجیکستان اومد خنداشو بزنم نه در 4 ساعت یکی ای اوس راه قریب تر باشه
آیا سرح نیشه اونو بود بچم نه اصلا کنه کرد بود یگان جو نیستم با همو مرده که خوب دایلو چی غمی همو که پاساژیر خوب خنده شدن باور کنی با اونو بای بلیت شو چند سوم خریدی بلیت شا ها بلیت شونه که قیمت خریدم بلیتش قیمت برای همین 4 ساعت برای 4 ساعت قیمت خریدم کاش که همین قبل دم بلیت سملات نمیخریدم 4 ساعت همین خودم پیاده میومدم هماخی خب مایلش خب ما در خدمت ساعت 6 بیارین ساعت 6 همینجا دیم نه ما همینجا دیم بیارین ساعت 6 بگیره بیارین تمام مایلش خب مایلش خب بیا زنم بیا برادر بیا السلام علیکم دکتر سلام علیکم یانگان azmış mı? Merhamet بیت کم بیت دکتر سرگردون نشین ما نمیداریم ما همین روسیه بیانگه هم ازش نیست خب سریستوما گفتم یا شما رو بینیم یه توصیه بده یانگام ازش نیست چی گپ شدگی 3 روز میشه عقب موندگی ای گپ موندگی عقب موندگی بود آواز نداره و همین ایزابلاژن یا زوغ نیست شیت من حاجی روی خط دارو ننویسم مخیه دارو نه دارو هم ننویسی دکتر جان دارو ننویسونم نه برای چی؟ آخه دارو ننوشتن دکتر جان دارو ننوشتن خورد نگه یکم دیگرگونی نشید؟ نه یکم نتیجه نیست اگه نه دارو خورد برای آواز برای قرطه برای آواز دارو خورد ده سلفا جمع بعد همون دارو با سلفا پیدا شید نگون یعنی بهبودی نیست چی؟ یا روح داره ای بگه بگونی تو بگره خودت یانگره بر خونه دمونو تو بگر خونه نره فهمیدی؟ خیر ساعت 12 شو میشه کو بعد ساعت 12 شو 1 استکانی 200 گرم عرق بخو انا به خونه برا ای آواز بینده تو خیلی کردی که خوردی تو ها خیلی کردی ها همین 1 مینوت بره میرورانتا باید که بیبلون نگردی آخی ها چه کردی خوردی خود تاقه خوردی یا جورات هم خوردن خود تاقه ها چه کردی خوردی بگو چه خیلی کردی ها نی خالی خوردیشه ها وای چه گودو که اگره این ترک چیکار کنه نه وای همسایه تینجی های؟ ای تو پلنگ سوازی تینجی نغزی این همی بچی ما 5 مینوت تا اینم برماندم شو برو مده 1 مینوت همسایه در اوج خانه کردن قمقتی شبن آدرش کرده خورده کم قطی شبه خورده ها اینه بین چه کرده چه اینه بین اینه نگاه که اینه چیکار کردی تو؟ 2 استکان آب دادم شو آب خورده کم قطی شبه خورده 2 استکان آب داده شو ها همسایه حالا باید احتیاط کن یک کرککی سیمین نخره ایوا ساز تینگ ها؟ این سیمین بلوک در کار بودم این سیمین بلوک آوردشتم اوخه عربه رمون ها؟ عربه رمون شهر نیست که تسمیم بلوک کتی عربه برداری برای دری عربه دستمیم بلوک مون چه؟ آنم خیلی دری عربه دستمیم بلوک مون اکا های که برا با او خیلی هم رفته سبودم کو؟ آخه او خیلی وزمی نریدن خود سیمین بلوک هایست بگیری عربه رایسته اکا همی خاقلت قدی تو دانا شدی آخه خیلی پلنگی بیعقل ده خیلی هم خیلی برا؟ ها برا بعقل اكو هميك عقل قتي تبع عقل شدي اكو
زناجونه ایسوس نگاه نکن ایره بی دختر که بی دختر بی آبو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی ماه چی؟ عروسی ماه عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سه بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین من قرض نمیگیرم نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه Marco! Marco! Nake. بچه تینجا آخی ای چی که پایی تو دو یگون ستارکس های یا یگون سپرینتر های پر یک روز بار کردی با میدی تو چورو کجا اسمان دست خطی من میکنم من نمیکنی تینجا کجا سرستو میخدر چی که تزای میکنی کجا سرستو می چو من میکنم تو نمیستی با جون دارم واقعا کجا دو سور کنم تو سی نه دومای خوشرو را بفرستم دومو همون تو پلنگ؟ لبا هم تو نبودی پشه گرفته مرا گفتی که میگیرم تا ما بوی میشم کو؟ ما گفتم ما گفتم ها روش میگی نه که ما گفتم نه که ایر مرا بوبیم گفت بابی چی گفت؟ بوبیم گفت کی؟ تو پلنگ جان گفت تو زن نگیری گفت بوی نمیشی با من گفت همون رو گرفتم ناو اینا که یکنیم دو ماه شید زندگی منو کو یکنیم دو ماه شید زندگی منو ولی هم تو پولدار نشیده در یکنیم دو ماه چکل در او پولدار میشی اخی نه که کو ما زنک جان اگه تو میخوای که ما بای باشم اخی ها؟ خیلی من میدونم که تو بچه کم بغل بودی و نه که خیلی خودت گفتی که من تره بگیرم بای میشم مرا گوش که ما همین خیلی گفتم که من تره بگیرم بای میشم خیلی درست؟ نه که ما بای میشم زنک جان پروس ایده چی که امکان تر وقت در خوره ده همین آدمیزاد هم خیلی بی‌طاقته که گوش که زنک جان یک کمی رفتیس باشیم که همین پیش روم 100,000 سومونی برویا ها؟ اول 100,000 سومونی خیلی 25,000 که ما قرض کرده توی کردم که وای رو میتیم خیلی با این مغازینایی که قرض داریم ای میتیم ای زاپرافکی گاز قرض داریم ای همین سویت همش میتیم انا با قیمتش کو همون چیزی که تو میخوای کو زنک جان برای تو صرف میکنی ها؟ بیام رو 1 میلیون بکنیم چه 1 میلیون نفهمیدم یعنی که خود در ماشین میگیریم ما در ماشین میگیریم میریم در سنتری شهر خونه میگیریم تو میگی 1 میلیون بیو 1 میلیون بیو اکی 1 میلیون این ریال نی بده السلام عليكم. Здрасте. Здравствуйте. Да, здрасте. Что вам надо? Это, апа, мне это... Яйца? Не. Вот же у нас яйца. Нет, это... Арбуз? Вот арбуз. Не, вот маленький вот это. Вот, Маленькие такие. вот, А киндеры? Киндер? Да. Вот киндеры. Киндеры же у нас есть. Вот, не. Вай. Мевода, кохи мевай, хили. Мевай, ку мевай. Шафтолу. یه همین بودیم گران کردن که برای شفتالی رو چک بیاد ما چی میره رسید یتا اپا نو یتا که میخری کو اپا
Что это? Вот, иди бьём, иди бьём, вот. Вот, ҳали меводай, ку меваҳо. А, фрукты? Меваҳо да мешаку, хеле. Шафтолу, хи шафтолу мечак чӣ мегӯяд? Это. Мева. Лук. Вот у нас лук есть. Сколько вам надо? Не, лук не, охи. Из фруктов вот яблоко у нас есть. Не. Это, охи, нами мева. Что это? Виноград? Вот виноград. Не. Охи, нами шафтолу, охи персик меша. Персику, неки. По-моему, вы что-то хотите? персик. Сами не знаете, Не, да? персик меган, ку персику. А, персики. О, да. Ну, персик, неки. Персик без одежды. Что? Замона. Чӣ ка замона дорӣ? Замона 100%. Марда гуфта ки замана харабе. Замона 100%. تو هندوگی هم میدونی با خیلی کم میدونم مقصد که آدم‌ها درباره زمانه میخونند سرود هم خوندگی مثلا زمان خرابه اگر نه زمانه یگون چی نیست زمانه هم خیلی مثل تغییرات در انسان ها میشه آدمیزاد میشه او آدم ها دیگه چی دیگه ات گوش که تو زمانه دی چی کار داری اتر چی زمانه دی کار چیز فرجون تو در دنیای خودت باش یه بار خیلی تو زن گرفتی یا نگرفتی نه ای بچه به عمر تو ارچه نماند آخی تو زن میگیری یا نمیگیری نه اخی چوا آخه همین دخترها رنگ گیشنیکا شدگیه چه؟ او فقط ماشیندارا رو من میکنن او بو زفرجونی ایسوس نگاه نکه ای ایره دختر بی او بو ای حسن جمال ای زیبایی رو بینی ای خیلی خوش رو بایی وای عروسی مای چی؟ عروسی مای عروسی تای؟ ای با اونو بچه کرتیس فیده کراب وای نو یاد سی بر بوسه کداش نیکا چی وای که؟ ها؟ همین دم اقلال نمیگیرم نه اخی وای کیه اخی؟ او وای مایم دیوانه нарх навои бозор ҳам хеле баландеш не ҳар че ки ҳами як сумпул доштум шукрона худо 2 дона банан шид вале ман чӣ мебарам хона 2 дона банана ман чӣ хона мебарам меҳмон омаде саи хона 2 дона банан май читари мешида боша худо нархи навои бозор хестай ай иш хестай я такси икасум шуда на ами таксишам қимат шуда ҳамаи чизо қимат ни якам банан дошта яка бегум я банан мадам наметӣ نه بانان؟ сета шава якта ба мазая якта банану бутака بله حاجی якта дига бута агар сета мешава ما گیر خوش چرا ҳайра омад акаҷон яктай дига наметима یا تا як دیگه؟ банани дига бута сумша метум یا تا دیگه؟ ҳо сумша метум حالی بید اینجا بیا ай میبخشی دیگه نبوده این روز نوبتی ما یا؟ نه نوبتی تا بچه مام
هر کس تقدیر و نصیب داره دینا چقدر دخترک خوش رو گذاشت دیدی چقدر گپ دادم هر روز میبینیم تقدیری تو میبینیم و با گپ تو میبینیم چقدر گپ دادی تقدیر بکی یگون دختر نیست یکی نیم ساعت چیدم میشدیم یگون دختر نمیگذارم با او تقدیرم ندارم ولی یگون کامپیوتر یگون زن اینا سلام علیکم دخترک خوش رو تو هم یگان گپ داری؟ نه خیلی نگو اپا گپ پرس کنی نه ما خیلی بچه نیستم من زن دارم خیلی نگو خیلی پیشو نگنه اینا عبدالله